أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا إنك أنت العليم الحكيم ولا فهم لنا إلا ما. در آیات گذشته بحث جهاد بود و ترغیب به سوی جهاد و انفاق، و بعد از اون الله عزوجل تخویف ذکر کردند. هل ينظرون الا ان یأتیهم الله فی ظلل من الغمام. در این آیاتی که تلاوت می شوند نمونه ای از تخویف دنیوی می خوانیم که برای بنی اسرائیل چه مشکلاتی پیش آمد. سل بنی اسرائیل هم نمونه تخویف دنیوی هست و هم زجر و سرزنش هست بر بنی اسرائیل. الله می فرماید شما از بنی اسرائیل سوال کنید کم آتیناهم من آیت بینه، چقدر ما به اونها آیه بینه دادیم، دلائل روشن دادیم، معجزات دادیم. اما بنی اسرائیل از این نعمتها که نعمتهای معنوی هستند، نعمتهای دینی هستند، از اینها خوب استفاده نکردند، نعمتها را تبدیل کردند، نعمتها را تبدیل کردند و ناسپاسی کردند، تبدیل به نقمت شد، تبدیل به عذاب شد. و من یبدل نعمت الله من بعد ما جاءته فإن الله شدید العقاب. هر کسی که تبدیل کنه نعمت الله را میتونه بنویسی کما بدل بنو اسرائیل، همان گونه که بنی اسرائیل تبدیل کرد. بعد از اینکه اون نعمت پیشش آمد فإن الله شدید العقاب، الله عزوجل سخت عذاب میدهد، عذاب دهنده هست. حال مراد از نعمت ها چی هستند که اونها تبدیل کردند؟ مراد از نعمت های الهی آیات و دلائلی هستند که سبب رشد و هدایتند، آیات و دلائلی که سبب پیشرفت دینی هستند. امام رازی در تفسیر کبیر می فرماید که المراد آیاته و دلائله، نعمت خدا، مراد از نعمت خدا چیه؟ آیات و دلائل، و هی من اجل اقسام نعم الله، از بزرگترین اقسام نعمتهای الهی هستند. لانها اسباب الهدى والنجا من الضلاله، اینها اسباب هدایت و نجات هستند از گمراهی. اونها از اسباب هدایت استفاده نکردند. عزیزان، این آیه در واقع تلنگری هست، تذکری هست برای ملت مسلمان که هر کسی نعمتهای الهی را تبدیل بکند، نعمتی که خدا بهش داده، نعمت دین، نعمت ایمان،
نعمت قرآن، نعمت آزادی تعلیم و نماز. وقتی که انسان تبدیل بکنه این نعمت ها را، یعنی از اینها درست استفاده نکنه، الله سخت عذابش میده. گاهی عذاب میاد ما متوجه نیستیم، گاهی الله عزوجل نعمت را از ما میگیره هنوزم متوجه نیستیم. یکی از علما داستانی و خاطره نوشته بود که یکی از عرض کنم که فعالین جماعت تبلیغ از هندوستان که اصالتا از افریقا که اصالتا هندوستانی هست، میگه ما تشکیل شدیم رفتیم به یکی از روستاهای فلسطین و مسجدی اونجا بود. مسجد دیدیم قفله، وقت نماز هیچ که نیست. ما مسجد را باز کردیم، جارویش کردیم، خاک چند ساله گرفته بود، تمیزش کردیم. بعد ما رفتیم تو اون روستا مردم را دعوت بدیم به مسجد برای نماز. کسی را دعوت دادیم، او گفت که خدای عزوجل قبله ما را از ما گرفت که بیت المقدس باشه، الان ما چرا بیایم نماز بخونیم؟ یعنی اینقدر انسان ناسپاسه که تقصیر خودش را نمیدونه که به وظیفهش عمل نکرده. خدا میگه چرا قبله را از ما گرفت، الان ما چطور نماز بخونیم؟ ما نمیایم نماز نمیخونیم. علیاذ بالله قهره. غافل از این که قبله که در دست شما بود، قبله که در دست مسلمانان بود، چقدر قدردانی کردید، چقدر سپاسگزاری کردید، چقدر پایبند بودید، چقدر پایبند شرع و دین بودید، چقدر تقوا و ایمان در وجود شما بود. ما اهلیت خودمون را نشون ندادیم با اعمال خودمون. پس گاهی خدای عزوجل نعمت را از ما میگیرد و بعد متوجه هم نیستیم که مقصر چه کسی هست. واقعا جای تعجب است. لذا الله میفرماید و من یبدل نعمت الله من بعد ما جاءته فإن الله شدید العقاب. هر کسی که تبدیل بکنن نعمت الهی را بعد از اینکه نعمت آمده، خدا سخت عذاب میده. خب علت و دلیل چی میتونه باشه که انسان قدردان نعمتهای الهی نباشد؟ عرض کردم مراد از این نعمتها نعمتهای دینی هست، آیات الهی و تمام دلائلی که سبب رشد و هدایت ما میشه، تعلیم قرآن. چه مسئله باعث میشه که این نعمتها از ما گرفته بشه؟ الله عزوجل میفرماید که زرق و برق دنیا، انحماک و استغراق در دنیا، چنان در بحر دنیا و مادیت مشغول شدن که انسان از معنویت، از هدایت، از قرآن، از راه رشد و فلاح انسان فراموش بشه. زین للذین کفروا الحیات الدنیا. الله میفرماید برای کسانی که کفر کردن، این علت بنویسه، علت یبدل نعمت الله. اینایی که تبدیل کردن نعمت الهی را بنی اسرائیلی ها بودند. علت چی بود؟ حب مال، حب دنیا، غرق در دنیا شدن. الله میفرماید که برای اینها آراسته شده بود زندگی دنیا. زین للذین کفروا الحیات الدنیا، آراسته شده، مزین شده برای کسانی که کفر کردند زندگی دنیا. چنان زندگی دنیا را دل دادند که کسانی که دنیا نداشتند، کسانی که اهل ایمان و اهل نماز و اهل تقوا و دین بودند، اونا را مسخره می کردند. و یسخرون من الذین آمنوا، و مسخره می کنند کسانی را که ایمان دارند، اونا را مسخره می کنند. کفار در هر زمانی مسلمانان را به خاطر فقر مالیشون مورد تمسخر قرار دادند. در زمان پیامبران الهی، بعد از اون
امروز هم خیلی ها هستند مسلمانان را به خاطر اون دسته از مسلمانانی که اقتصادشون خوب نباشد، مسائل مالی و مادیشون خوب نباشد، اونها را عقب مانده میدونند. خب امروز کشورهای اسلامی را نگاه میکنیم، از نظر مسائل مادی بد نیستند، نفت و بسیاری از ذخایر و خزائن را در اختیار دارند، از خیلی از کشورهای کفر هم جلوتر هستند. اما ببینید آیا واقعا مسائل مادی انسان را به جای میرسوند؟ برای انسان عزت میارد؟ نه. عزت چی میارد؟ دین میارد. عزت ایمان میارد، قرآن و جهاد میارد. پس نباید کسی را تحقیر کرد به خاطر مسائل مادی. اینهایی که اونا را تحقیر میکردند، و یسخرون من الذین آمنوا، مسخرهشون میکردند، الله میفرماید در روز قیامت اینها برتری دارند. والذین اتقوا فوقهم یوم القیامه، آنهایی که اتقوا عن الكفر والشرک، آنهایی که از کفر و شرک پرهیز کردند، آنهایی که بر اقتضای ایمان عمل کردند، فوقهم یوم القیامه، بر آنها فوقیت دارند، فوق آنها هستند، یعنی در اعلی علیین هستند در روز قیامت. فوقی که کفار، فوق کسانی که به اونها در دنیا مسخره می کردند. لذا پس دار و مدار موفقیت بر مادیت نیست، بر هدایت است، بر ایمان است. والله یرزق من یشاء بغیر حساب. بحث مادیت اون به خدا مربوط است. الله رزق میده هر کسی را که بخواد بدون حساب. بنویسه مؤمنا کان او کافرا، چه مؤمن باشه چه کافر باشه، خدا بدون حساب و کتاب میده. لذا الله عزوجل میفرماید که اصل اینه که انسان از نعمت دین، از هدایت، از آیات الهی خوب استفاده بکند. لذا امروز کسانی، چه کشورهایی، چه اقوامی، چه ملتهایی که مادیت دارند، امکانات رفاهی دارند، این دلیل موفقیت اونها نیست. موفق اونهایی هستند که آیات الهی را دارند، قرآن را دارند، دین و ایمان و هدایت دارند، امکانات معنوی و روحانی دارند. کان الناس امة واحده. بعد از این الله عزوجل دلیل جهاد را ذکر می فرماید که جهاد چرا لازم است. می فرماید که اولا مردم همه بر یک امت واحده بودند. حال این هم دلیل جهاد است، هم دلیل بعثت انبیاء. چرا این همه پیغمبر مبعوث شد؟ همه بر امت واحده بودند. اینجا فاختلفوا مقدر است، اختلاف کردن با هم دیگه. اختلاف که آمد، خداوند انبیاء را فرستاد. فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین. الله فرستاد انبیاء را در حالی که این انبیاء مژده دهنده و بیم دهندگان بودند. این علاج اول. اختلاف چی بود؟ بعثت انبیاء. علاج دوم، و انزل معهم الكتاب بالحق. همراه با اونها کتاب نازل فرمود، به حق نازل فرمود، برای اثبات حق. لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فی، تا که قضاوت و داوری بکنم بین مردم در آنچه که اختلاف دارند در آن. ببینید انبیاء آمدند، خود انبیاء هم یکی از اسباب حل اختلافند، علاج اختلاف. و بعداً کتاب هایی که آوردن. امروز اگر پیامبر در میان امت نیست، کتابی که با خود آورده قرآن هست. معنیش اینه که اگر امت ما هم دچار اختلاف شده و 73 گروه شده، اونطوری که در روایت ها آمده، خب تنها راهش چی هست؟ بازگشت به کتاب الله. البته من یک نکته خدمت شما عرض بکنم، شما فرق اختلاف این کتاب، این امت را با بقیه بدونید.
اون اینه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود که ملت یهود 71 گروه شدند. شاید این 71 گروه اشاره به چی هست؟ به تکثیر است، یعنی گروه های زیادی شدند. 70 در گذشته یه عددی بود برای کثرت استفاده می شد، 70 هزار. لذا فرمود یهودی ها 71 گروه شدند، مسیحیان 72 گروه شدند، یعنی از اونا بیشتر. شما مسلمانان 73 گروه میشید، یعنی شما از اونها هم بیشتر میشید. اما یک فرقی مسلمان ها با اونها دارند که اونها راه خودشون را گم میکنند، هر گروهی سرگردان. اما مسلمانان که گروه هایشان زیاد میشه، تشتت و تفرق میاد. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمود که یک گروه هستند که بر مسیر حق هستند، کلا راه را گم نمی کنند. یک گروه هستند بر کتاب و سنت عمل می کنند، یک گروه هستند بر مسیر حق هستند. و فرمود اونهایی هستند که بر روش من و اصحاب من باشد، ما انا علیه و اصحابی. پس این امت الحمدلله مثل بقیه ملت های گذشته، یهودیت و مسیحیت، راه خودش را کلن گم نمیکنه، از دست نمیده. هستند در این امت مسلمانانی که مسیر حق را دارند. لذا اگر بقیه هم میخواهند اختلافات حل بشه، میخواهند که مسائل حل بشه و بر یک مسیر قرار بگیرند، الله میفرما ما برای راهکار، برای علاج چی فرستادیم؟ کتاب فرستادیم. همه بیایند بر کتاب خدا، قرآن مجید چی میگه. لذا الله میفرماید و انزل معهم الكتاب بالحق لیحکم بین الناس. الله نازل فرمود همراه با اونها کتاب را به حق، تا که داوری بفرماید بین مردم فیما اختلفوا فی، در آنچه که آنها اختلاف کردند. اما اختلاف چه کسانی اختلاف درست کردند؟ چرا درست کردند؟ کی درست کردند؟ سه سوالی که قبلا مطرح کرده بودم. کسانی که اختلاف ایجاد کردند عموم مردم نبودند، عوام مظلوم نبودند، آخوند و ملا اختلاف درست کردند. در امتهای گذشته هم ملاهای اهل کتاب کی اختلاف ایجاد کردن؟ بعد از علم، یعنی دیده دانسته، از روی جهل و نادانی نبود. چرا اختلاف درست کردند؟ دیده دانسته. چرا اختلاف؟ به خاطر حسادت، به خاطر رقابت. با اهل حق و با اهل دعوت حسادت داشتند. لذا پاسخ هر سه سوال الله می فرماید و مختلف فیه، اختلاف نکرد در این حق الا الذین اوتوه، مگر آنهایی که این کتاب داده شدند. در کتاب اختلاف نکردند مگر کسانی که کتاب داده شدند، یعنی اهل کتاب، اهل علم. کی؟ من بعد ما جاءتهم البینات، بعد از اینکه بینات و دلائل پیش آنها آمد. چرا؟ بغیم بینهم، هر سه سوال جواب داده شد. بغیم بینهم و بین دعات توحید، به خاطر حسادت بین اونها و دعوتگران توحید. اما الله عزوجل اهل ایمان را راهنمایی فرمود. فهدى الله الذين آمنوا، راهنمایی فرمود، هدایت فرمود الله آنهایی را که ایمان آوردن، یعنی قصد ایمان واقعا داشتن، قصد مسیر درست داشتن. لما اختلفوا فیه من الحق باذنه، به کدام سمت راهنمایی فرمود؟ به آن سمتی که اختلاف داشتن در آن. من الحق بیان ما هست، یعنی الله عزوجل به سبب به طرف حق راهنماییشون کرد، به اذنه، با اذن و توفیقش. این الله هست هدایت می فرماید والله یهدی من یشاء الی صراط مستقیم. الله هر کسی را که بخواد هدایت می فرماید، به صراط مستقیم هدایت می فرماید.
حال الله عزوجل میفرماید که اینهایی که اختلاف با هم دیگه داشتند راهکارشون و راه علاجشون حل با کتاب الله است. پس یکی از راههای علاج چیه؟ کتاب است و دوم جهاد است. از اینجا به بعد ترغیب به جهاد است. در راه جهاد مصائب است، مشقت هاست، سختی هاست. الله عزوجل می فرماید که می خواهید بدون مشقت به بهشت بروید، بدون سختی ها به بهشت بروید. الله می فرماید ام حسبتم ان تدخلوا الجنه، آیا شما می پندارید که وارد بهشت و داخل بهشت می روید؟ ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم، در حالی که هنوز پیش شما نیامده واقعات آنها، واقعات و احوال آنهایی که گذشتن قبل از شما، یعنی امتهایی که قبل از شما بودن، چه واقعاتی، چه مشقاتی، چه مصائبی بر اونها آمد. اون احوال هنوز بر شما نیامده. مگه چی شد اونها را؟ مستهم البأساء والضراء، به آنها سختی ها رسید، سختی های مالی و جانی. بأسا مالی و ضراء ضرر جانی. و زلزلوا، متزلزل شدن، بنویسید به انواع البلایا، با انواع بلاها اونها به تزلزل و به زلزله افتادند، به اندازه‌ای که حتی یقول الرسول، حتی که می گفت رسول و پیامبر اونها، والذین آمنوا، و صحابه اون رسول یعنی پیشینیان، صحابه‌ای که با او بودند، چی گفتن؟ متی نصر الله، یاری خدا کی میاد؟ این متا استفهام طلبی هست، یعنی اونها از خدا کمک خواستند، خدای کمک ما بکن. الله عزوجل هم اجابت فرمود و جوابشون داد الا ان نصر الله قریب، خبردار نصرت و یاری خدا نزدیک. پس ببینید در راه خدا مشقت است، سختی هست، بهشت رایگان نیست. بهشت بدون مشقت ها نیست. حجبت الجنة بالمکاره، در روایت آمده که بهشت احاطه شده با سختی ها، با مشقت ها. لذا از الله عزوجل سختی نخواهیم، نسأل الله العافیه، از الله عافیت میخواهیم. اما اگر مشقت و امتحان و سختی ها آمد، نه هراسیم، عقب نشینی نکنیم، جا خالی ندهیم. باید مسلمان استقامت داشته باشد، مسلمان نترس باشد. بعد از جهاد بحث انفاق دوباره میاد. الله میفرماید یسألونک ماذا ینفقون، سوال میکنند چی خرج بکنند. اینجا هم معلوم میشه مثل همون سؤال یسألونک عن الاهله، جواب با سؤال تطبیق نداره. اما مهم اصل جوابی که خداوند عزوجل میدهند اشاره به اینه که مهم این هست، اون سؤالی که این جوابش هست. میپرسن چی خرج بکنیم، در جای دیگه هست قل العفو، هر چی که مازاد از نیازت خرج بکن. اما مهم اینه که مصرف کجا باشد، کجا خرج کنی. معلوم میشه که منظور از خرج کردن اینجا زکات نیست. چرا؟ چون که مصارف را که خدا ذکر میفرماید اول پدر و مادر را ذکر میکند. مگر برای پدر و مادر دادن زکات درسته؟ نیست. پس هدف از انفاق زکات نیست. غیر از زکات الله عزوجل انتظار دارد مالتون را خرج کنید. لذا بعضی از مسائل را مصارف را الله ذکر فرموده. یسألونک ماذا ینفقون، از شما سوال میکنند چه خرج بکنند. قل ما انفقتم من خیر، بگو آنچه که خرج میکنید، من خیرین یعنی از مال، هر چی خرج میکنید خرج کنید، ولی مهم مصرفه. برای کی؟ فللوالدین،
برای پدر و مادر، والاقربین و برای خویشاوندان، والیتاما برای یتیمها، والمساکین برای مسکینها نادارها، و ابن السبیل و برای مسافران. برای اینها خرج کنید، اما هر چی خرج کنید برای خدا باشد، اخلاص باشد. و ما تفعلوا من خیر فإن الله به علیم. هر چی خرج کنید از خیر، از مال خیر، الله میداند. پس برای خدا باشه و به مصارف درست باشه. خب بحث انفاق و جهاد است. دوباره برمیگردیم به سوی جهاد. الله میفرماید کتب علیکم القتال و هو کره لکم. بر شما جهاد فرض شده در حالی که اون طبعا برای شما ناگوار است. طبعا انسان دوست نداره بره به جنگ کشته بشه، تلف بشه، پس طبعا ناگوار است. اما الله عزوجل میفرماید بسا چیزهایی هستند که ناگوارند، خیر شما در اونها است. و بسا اشیاء و چیزهایی هستند که برای شما خوشند و خوبند، اما ضرر شماست. انسان خیر و شرش را، ضرر و نفعش را نمیداند. پس بهتر اینه که در اختیار الله و شریعت الله قرار بگیرد. هر چی که دستور الله است خیره، هر چی که خدای عزوجل باز داشته شره. لذا الله می فرماید کتب علیکم القتال، لازم قرار گرفته، فرض شده بر شما جهاد در راه من، و هو کره لکم، در حالی که اون ناگوار است برای شما. طبعا بنویسید و عسى ان تکرهوا شیئا، چه بسا شما ناپسند می‌دارید چیزی را، و هو خیر لکم، اون در واقع خیر است برای شما. یکی از اونها جهاده، یکی دیگر انفاق، مال خرج کردن انسان نمیپسنده ولی خیره. و عسى ان تحبوا شیئا و هو شر لکم، و چه بسا شما دوست داری یه چیزی را که انجام بگیره در حالی که و هو شر لکم، اون شر است برای شما، ضرر است برای شما. پس شما خودتون را در اختیار رب قرار بدید. چرا؟ والله یعلم و انتم لا تعلمون. الله عزوجل میداند و شما نمیدانید. على ای حال الله حقیقت هر چیز را میداند. یسألونک عن الشهر الحرام قتال فی، باز متعلقات جهاد. یکی از مسائل جهاد در ماه حرام هست که در ماه حرام جهاد چگونه هست. بنده صبح در اون آیات به این داستان اشاره کردم که اصحاب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با مشرکین در حال نبرد و کمین بودن. در زمان جنگ بدر بود، تقریبا اون حول و حوش بود. در یک منطقه به نام مقام نخله درگیری بین مشرکین و مؤمنین اتفاق افتاد و این درگیری مقدار طول کشید. دو تا از مشرکین اسیر شدند، یکی کشته شد، عمرو الحضرمی یا عمرو ابن الحضرمی کشته شد. این زمانی بود که 29 جمادی الثانی یا جماد الاخری بود از نظر مسلمانان، اما مشرکین گفتن که ماه رجب حلول کرده و پیدا شده. ماه رجب ماه حرام است. حال بعد از اینکه اون عمرو ابن الحضرمی کشته شد، مشرکین شروع کردند غوغا و تبلیغات و بوق و کرنا و این دینو ببین که به ماه حرام احترام نگذاشت. در ماه حرام از افراد ما را یکی را کشتند. برای صحابه هم سخت شد که در ماه حرام الله عزوجل دست جواب دادن. اینجا پاسخ الهی قابل تعمق است.
اما الان خدمت شما عرض کنم که ماه حرام قابل حرمت هستند، ولی در ماه حرام جنگ کردن ممنوع نیست و حرام نیست. به هر حال اگر حرمتی در ابتدا بوده الان منسوخ شده. و قاتل المشرکین کافتا. لذا الله عز وجل می فرماید یسألونک عن الشهر الحرام قتال فیه، از شما سؤال می کنند که از ماه حرام، از جنگ کردن در اون ماه حرام. الله جواب میده اولا قل قتال فیه کبیر، جنگ در اون سنگین است، خیلی سنگین هست، یعنی کار بزرگی هست، اشتباه بزرگی هست. اما شما خباثت های خودتون را نگاه کنید، شما بدبختی های خودتون را نگاه کنید و فسادات خودتون را. فساد شما بیشتر یا این اشتباهی که مسلمانان خطأ انجام دادند. اشتباهات مشرکین چی بود؟ چند چیز. یک، وصد عن سبیل الله، بازداشتن از راه خدا، یعنی از اسلام. دو، و کفر به، و کفر به راه خدا، به اسلام، یعنی خودشون هم کفر کردند، دیگران را هم بازداشتند. سه، و المسجد الحرام، یعنی بازداشتن از مسجد حرام که در سال ششم در حدیبیه نگذاشتن مسلمانان به مسجد حرام بروند. چار، و اخراج اهله منه، اخراج اهل مسجد حرام از آن. اهل مسجد حرام کی هستند؟ الله عزوجل میفرماید مشرکین اهلیت ندارند، مشرکین ارزش ندارند که اونا اهل مسجد حرام باشند. پس اهل واقعی یعنی اونایی که اهلیت دارن کیا هستند؟ علامه آلوسی نوشته و هم النبی صلی الله علیه و سلم و المؤمنون، اهل واقعی رسول الله و مؤمنون هستند. و انما كانوا اهله لانهم القائمون بحقوقه، اینها را خدا اهل میفرماید چون حقوق مسجد حرام را اینها برپا میدارن، انجام میدهند. حقوقش چیه؟ توحیده، عبادت خدای واحد است. بس این چهار چیز، این چهار تا خباثت و فساد شما از نظر خدا از جنگ کردن در ماه حرام سنگین تر است و بزرگتر است. و اخراج اهلیه منه، از آن مسجد الحرام، اکبر عند الله، جرمش بزرگتر پیش خدای عزوجل. و بعضی علت دیگری داره، پنجم، که او از اینها بدتر. والفتنه اکبر من القتل، فتنه از قتل بدتر است. فتنه یعنی چی؟ فتنه بعضی گفتن که شرک، بعضی گفتن اذیت و آزار مسلمانان. الله می فرماید این از قتل و از کشتن کسی در ماه حرام خیلی بدتر است. پس شما خودتون را برید جمع کنید، اعتراض نکنید، ایراد نگیرید بر مسلمانان. لذا الله می فرماید که اینها دروغ میگند که ماه حرام را احترام میگذارند. اینها اگر دستشون برسد با شما می جنگند. ولا یزالون یقاتلونکم حتی یردوکم عن دینکم ان استطاعوا، همواره اینها با شما جنگ می کنند حتی که برگردانند شما را از دین شما اگر بتوانند برگردانند. خداوند درباره برگرداندن و ارتداد اینجا تخویف شدیدی بیان می فرماید. و من یرتدد منکم عن دینه، هر کسی برگردد از شما از دینش، فیمت، بعد از برگشتن بمیرد، و هو کافر، در حالی که کافر باشد، فاولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة. الله می فرماید این انسان ها اعمالشان، اعمال صالحشان باطل می شود در دنیا و آخرت. اعمال تمام باطل میشه.
هر عملی کرده، حتی اگر زنی را در عقد داشته، کسی که مرتد بشه اون عقد فاسد میشه. اگر حتی بعضی از فقها مثل امام ابو حنیفه رحمه الله میفرماید اگر کسی حج انجام داده، حج اسلام، خب فرض از گردنش ساقط شد، بعداً العیاذ بالله مرتد شد، چی شد؟ مرتد شد، اون حجش که انجام داده باطل میشه. فی دنیا معنیش همینه، هر چی عمل کرده در دنیا، باز دوباره این چیکار کرد؟ دوباره مسلمان شد، توبه کرد، الان اون حجش باطله. اگر استطاعت داره دوباره حج کنه، چون حج در عمر یک بار فرض میشه. الان تازه مسلمان شده، اون خدا فرموده حبطت اعمالهم فی الدنیا. استنباط امام ابو حنیفه از اینجاست. بقیه فقها میفرماید همون کافیه، ولی امام ابو حنیفه میفرماید چون فی الدنیا و الاخره آمده، اون حجش باطل شد. لذا و اولئک اصحاب النار، اگر اینها توبه نکنند اینها اهل آتشند، هم فیها خالدون، همیشه در آتش میمانند. بس ببینید ارتداد خیلی سخته. این کفار همیشه سعی میکنن با شما بجنگن تا اینکه از دین برگردید. بس الان بهانه ماه حرام را میکنن، نگران نباشید. حال الله عزوجل بعد از اینکه تخویف برای اونها بیان فرمود، بشارت برای مؤمنین. الله می فرماید ان الذين آمنوا، بدون شک کسانی که ایمان آوردند، والذین هاجروا، و کسانی که هجرت کردند در راه الله، و بعد از هجرت وجاهدوا فی سبیل الله، و آنهایی که جهاد کردند در راه الله برای اعلاء کلمت الله، اولئک یرجون رحمت الله. این نتیجه است. این افراد امیدوارند به رحمت خدا، امیدوارند. این خبر است، مضارع هست، به معنی امر است، یعنی امیدوار باشند، امیدوار باشند به رحمت خدا. والله غفور رحیم، الله عزوجل بخشاینده و مهربان است. الله اینها را میبخشد. پس تا اینجا هم بحث جهاد بود، هم تشویق و ترغیب به جهاد، به انفاق و فضائل مجاهدین. یسألونک عن الخمر والمیسر، ما قبل و ما بعد مباحثی هست که مربوط به چی هست؟ مربوط به امور انتظامیه هست. چند تا دیگر از امور اینجا بیان میفرماد الله تعالی. حداقل 5 مسئله هستند. این مسائل را میگن مسائل ذو وجهین. ذو وجهین یعنی دو بعد دارند، دو جهت دارند، یک جهت خیر، یک جهت شر. لذا الله عزوجل ذو وجهین را ذکر میفرماید. یکی از اون مسائل موضوع خمر است و قمار است، شراب و قمار. از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سوال هم میکردند. این اولین آیه هست درباره جهاد، درباره شراب. هنوز حرمت شراب نیامده بود، اما خدای عزوجل یه اشاره کردند. اونهایی که اشاره کوچک اونها را کافی بود، از اینجا فهمیدن، بعد از اون شراب نخوردند. بعضی که خیلی عرض کنم که تیزهوش بودند و ذهنشون خوب کار میکرد. سوال اینه که شراب، خوردن شراب، مصرف مشروب و قمار بازی کردن حکمش چیه؟ اون زمان حرام نشده بود. الله میفرماید که بگو که هم گناه داره، هم تو اینها گناه هست، هم منافع. گناهش که مشخصی، منافعش اینه که گاهی قمار میکنه، کسی برد میکنه، خب به نفعش شد. منافع شراب اینه که به هر حال هم لذت بخش برای انسان و هم بلا تشبیه انسان را نشه میکنه. پس این منافعش. اما اون بعد گناهش و جهت گناهش و اشتباه و ضررش بیشتره. خب این اشاره که الله فرمود، نفرمود حرامه. خب خیلی ها گفتن چرا ما
یه چیزی را مصرف بکنیم که گناهش بیشتره و ضررش بیشتره از منافعش، پس خیلی ها ترک کردن. این اولین مسئله ذو وجهین. الله می فرماید یسألونک عن الخمر والمیسر، از شما سؤال می کنند درباره حرمت شراب و قمار. قل فیهما اثم کبیر، بگو در این هر دو گناه بزرگ است. و منافع للناس، اما منافع هم برای مردم است. منافعشون چیه؟ من الربح فی التجاره، در تجارت در فروختن شراب فایده هست. والالتزاز به، و لذت حاصل میشه. والسرور، خوش میشه انسان. و حصول المال بلا تعب، مال بدون خستگی و بدون رنج یک شب در قمار چقدر به دست میاد. خب منافع هم داره. اما و اثمهما اکبر من نفعهما، گناهشان از نفعشان چی هست؟ بیشتر. پس عاقل را اشاره چیه؟ کافی هست. مسئله دوم، و یسألونک ماذا ینفقون، اینم ذو وجهینه، چی خرج بکنند؟ ببینید اگر مالی شما خرج بکنید هم ضرر مالتون از دست رفت، هم نفع اخرویه. اینجا باز نفعش بیشتره. قل العفو، عفو یعنی مازاد بر حاجت، مازاد بر نیاز. كذلك یبین الله، این گونه الله بیان می فرماید برای شما آیات را. لعلكم تتفکرون فی الدنیا والآخره، شاید شما بیندیشید درباره امور دنیوی و اخرویتان. یعنی شما فکر بکنید که منافع دنیای ما، منافع عقبای ما، اون وقت میدونید که دنیا فانی هست، منافعش هم فانی هست. به فکر آخرت باشیم، به نتیجه مطلوب میرسید اگر فکر کنید. و یسألونک عن الیتاما، سومین مسئله ذو وجهین، درباره یتیم ها از شما میپرسند. ببینید مسئله یتیم از این جهت ذو وجهینه که یتیمی که مثلا از پدر مانده یک یتیم هست، با عمویش زندگی میکنه، با برادرش زندگی میکنه، با داییش، با پدر بزرگش. خب چیکار بکنیم؟ مالش را اگر قاطی بکنیم هم نفع داره هم ضرر داره. خب مال یتیم را اگر جدا بکنیم هم برایش ضرره. مثلا هزینه های یتیم را کلا جدا بکنیم، پخت و پزش جدا باشه، آشپزخانهش جدا باشه، برای اون جداگانه غذا درست بشه، برای او همه امکانات آشپزخانهش رو فکر بکنید، خب خیلی زحمته، به ضرر یتیمه. وقتی که با مال خودمون یک جا بکنیم، اون وقت هم اگر ما از مال او چیزی بخوریم برای ما ضرره. لذا الله عزوجل اینجا به انسان اجازه چی داده؟ تصرف، یعنی اختیاراتی داده. فقط یک چیز فرموده، اصلاح لهم خیر، یعنی کاری بکنید که اصلاح مالشون بشه، اونا ضرر نکنند. خب انسان خودش میتونه اجتهاد بکنه. اگر انسان واقعا تقوا داشته باشه و بخواد، مثلا عائله شما 5 نفر است، یتیم ششمی هست، خب با هم بخورید، بر همین اساس تقسیم بکنید، هر چی که هزینه میکنید 5/6 را شما بدید، 1/6 را از مال یتیم بردارید. خب اینجور نه یتیم ضرر میکنه نه شما. به عنوان مثال عرض کردم، هر صورتی که بنفعش هست از نظر مالی. لذا الله می فرماید قل اصلاح لهم خیر، بگو اصلاح برای آنها بهتر است. و ان تخالطوهم فاخوانکم، اگر شما آنها را مخلوط کنید، مالشان را در نفقه، برادران شما هستند، یعنی فلا بأس، اشکالی ندارد. ولی اگر نیتتون فساد باشه، الله میدونه. به عنوان مثال شما 5 نفرید، اون 1 نفره، خب نصف هزینه از شما، نصفش از او. و اینجا معلومه که شما کلکی در کار دارید. والله یعلم
مفسد من المصلح. الله مفسد را میداند از مصلح. یعنی چه؟ یعنی الذي يقصد بالمخالطه الخیانه، اونی که قصدش از قاطی کردن خیانت است و افساد مال یتیم هست، اون را هم میداند. و اونی که بدون این قصد مخلوط میکنه هم الله میداند. ببینی خدای عزوجل یسر و آسانی گذاشته، نگفته چه کار بکن، حتما قاطی کن یا حتما جدا کن، اختیار داده. فقط به شما گفته که شما چه کار بکنید؟ اصلاحگر باشید. بس ولو شاء الله، این نعمت الهی است، احسان الهی است. اگر خدا میخواست لعنتکم، شما را در مشقت میانداخت، شما را به زحمت میانداخت. اما خدای عزوجل این کار را نکرد. ان الله عزیز، بدون شک الله عزوجل غالب هست و در کارهای الهی چیه؟ حکمت است. این سومین مسئله ذو وجهین شد. چهارمین مسئله ذو وجهین: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن. مسئله عقد و نکاح زن مشرک. زن مشرک از یک طرف شاید به نفع انسان باشه، از نظر زیبایی، از نظر صورت، از نظر مال. خب اون کسی که مشرک است شاید وضعش خوب باشه از هر جهت که عرض کردم. اما از نظر این که مشرک، فردا عاقبت بچه ها چی میشه، نسل چی میشه، زندگی آینده چی میشه. پس از این جهت خیلی ضرر دینیه. هر جا که ضرر دینی اجازه نیست. لذا الله می فرماید ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. شما نکاح نکنید، شما عقد نکنید با زنان مشرکه حتی که اونها ایمان بیاورند. اگر ایمان آوردند اجازه دارید. ولأمة مؤمنة خیر من مشرکة. الله می فرماید یک کنیزک مؤمنه بهتر است از اون زنی که مشرکه باشد. ولو اعجبتکم، گرچه پسندتون بیاد اون مشرکه، از نظر مال یا از نظر جمال، زیبایی. مثلا خیلی دلداده اون مشرکه بشید، بلا نسبت و اصطلاح امروزی ها عاشقش بشید، ولی اون کنیزک، اون بدشکل اما ایمان دارد، مؤمنه هست، او برایتون بهتره، آینده زندگیتون خیره. و همچنین ولا تنکحوا المشرکین، دخترانتون را به عقد مشرکین، مردان مشرک در نیارید. حتی یؤمنو، حتی که اونها هم چی؟ ایمان بیاورند. ولعبد مؤمن خیر من مشرک. البته یک برده مؤمن، یک غلام مؤمن بهتر است از مشرکی که ولو اعجبکم، گرچه اون مرد مشرک پسندتون بیاد، یعنی مورد پسند شما باشه، به ماله و جمالی، چه از نظر ظاهری و تیپ، چه از نظر مال. خیلی سرمایه داره ولی مشرکه. شما مشرک را چرا ترجیح میدید بر مؤمن؟ همون مؤمن برده بهتره، مؤمن گدا و فقیر بهتره. خب پس با توجه به این آیات عقد زنهای مشرک جایز نیست و همچنین داماد گرفتن مرد مشرک جایز نیست. اما در رابطه با زن اهل کتاب که شما میخوانید انشاءالله در سوره نساء، اون زنی که اهل کتاب باشد، یعنی یهودیه باشد یا نصرانیه باشد، اونجا الله عزوجل اجازه داده. البته زن اهل کتاب را انسان اگر چی بکند؟ عقد بکند، نه اینکه شوهر دختر از اهل کتاب باشه، اون جایز نیست. علتش را هم عرض می کنم. به خاطر اینکه اون کسی که اهل کتاب هست،
اون به کتاب خودش پایبنده، دین داره، بر اساس کتاب خودش اعتقاد داره، پس این ضررش کمتره. و گذشته از این زن هست، زن تابع مرده، زن از مرد متأثره و زن نمیتونه که کاری بکنه تأثیری در زندگی داشته باشه. علی ای حال ضررش چیه؟ کمتره. اما وقتی که مرد از اهل کتاب باشه، مرد غالبه. این دخترک مسلمان را و مؤمن و پاک دامن را به یک مرد اهل کتاب وقتی بدهید، اون مرد اهل کتاب اون غالبه، اون فردا میتونه که چیکار بکنه؟ اون مسیر غلط خودش را تحمیل بکنه بر این. بنابراین زنهایتون را به مردهای اهل کتاب ندهید. اما علماء ما نوشتن امروزه اهل کتابی که امروز هستند در اروپا، در آمریکا، چون این مسئله را خیلی میپرسند و عزیزان ما در آسیای میانه هم این عرض کنم تفسیر را گوش میکنند، به خاطر اونها عرض میکنم که علماء ما گفتند که امروزه این اهل کتابی که موجود هستند، چه در اسرائیلند، چه در اروپا هستند، چه در روسیه هستند، چه در آمریکا هستند، اینها اهل کتاب واقعی نیستند. اینها اکثرا لایق دین ایش ندارند. اهل کتاب اگر عقدش جایز خیلی دلال، یکی حداقل دین داره، عفتش را نمی فروشه، او هم در طبق یک عقیده و کتابی که داره از خدا می ترسه، عفتش را حفظ میکنه. اما کسانی که امروزه اعتقاد دارند که با هر مرد دوست داری میتونه ارتباط بگیری، اینا پایبند هیچ کتابی نیستند. بنابراین عقد اینها علماء معاصر گفتن درست نیست. و گذشته از آن، اون زمان در گذشته مرد بر زن غالب بود. اهل کتاب خودش خب از مشرک ضعیفتره از نظر دین، چون کتاب به کتاب متعهد است، پایبند است، و باز زن هست تابع مرده. اما امروز مردها تابع زنان هستند، زن سالاری هست. لذا به جای اینکه مرد تأثیر گذار باشه در زندگی، زن تأثیر گذاره. میبینید شما، به هر حال اگر نمیبینید میشنوید که هر جا پیشا پیش زنه، حرف اول زن میزنه، هر چیز را انتخاب زن میکنه، حتی برای مرد هم انتخاب کننده زن است، هر چی، لباسش، کفشش، فرمش، مدلش. بنابراین الان دور زن سالاری هست. اون زن اهل کتاب اگر کسی بگیرد، چه بسا که او بر مرد چی بشه؟ غالب بشه، هم از نظر دین فرزندان، هم از نظر بقیه مسائل و رسومات زندگی. بنابراین الله عزوجل علت را ذکر می‌فرماید چرا نکاح اهل شرک جایز نیست و به جای اون کنیزکی باشد، برده‌ای باشد ولی مؤمن باشد. الله می‌فرماید اولئک یدعون الی النار، چون این مشرکین فرا میخوانند به سوی آتش، به سوی جهنم. مشرکین شما را به سوی جهنم میبرند. ای الی الاعمال الموجبه للنار. تفسیر قرطبی گفته یعنی به سوی اون اعمالی که اون اعمال آخر منجر به آتش میشه، به جهنم میشه. والله يدعو الى الجنه والمغفره باذنه. الله شما را دعوت میدهد، فرا میخواند به سوی بهشت و به سوی مغفرت به اذن خودش، به توفیقه. و یبین آیاته للناس لعلهم یتذکرون. و الله عزوجل آیات را برای مردم بیان میکند. حکمت تبیین چیه؟ شاید مردم پند بگیرند، تذکر بگیرند. خب این 4 مسئله شد. مسئله ذووجهین، عقد با یک زن یا مرد مشرک، کسی که در دین و مذهب و آیین شرک است. و یسألونک عن المحیض. مسئله 5 و آخرین مسئله ذووجهین، شما را سوال می کنند از محیض. محیض زنی که در حال مریضی ماهواری هست، حیض است.
یعنی نزدیک رفتن این زن چطوره. ببینید در این رابطه هم افراط و تفرید بود قبل از اسلام. یهودی ها اصلا با اون زنی که در حال حیض بود در یک خانه غذا نمی خوردند، چنان تنفر، روی یک سفره نمی نشستند، در یک اتاق استراحت نمی کردند. زنی که مریض بود باید توی اتاق جداگانه بود، با مرد توی یک اتاق، مثل همین کرونایی ها که امروزه توی یک اتاق نمیان با آدمای سالم، چنان بود اون کسی که حیضش بود. و بعض مسیحیان برعکس و همچنین مشرکین، زنی که حیض بود هم باش اختلاط داشتن، هم نشست و برخاست، هم غذا، هم بلا نسبت هم خوابی، نه به اون تندی و نه به این کندی. اسلام بین افراط و تفرید است. قرآن می فرماید که از زنها فاصله بگیرید در حالت حیض. منظور چیه؟ از همخوابی با اونها فاصله بگیرید. فقط همخوابی، مقاربت، مجامعت جایز نیست. دیگه اینکه با هم باشند، یه جا باشند، اختلاط داشته باشند، هیچ اشکالی ندارد. پس این مسئله هم ذو وجهین است. از یک طرف عرض به خدمت شما که جماع سبب لذت میشه، همخوابی نفع، اما از یک طرف که اون مشکل داره، مریضه، حیض هست. قل هو اذن، حیض چیه؟ عزا هست. عزا یعنی چه؟ عزا دو معنا داره. ببین این زن در این حال مریضه. اولا عزا به معنی نجاست، خون داره میاد، نجسه. و همچنین عزا به معنی ایذا رسانی، یعنی اذیت میشه، باعث اذیت و آزارش میشه. هر دو معنی درسته. پس فاعتزلوا النساء فی المحیض، از زنها دور بشید در حالت حیض. چطور دور بشید؟ دور شدن یعنی تفسیر رولمانی نوشته المراد منها اعتزال النساء اجتناب مجامعتهن، یعنی از مجامعت، همخوابی، از اون اجتناب بکنید. ولا تقربوهن حتی یطهرن، نزدیکشون نروید، ای بالوطی والمجامعه، همخوابی باشون داشته نباشید، جماع، حتی پاک بشن، تا زمان پاکی. فقط مجامعت ممنوعه. اما عرض کنم زن و شوهر، ولو اینکه زن مریض باشه، زیر یه لحافه پتو خوابیدن، هیچ اشکالی نداره. فاذا تطهرن، زمانی که پاک شدند، فأتوهن من حیث امرکم الله. الله میفرمه این فأتوهن پیششون بیاید، این کنایه از همخوابیه، کنایه از جماع هست. اما من حیث امرکم الله، از همان مسیری که خدا به شما امر کرده، یعنی اجازه داده. ببینید مسیرهای دخول یا همخوابی بلا نسبت دوتا هستند، یکی قبل، یکی دبر. دبر حرام است و راه دبر را میگن راه فرس، راه قبل را میگن راه حرس. حرس به معنی کشت. کسی که از اون طریق نزدیک بره، منظور اینه که خدا فرزندی میده. اما راه دبر راه نجاسته. الله عزوجل میفرماید فأتوهن من حیث امرکم الله، از همان جهتی که خدا دستور داده، نه از اون جهت مخالف. خیلی امروز سوال میکنن در رابطه با همین مسئله بلا نسبت لواط. این کار یک مسلمان نیست، این از گناهان کبیره هست، از کبائر هست. اینجا قرآن صراحت داره میگه ان الله يحب التوابین و يحب المتطهرین. خدای تعالی ترغیب توبه میده و هم در این ان الله يحب التوابین و يحب المتطهرین نکته‌ای هست. خدای عزوجل دوست دارد توبه کنندگان را. توبه کنندگان کیا هستند؟ اونهایی که اگر اشتباهی کردند قبلا، چه در حالت حیض نزدیکشون رفتند، چه از راه پشت نزدیکشون رفتند، توبه کردند. و دوست دارد پاکی کنندگان را. اونهایی که
پاکی اختیار می کنند. ببینید در حالت حیض نزدیک رفتن خلاف پاکی هست. انسان به طرف نجاست رفته، چون هو اذن، اون خون نجسه. همچنین از راه دبر که راه مدفوع هست و راه نجسی هست، اون هم راه پاکی نیست. خدای تعالی اونها را دوست دارد که راهی چی را انتخاب می کنند؟ پاکی را، پاکی کنندگان را، اختیار کنندگان پاکی را الله دوست دارد. پس هر کسی که راهی غیر از راه پاکی میگیرد الله دوستش ندارد، اون گناه بزرگی را مرتکب شده. و آخر الله میفرماید نساؤکم حرث لکم. از اینجا هم مشخص میشه که چه راهی جایزه. زنهای شما حرث شما هستند. حرث به معنی کشتزار. منظور باید انسان از طریقی بیاد، از طریقی نزدیکی و همخوابی داشته باشد که اون طریق و راه کشت باشد، راه حرث باشد، نه راه فرث. فرث در زبان عربی به معنی مدفوع. راه فرث نباشد. راه چی باشد؟ حرث باشد. راه پشت حرام است، جایز نیست، راه ناپاکان است. فأتوا حرثکم انا شئتم. الله میفهمه به حرث و کشتتون بیاید، یعنی محل کشتتون، اما کیفیت به هر کیفیتی که باشد. انا شئتم یعنی کیف شئتم. چون یهودی ها میگفتند اگر کسی پیش زنش بیاید بلا نسبت از طریق پشت، راه همون راه جلو باشه، اما از طریق پشت بیاید که به زعم اون مردم لذتش بیشتر هست، بچه چشمش کج میشه. این غلطه. فقط راه حرث باشد، راه قبول باشد، راه جلو باشد، به هر طریقی که باشد کیفیتش مهم نیست. الله میفهم انا شئتم به هر کیفیتی که باشد. وقدموا لانفسکم. الله عزوجل اصل فوز را بیان میفرمه، برای خودتون چیزی تقدیم بکنید، یعنی به فکر آخرتتون هم باشید. واتقوا الله. و اصل دوم و نسخه عمل، از خدا بترسید. از خدا بترسید. انسان وقتی که از خدا نمی ترسد، انسان راه گناه و معصیت را میگیرد و اون زن بیچاره را هم آلوده می کند. خیلی ها هستند از خواهران گاهی سوال میکنه یه سری چیزهایی در رابطه با همین مسائل زناشویی، وقتی که گفته میشه که حرام جایز نیست، میگه ما چی کار بکنیم، شوهر مجبور میکنند. رضا این در واقع ترس خدا نیست. واتقوا الله. از الله بترسید. این نسخه عمل است. و اصل سوم، سبحان الله، الله عزوجل چگونه ما را تفهیم می کند، چگونه ما را می فهماند. الله می فرماید واعلموا انکم ملاقوه. شما بدونید که شما خدا را ملاقات می کنید، فردا پیش خدا می آیید. شما اگر بی تقوا باشید، خدا ناترس باشید، گناه و معصیت کنید، با چه روی پیش خدا می آیید، جلوی خدا می آیید؟ چطور دوست دارید که جلوی خدا ظاهر بشید در حالی که در این دنیا همش خدا را ناراضی کردید، تقوا را زیر پا گذاشتید، همش گناه و معصیت و شهوت رانی بوده؟ لذا الله می فرماید یقین بدانید که شما خدا را ملاقات می کنید. و بشر المؤمنین. در پایان این اصول ثلاثه سه تا اصل بودند. یکی و قدموا لانفسکم، برای خودتون یه چیز جلوتر بفرستید برای آخرتتون، عملی، خیری، صدقی، امر به معروفی. و دوم از خدا بترسید. سوم این باور و یقین در وجود شما باشد که الله را ملاقات می کنید. و آخر بشر المؤمنین، ای حبیب من مؤمنین را مژده بده. مؤمنین کیا هستند؟ ای المتصفین به اصول ثلاثه، اونهایی که این اصول سگانه را دارند، اونهایی که به فکر آخرت هستند، پیشا پیش چیزی برای آخرتشون
میفرستند. اونهایی که تقوا دارند، اونهایی که یقین دارند که خدا را ملاقات میکنند و برای ملاقات خدا آمادگی میکنند. الله عزوجل این درک را، این شعور را، این یقین و باور را به ما بده. لذا امشب که میخوابید با استحضار همین نیم آیه آخر و قدموا لانفسکم، 3 چیز هستند. یه چیزی برای آخرتتون بفرستی. فکر کنیم ما چی فرستادیم؟ داریم ذخیره آخرت؟ اگر نداریم نیاز به تجدید نظر است. 2 واتقوا الله، از خدا بترسید. آیا تقوا هست؟ اگر هست مبارکه، اگر نیست تجدید نظر میخواد. 3 واعلموا انکم ملاقوه و بشر المؤمنین. این اصل سوم و نسخه تقوا است. بدون که خدای عزوجل را ملاقات میکنی. اگر قرار فردا خدا را ملاقات کنیم، چگونه، با چه عملی، با چه عمل کردی در دنیا، با چه اخلاقی، با چه اعمالی، با چه مواصفاتی. لذا آمادگی در کار است. الله عزوجل توفیق عمل بده. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. صدق الله مولانا العظیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا. در آیات گذشته بسیاری از مسائلی که هم برای نظم و ترتیب بودند، هم برای اصلاح بودند و بعضی از مسائل انتظامیه که ذو وجهین بودند خواندیم و در ادامه همچنین بعضی از دستورات و نیز امور انتظامیه را میخوانیم. آیه‌ای که تلاوت شد در ابتدا در رابطه با سوگند و قسم هست. الله عزوجل میفرماید شما هیچ وقت نام خدا را مانعی برای نیکی قرار ندهید، برای احسان، برای اصلاح بین الناس قرار ندهید. به چه معنا که مانعی قرار ندهید؟ بعضی وقتها مردم سوگندی به نام خدا میخورند که فلان کار را نمی کنند. خب فلان کار خوبی هست. مثلا کسی سوگند یاد میکنه که با پدرش صحبت نمی کند. خب این درست نیست که نام خدا را برده که با پدرش صحبت نکند. پس نام خدا را مانع این
بر قرار داده، معنی این نیکی قرار داده، یا سوگند یاد کرده که مثلا به مستضعفان رسیدگی نمی کند، به فقرا رسیدگی نمی کند. الله عزوجل می فرماید شما نام الله را، اسم الله را مانع و حجاب قرار ندهید. ولا تجعلوا الله عرضة لأیمانکم، شما قرار ندهید الله را، یعنی نام الله را مانعی برای به دلیل لأیمانکم، لام تعلیلیه هست، به علت قسمتون. چنانچه امام رازی رحمه الله نوشته العرضه عبارت عن المانع، عرضه به معنای مانع هست در این آیه. پس شما قرار ندهید اسم خدا را حجابی، مانعی لأیمانکم، این لام تعلیه است، یعنی به سبب قسمتون. ان تبرو من اینجا مقدر است، من ان تبرو، اسم خدا را مانع قرار بدهید از این که نسبت به کسی نیکی کنید، و تتقو، یا تقوا داشته باشید، و تصلحوا بین الناس، یا اصلاح بین الناس بکنید. بس مانع قرار ندهید. در ادامه همون عبارت امام رازی رحمه الله آیه را اینگونه تفسیر می کند که و تقریر الآیه ولا تجعلوا ذکر الله مانعا، ولا تجعلوا الله یعنی ولا تجعلوا ذکر الله مانعا بسبب ایمانکم، لایمانکم یعنی بسبب ایمانکم من ان تبروا. تفسیر کبیر. والله سمیع علیم، الله عزوجل هر سخن را شنواست و هر فعل و حرکت را داناست، یعنی هر کاری شما بکنید الله میشنود و میداند. خب وقتی که بحث قسم آمد، اقسام دیگری از قسم و از سوگند خود به خود میاد. بعضی سوگند ها هستند که لغوند، الله میفرماید برای اونها مؤاخذه ای نیست. اونطوری که قرآن مجید تقسیم کرده، قسم و سوگند سه نوع هست، یا یمین بر سه قسم است. یکی یمین لغو یا سوگند لغو. یمین لغو دو صورت برش نوشتند. یکی این که انسان قصد قسم خوردن ندارد، بدون اختیار سوگند به زبانش میاد، عادت کرده، میگه والله این در است، والله فلانی آمد، نمیخواست قسم بخورد. خب همین که بدون اختیار، عرب ها قدیما میگفتن والله این هذا لحلال یا حلال، این ماه هست. ماه را وقتی میدیدن لفظ جلاله الله را و سوگند الله یاد میکردن، نیازی به سوگند نیست. این لغو است، این که انسان عادت کرده اونجا قصد سوگند ندارد. این یک صورت لغو. یک صورت دیگه بعضی اینگونه تعریف کردن، لغو اینه که انسان به یک چیزی قسم میخورد و باور دارد که من راست میگویم، یعنی فکر میکنه راست میگه، ولی بعدا متوجه میشه که برایش سوء تفاهم پیش آمده، اشتباها قسم خورد. خب انسان قصد دروغ اونجا نداشت، اینم لغو است. مثلا کسی مردی را دید تو حوزه، فکر کرد زید هست، به رفیقش به همکلاسیش میگه والله زید آمد. خب بعدا مشخص شد که اون زید نبود، اون هم شکلش بود، از دور مثل زید بود. لذا بعدا مشخص میشه که به دروغ قسم خورد، ولی چون قصدن نبوده، خطأن بوده، اون اینطور فکر کرده، اینو هم گفتن جز قسم لغو است، یعنی انسان قصد دروغ ندارد. نوع دوم از قسم یمین غموس هست. غموس اینه که انسان بر چیزی قسم میخورد و میدوند که خلاف میگوید، یعنی به دروغ قسم میخورد. مثلا زید نیامده، به دروغ قسم میخورد آمده، میدونه که نیامده. خب این انسان مرتکب گناه کبیره شده. این
برای این خدا مؤاخذه میکنه. یا مثلا فلان کار را میگه شما کردی، ها کرده، ولی قسم میخوره من نکردم، به دروغ. این یمین غموس هست که بر این یمین گناه هست، کبیره است. از نظر احناف اینجا کفاره ندارد، از نظر بعضی دیگه مذاهب این کفاره هم دارد علاوه از این که گناه هست. سومین قسم قسم منعقده هست، اینه که بر آینده قسم میخورد که من در آینده این کار را میکنم و یا این کار را نمیکنم. بعدا عکس اون چیزی که قسم خورده انجام بده. مثلا قسم میخورد من به بازار نمیروم، بعدا میره. سوگند یاد میکنه که من ماشین سوار نمیشم، بعدا میشه. سوگند یاد میکنه من با فلان مرد حرف نمیزنم، بعدا حرف میزنه. خب این قسم قسم منعقده هست، برای این قسم کفاره هست. کفارش یا عرض کنم که یک غلام آزاد کردن است، یا اطعام 10 مساکین هست، یا لباس مساکین است. فمن لم یجد فصیام 3 ایام. هر کسی که مال نداشت اون 3 روز روزه میگیرد. لذا الله می فرماید لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم. الله شما را مؤاخذه نمی کند به لغو در سوگندهایتان. لغو باشد صورت اول. ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم. اما شما را مؤاخذه می فرماید در آخرت، چون که احناف معتقدن اینجا کفاره نداره، به آن چیزی که کسب کرده دلهای شما، یعنی به دروغ قسم خوردید. والله غفور، الله عزوجل بخشنده هست، ترغیب توبه هست. اگر کسی توبه بکنه او را می بخشد، اگر نکند حلیم، اگر زود مؤاخذه نکند از روی حلم و بردباری هست. للذین یؤلون من نسائهم. مسئله دیگر و حکم دیگر، ایلا. ایلا یکی دیگر از احکام هست که در شریعت آمده. ایلا از نظر لغوی معنیش هست سوگند، قسم خوردن. اما از نظر اصطلاحی ایلا به این میگن که کسی به زنش خطاب میکنه، قسم میخوره که من تا 4 ماه نزدیکت نمیام یا بیشتر از 4 ماه. خب اگر این قسم را بخورد اون زن بیچاره معلقه، تا 4 ماه پیشش نمیره، تا 5 ماه نمیره، تا 6 ماه، 1 سال. لذا سوگند یاد کرده تا 1 سال پیشت نمیام. اگر قبل از اون 1 سال بره، خب این کفاره قسم است. اما اگر تا اون مدت نره، 4 ماه که گذشت، یک طلاق واقع میشه. از نظر احناف طلاق بائن واقع میشه، از نظر بقیه فقها قاضی بین اینها فرقت و جدایی ایجاد میکند. پس این ایلاس. اما اگر کمتر از 4 ماه گفته بود، 3 ماه، خب این ایلا نمیشه. اگر مثلا گفته تا 3 ماه نزدیکت نمیام، اگر بعد از 2 ماه رفت کفاره قسم، اگر نرفت 3 ماه شد بازم از قسمش تبرئه شده. لذا الله می فرماید للذین یؤلون من نسائهم، برای آنانی که ایلا می کنند زنهای خودشان را، تربص 4 اشهر، انتظار 4 ماه است. زن تا 4 ماه منتظر باشد. فإن فاؤوا فإن الله غفور رحیم. اگر رجوع کرد قبل از اون، خب الله نسبت به این بخشاینده و مهربان است. یعنی اگر رجوع کرد چیه؟ همون کفاره قسم است. اما و این عزم الطلاق، اگر قصد طلاق دارد، رجوع نمی کنه، 4 ماه بگذارد، طلاق میشه دیگه، باین میشه. فإن الله سمیع علیم، الله هم شنواست، داناست، یعنی قصدش را دیگه میدوند. وقتی که در مدت 4 ماه نرفت، خود به خود طلاق واقع میشه.
والمطلقات يتربصن بانفسهن 3 قروء. حال بعد از اینکه طلاق واقع شد، زن مطلقه شد، عدتش چه اندازه هست؟ اینجا بحث عدت هست. الله عزوجل میفرماید مطلقات یتربصن بانفسهن، یعنی انتظار بکشند برای عده خودشان. اینجا خبر به معنی امر است. انتظار میکشند یعنی انتظار بکشند. 3 قرء. قروء جمع قرء هست. قرء از نظر لغت عربی 2 معنا دارد، هم معنای طهر و هم معنای حیض. 3 تا امام شافعی رحمه الله معنای طهر را گرفته، 3 طهر، 3 پاکی بگذراند. امام ابو حنیفه معنای حیض گرفته، 3 تا حیض بگذراند، یعنی 3 بار عادت ماهواریش که آمد عدهش تمام میشه. فرقش اینه که آخرین حیض که مثلا 10 روز است، از نظر امام ابو حنیفه اونم جزء چی هست؟ جزء عده هست. از نظر امام شافعی عدهش تمام شده، قبل از اون طهر تمام. اما این حیض یا طهر برای چی هست؟ برای استبراء رحم است، برای اینکه مشخص بشه که این رحمش پاک است، حامله نیست. و اگر یه وقتی حامله بود، برای زن حلال نیست که مخفی کند حملش را، چون مسئله حیض یه چیزی است که فقط خودش میداند و خودش باید بگه 3 بار پاک شدم، 3 بار مریض شدم و پاک شدم. اگر بیاد مثلا هر 20 روزی 1 ماهی به دروغ بگه که من مریض شدم پاک شدم، خب کسی دیگه نمیتونه از این مسئله آگاه بشه به غیر از او. بنابراین اگر یه وقتی حامله باشه و نگوید، هم مسئول هست، گناهکار هست. ولا یحل لهن، حلال نیست برای زنان ان یکتمن ما خلق الله، اینکه مخفی بکنند، کتمان بکنند آنچه که الله خلق فرموده در رحمشان. در رحمشان یا چی هست؟ یا حمل است یا حیض است. لذا یکی را بخواد مخفی بکنه، مخفی کاری بکنه، برایش درست نیست. ان کن یؤمن بالله والیوم الاخر، این وعید شدید است، واقعا تکان میده. اگر تو مسلمانی، تو ایمان داری به خدا، راست بگو. لذا هذا وعید شدید للتأکید حرمت الکتمان، قرطبی فرموده این وعید شدید است، تأکید میکنه که واقعا این کتمان چی هست؟ حرام است. لذا الله میفرماید که و بعولتهن احق بردهن فی ذلك ان ارادوا اصلاحا. همین شوهر که طلاقش داده پشیمان میشه در مدت عدت، خب میتونه رجوع بکنه وقتی که طلاق رجعی باشه. البته خب اگر زن بگه من نمیخوام، در اختیار زن نیست طلاق رجعی وقتی باشه. و این شوهرانشان حق هستند، سزاوارتر هستند به برگرداندن اون زنان به خانه های خودشان، به شرطی که این شوهر قصد اصلاح داشته باشه، دوباره دیگه طلاق نده، دوباره باش درگیر نشه. این ارادو اصلاحا، اگر اراده اینها چی باشد؟ اصلاح باشد. بله، منظور این ارادو اصلاحا در صورت اصلاح حق است، در صورت عدم اراده این نیست، بلکه اینجا الله عزوجل شوهر را تذکر میده که یعنی قصدش ضرر نباشه، قصدش اصلاح باشه. چنانچه تفسیر ابو سعود اینجا نوشته ولیس المراد به شرطیت و قصد الاصلاح لصحت الرجعه، بگیم که رجوع در صورت درست میشه که مرد قصد اصلاح داشته باشه. نه خیر، مرد در هر صورت رجوع بکنه رجوعش درسته، قصد اصلاح داشته باشه یا نباشه حقشه. ولی و زجر عن قصد الضرر بل هو الحث علیه،
بلکه تأکید است بر چی؟ بر اینکه اراده اصلاح داشته باشد و زجر عن قصد الضرار، و یک وقتی قصد ضرر دادن داشته نباشد. لذا الله می فرماید که و بعولتهن، شوهران این زنان حقدارتر و سزاوارتر هستند در همون عدت تربص، در عدت آن زنان، ان ارادو اصلاحا، اگر اراده اصلاح را داشته باشند. میتونی بنویسه به شرط این یکون رجعه، به شرط اینکه طلاق رجعی باشه، نه باین. باین اگر باشه یا مغلظه، با مغلظه که راهی نداره. اگر باین باشه دیگه اون بستگی به زن داره که بعد از اون رضایت داره یا نداره. ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف. اینجا الله عزوجل بحث اصلاح را فرمود، حال می فرماید که صورت اصلاح چیه؟ ببین بر این زن یک سری حقوقی هست و بود، همونطور که حقوقی بر او هست در حق او هم حقوقی هست. یعنی این نیست که این زن فقط حق شوهر ادا بکند، او خودش هم حق داره که شوهر ادا بکند. پس ولهن برای آن زنان است مثل الذی، مثل آن چیزی که علیهن بر زنان است بالمعروف طبق دستور شرعی. یعنی از نظر وجوب چه حقوقی بر زن است، همچنین همون حقوق در حق زن هم است. بله، اما این هم معنیش این نیست که هر چی حق بر زن است همون اندازه حق در حق زن. نه، حقی که بر زن است فرق میکنه از اون حقی که در حق زن است. مثلا حق زن خدمت شوهر است، احترام شوهر است. هر چی که بر زن است همون چیز بر شوهر نیست. مثلا بر شوهر چیز دیگه است، بر شوهر نان و نفقهش هست، لباسش هست. خب بر زن نیست که نان و نفقه شوهر رو هم بده. بس المراد بالمماثله المماثله فی الوجوب لا فی جنس الفعل. در خود فعل که هرچی بر شوهر است همون بر زن است، نه این نیست. بر شوهر واجبات دیگری است، بر زن واجبات دیگری است. منظور نفس وجوب است، یعنی همونطور که حقوق بر شوهر است همچنین حقوقی بر زن است. وللرجال علیهن درجه، اما برای مردان بر زنان درجه هست، برتری هست. این برتری را الله داده. الرجال قوامون علی النساء، یعنی خداوند مرد را قیم و سرپرست و مدیر خانه قرار داده. کسی که مدیر و امیر است اون دیگه احترامش بیشتره، اون یک سری فضائل بیشتری دارد. والله عزیز، الله عزوجل عزیز و غالب است، هر کاری میتواند انجام بده، اما دستوراتش همراه با چیه؟ همراه با حکمت است. خب اینجا بعد از بحث عدت یک سری حقوقی را الله اشاره فرمودن، اما از الطلاق میپردازند. اینا همه از امور انتظامی هستند. میپردازند به اصل موضوع طلاق، که طلاق چند تا هست. ببینید طلاق رجعی تا 2 تا هست، یکی بده هم رجعیه، 2 تا بده هم رجعیه، 3 تا دیگه رجعی نمیشه. بعد از 1 طلاق و 2 طلاق فامساکم بمعروف هم درسته، یعنی شوهر زن را خودش نگه داره، یعنی رجوع بکنه به خوبی طبق دستور شرع، او را نگهداری بکنه، او تصریح به احسان، یا به خوبی او را رها بکنه، بذاره بره عدهش تمام بشه شوهر دیگه بگیره. اینها با هم سازگاری ندارن. این در صورتی هست که عرض کردم 1-2 تا طلاق بده. بیشتر از 2 تا بده 3 تا دیگه تمام میشه، مغلظه میشه، نه دوباره رجوع این زن جایزه، نه دوباره رجوع بر این زن، و نه دوباره عقدش میتونه بکنه، مگر اینکه این زن بره و حلاله بکنه، شوهر دیگه بگیره، اون شوهر بعدا اتفاقا اونم طلاقش بده، بیاد ادعاهایش تمام بشه، بیاد پیش شوهر اول دوباره عقد بکنه. لذا الله میفرماید الطلاق مرتان، طلاق 2 بار هست. فامساکم بمعروف، بعد از 2 بار یا نگهداری طبق دستور شرعی، او تسریح به احسان،
یا رها کردن هم به خوبی و احسان. ولا یحل لکم ان تأخذوا، یک مسئله هست که برای شوهر درست نیست که وقتی طلاق میده هر چی که به زن داده اون را پس بگیره. مهر داده، طلا داده، نقدینگی داده، اونا را پس بگیره. این حلال نیست، جایز نیست. انسان همون شب اولی که با زن همراه میشه و بلا نسبت همخوابی میکنه، همون زمان مهر واجب میشه. هر چی داده مال زن شده. الان گرفتن اونها حلال نیست برای شوهر. در یک صورتی که اون صورت را میگن صورت خلع، جایزه که شوهر نمیخواد زن را طلاق بده، اما زن ناشزه هست، زن نمیخواد با شوهر زندگی بکنه. حال زن میاد به شوهر فدیه میده، میگه من بهت فدیه میدم، مبلغی میدم، تو منو آزاد کن. فدیه چی میتونه بده؟ همون مهری که بهش داده، همون طلا و نقدی که به زن داده، اون را به عنوان فدیه میده، کلش را یا نصفش را یا بخشی. بیشتر از اون نمیتونه از زن بگیرد. و شوهر ضرر و زیانی کرده، مثلا هزینه متقبل شده، 10 تا گوسفند و شتر کشته که اینا همه صدقه بودن، مردم خوردن، ولیمه مثلا 50 میلیون خرج کرده، اینها را که مردم خوردن، شیرینی و شربتی مردم خوردن، نان و غذای مردم خوردن، اینا را از زن بیچاره نمیتونه بگیره. فقط عرض کردم در حد مهر، اینا جز مهر نیستند. الله می فرماید ولا یحل لکم ان تأخذوا، حلال نیست برای شما اینکه بگیرید مما آتیتموهن، آنچه که به آن زنها دادید، شیئا، هیچ چیز را، الا ان یخافا الا یقیما حدود الله، مگر اینکه زن و شوهر ترسیدند که حدود الهی را نمیتوانند قائم بکنند، یعنی حقوق همدیگر را. اون وقت فان خفتم الا یقیما حدود الله، اگر شما میترسیدید، یعنی شما داوران، شما ورثه، که آن دو حدود الهی را قائم نمی کنند، شما بقیه مسلمانان، فلا جناح علیهما، بر آن دو گناهی نیست، فیما افتدت به، در آنچه که زن فدیه میده آن را، در آنچه که زن فدیه میده، یعنی زن فدیه بده و خلع بکند. وقتی که یا طلاق علی المال، میگه من این مال را بهت میدم، تو طلاقم بده، اینم به اندازه مهر. و وقتی که خلع بکنه یک طلاق باین میشه. الله میفرماید تلک حدود الله فلا تعتدوها، اینا حدود الهی هستن، از اینا تعدی نکنید. و من یتعد حدود الله فاولئک هم الظالمون، هر کسی از حدود الهی و از قوانین الهی تعدی بکند، این افراد و این گروه ها ظالم هستند. خب در وسط بحث فدیه و خلع آمد و همچنین بحث عدم جواز گرفتن مالی که شوهر به زن داده. خب الان برمیگردیم به اول آیه. اول آیه خواندیم، اول رکوع الطلاق مرتان، طلاق دو بار، یعنی بعد از 2 بار راه داره، رجوع میشه کرد. فان طلقها، این متعلق به همون الطلاق مرتان هست که 2 بار طلاق داده. اگر طلاق داد بار سوم، اگر طلاق داد طلاق سوم، فان طلقها، اینجا بنویسید متعلق به الطلاق مرتان، بعد میدونید که این طلاق سوم است. فان طلقها، اگر زن را طلاق داد، فلا تحل له، پس اون زن حلال نیست برای این شوهر، من بعد، و بعد از این، حتی تنکح زوجا غیره، حتی که این زن نکاح بکند با شوهری دیگر. عقد فقط کافی نیست، عقد بکند و بعد اون شوهر هم باش
معاشرت و زندگی بکند، همخوابی هم داشته باشد. و حدیث رفاعه معلوم مشخص است. امرأت رفاعه آمد گفت یا رسول الله شوهرم مرا طلاق داده رفاعه و من اسم صحابی دیگر برد که من با او عقد کردم، اما او عرض کنم که مردانگی ندارد، قدرت همخوابی ندارد، میتونم پیش شوهرم برگردم؟ رسول الله فرمود لا حتی تذوقی من عسیلته و یذوق من عسیلتک، یعنی تا زمانی که با هم بستر و هم خواب نشدید نمیتونی. بس حتی که عقد بکنه شوهر دیگر و اون شوهر بعد از همخوابی، بعد از زندگی طلاقش بده. فإن طلقها، اگر اون طلاقش داد شوهر دیگر، فلا جناح علیهما ان یتراجعا، گناهی نیست بر این دوتا، یعنی این زن و شوهر اول، این که بر هم دیگر رجوع بکنن. در چه صورتی؟ یعنی رجوع بکنن به نکاح جدید. ان ظن ان یقیم حدود الله، اگر فکر میکنن که حدود و قوانین الهی را و حقوقی که خدا تعیین کرده میتونن اونا را قائم بکنند. بله، پس ببینید این شوهر اول که 3 طلاقش داده، بعد از چند مرحله میتونه او را ازدواج بکنه. 1 عده زن تمام بشه، 2 این زن یک شوهر جدید بگیره، راه های حلاله هستن، 3 اون شوهر جدید باش همخوابی داشته باشه، 4 اون شوهر جدید طلاقش بده، 5 بعد از اینکه اون شوهر جدید طلاقش داد عدهش دوباره تمام بشه. چنانچه امام رازی همین 5 مرحله را ذکر فرموده. مذهب و جمهور المجتهدین ان المطلقه بالثلاث، کسی که طلاق ثلاثه گرفته، لا تحل لذلك الزوج، برای همین شوهر جایز نیست الا ب5 طرائق، بعد از 5 مرحله که تعتد منه، از همین شوهر زید عدهش تمام بشه. 2 و تعقد الثانیه، شوهر دوم بکر را ازدواج بکند. 3 و یطأها، بکر ازدواجش بکند. 4 ثم یطلقها، بکر او را طلاق بده. ثم تعتد منه، بعدا عده بکر را هم بگذراند، الان میتونه با زید اول ازدواج بکند. و تلك حدود الله یبینها لقوم یعلمون، اینها حدود الهی هستند، الله عزوجل اینها را بیان میفرماید برای قومی که بدانند. و اذا طلقتم النساء، بعد از بحث طلاق الله عزوجل میفرماید که طلاق اگر دادید و نزدیک بود عدهشون تمام بشه، فبلغن اجلهن، مراد از بلوغ کامل و رسیدن کامل عده نیست، بلکه نزدیک تمام شدن است. از قرینه معلوم میشه، از سیاق معلوم میشه. سیاق چیه؟ الله میفرماید و اذا طلقتم النساء، زمانی که شما طلاق دادید زنها را، فبلغن اجلهن، به مدتشون رسیدند، یعنی نزدیک بود. المراد مقاربته دون انقضائه، یعنی قریب بود مدتش تمام بشه، نه اینکه مدت تمام شد. فامسکوهن بمعروف او سرحوهن بمعروف، آن زنها را طبق دستور شرعی نگه دارید یا ترکشون کنید، رهایشون کنید طبق دستور شرعی. خب طبق دستور شرعی نگه دار در صورتی که هنوز عدهش تمام نشده. مثلا از 3 ماه 2.5 ماه رد شده، الان تصمیمت بگیر، یا نگهش دار یا بذار عده تمام بشه و بره برای خودش. اما به منظور ضرر رسانی نگهداری نکنید. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، به قصد ضرر نگهداری نکنید تا بر اونها تعدی و زیاده روی کنید، یعنی رجوع بکنید، دوباره معلقش بکنی بیچاره را
اسیر خودت بکنی؟ نه. و من یفعل ولا تمسکوهن ضرارا لتعتدون، اونا رو نگه نداری به خاطر ضرر تا بر اونها تعدی کنید. و من یفعل ذلك فقد ظلم نفسه، هر کسی این کار را بکند بر او زن ظلم نکرده، بر خود ظلم کرده، پرونده خودش را سنگین کرده. ولا تتخذوا آیات الله هزوا، آیات الهی را به باد مسخره نگیرید، عمل کنید به این آیات. اینا شوخی نیستند، شوخی داشته نباشی با آیات الهی. و یاد کنی نعمت خدا را، نعمت الله منظور اسلام بنویسید که ببینید به وسیله این اسلام عزیز خدا چه احکام نورانیه برای شما بیان کرده. ببین این قوانینی که در اسلام است در هیچ دینی نیست، همه چیز را الله عزوجل شست رفته برای شما بیان فرموده. لذا الله می فرماید واذکروا نعمت الله علیکم، یاد کنید نعمت های الله را که بر شما هستند. و ما انزل علیکم، و یاد کنید آنچه که الله نازل فرموده بر شما، من الکتاب والحکمه، از کتاب و حکمت. چه نعمت های خوبی هستند. کتاب و حکمت چیه؟ بعضی میگه هر دو عنوان مراد قرآن است، چون قرآن هم کتاب است هم پر از حکمت است، دستورات حکیمانه. و بعضی میگن نه، قرآن و سنت مراد است، چون هر جا مراد از کتاب قرآن است و مراد از حکمت چیه؟ سنت است. چنانچه آلوسی میفرماد المراد بهما القرآن الجامع للعنوانین، مراد از هر دو چیه؟ قرآن است که جامع هر دو عنوان است. او القرآن و السنه، یا مراد قرآن و سنت است. لذا الله میفرمه این نعمت را یاد کن که خدای عزوجل به شما دو تا نور داده، یکی قرآن یکی سنت، که یعظکم به، یعنی اینها را نازل فرموده در حالی که شما را به وسیله اینها الله موعظه می فرماید، ارشاد و راهنمایی می فرماید. و حال نسخه عمل واتقوا الله، از الله بترسید و از الله پروا داشته باشید. واعلموا ان الله بكل شيء علیم، نسخه تقوا، یقینا بدانید که الله بر هر چیز علیم است. خب و اذا طلقتم النساء فبلغن اجلهن، حال بیان چی هست؟ حرمت منع زن از نکاح دوم. یعنی چی؟ یعنی وقتی که زن را طلاق دادید، زن مطلقه شد، برای شما حلال نیست، برای شما جایز نیست که جلوی زن را بگیرید از اینکه ازدواج دوم میخواد بکنه. نه، زن را بعد از اون اختیار دارد، عیبی برش نیست، مطلقه هست، عدتش هم تمام شده. بعضی ها نمیگذارند که مطلقه بره ازدواج بکنه. الله می فرماید و اذا طلقتم النساء، هرگاه طلاق دادی زنها را، فبلغن اجلهن، مدتشون فرا رسید، یعنی عدت تمام شد. ببین در آیه گذشته هم بود فبلغن اجلهن، اینجا هم هست فبلغن اجلهن. اونجا نزدیک رسید مدتشون، اونجا ما ترجمه کردیم قریب شد، نزدیک شد که عدت تمام بشه. اینجا ترجمه میکنیم عدت تمام شد. چرا یک جمله را دو نوع ترجمه و تفسیر میکنیم؟ چون که اونجا قرینه هست، بعد از فبلغن اجلهن فرمود فامسکوهن بمعروف او سرحوهن بمعروف. معلوم میشه که از اون بلغن اجلهن مراد چی است؟ قاربن به اجلهن، به مدتشون نزدیک شدن. اینجا نه، فرمود که جلوشان را نگیر میخواد شوهر دیگه بگیره، پس معلوم میشه عدهش تمام شده. پس معنای بلغن اجلهن قرینه، سیاق و سباق چی میکنه؟ مشخص میکنه. پس فلا تعضلوهن ان ینکحن ازواجهن، تعضلوهن یعنی تمنعوهن، آنها را منع نکنید اینکه نکاح بکنند همسرانشان را، اذا تراضوا بینهم بالمعروف،
وقتی که راضی شدن بین خودشان بالمعروف. ببینید همسرانشون منظور کدوم همسر؟ همسر آینده، همسر جدید. همین شوهر را میگه الان مال شما نیست، شما چرا جلوش را گرفتید؟ به شما ربطی نداره. الخطاب للازواج المطلقین، اینجا خطاب به همین شوهری است که او را طلاق داده. این شوهرانی که طلاق دادند حیث کانوا یعزلون مطلقاتهم بعد مضی المده، چون در زمان جاهلیت اینها من میکردن مطلقات را، میگفتن عده که تمام شده همه حق نداری، تو مادر بچه های من هستی، تو حق نداری شوهر دیگه بگیری. نه خیر، الان با تو هیچ ربطی نداره، تو طلاق دادی، عده تو هم تمام شد، الان یه زن بیگانه هست. پس در جاهلیت چیکار میکردن؟ حیث کانوا یعزلون مطلقاتهم، مطلقات خودشون را طلاق میدادن بعد مضی العده، بعد از اینکه عده تمام شد. ولا يدعوهن ان يتزوجن ظلما و قصر الحمیه الجاهلیه، نمیگذاشتن اینا یک شوهر دیگه بگیرن از روی ظلم. نه خیر. فلا تعضلوهن ان ينكحن ازواجهن، اونها را منع نکنید از اینکه شوهرانشان را بگیرن. اذا تراضوا بینهم بالمعروف، وقتی که در میان خودشان راضی شدن، یعنی این زن با کسی دیگه، با یک مرد جدید، اما ارتباطشون طبق دستور شرعی باشد، طبق عرض کنم دستور دین و مروت باشد، نه اینکه یک سری ارتباطات نادرست بگیرن. اون وقت جلوشان را میشه گرفت. اولیای این زن، ورثه این زن، جلوش را میتونن بگیرن. پس مراد از معروف چیه؟ اینجا ما گفتیم دستور شرع. شرع برای خودش قوانینی داره. مثلا اگر یک سری ارتباطات نادرستی داره میتونن جلوش را بگیرن، جلوی زن را. یا اینکه با شوهری میخواد ازدواج بکنه که اون شوهر کفرش نیست، از نظر عرض کنم که نه سنی، زن مثلا 20 ساله هست، اون شوهر 70 ساله هست، 60 ساله هست. یا از نظر عرض کنم فامیلی و خانوادگی خیلی با هم دیگه تفاوت داره، از نظر دین با هم دیگه تفاوت داره، اینجا میشه جلوشون را گرفت. بالمعروف یعنی بما یحسن فی الدین والمروت من شرائطی به مهر المثل والکف. مثلا اون زن با مهر مثل، مهری که قابل قبول و توجه باشه، مهر بقیه فامیلش است، با چنین مهری ازدواج بکند و همچنین کف باشد، اون کفاءت، برابری از اون جهت هایی که در فقه آمده. لأن عند عدم عهدهما للاولیاء ان یتعرضوا، یکی از اینها نبود، اولیا میتونن که تعرض بکنند، اعتراض بکنند و جلوش را بگیرن. ذالک یوعظ به، اینجا تأکید هست بر تعمیل این احکام، این احکام را عمل کنید. الله میفرماید ذالک یوعظ به من کان منکم یؤمن بالله والیوم الاخر، اینها وعظ میشه به این مسائل هر کسی که ایمان به خدا و روز آخرت داشته باشد. ذالکم ازکا لکم و اطهر، این نکاح دوم پاک، باعث پاکی بهتر است برای شما، و اطهر پاکیزگی بیشتر. و اینکه خدا دستوری میده شما اجرا کنید. علت اینه که خدا مصالح شما را میدانه، شما نمیدانید. والله یعلم و انتم لا تعلمون، الله مصالح شما را میدانه، شما نمیدانید. خب این بحث طلاق بود. حال بحث رضاعت. اگر این زنی که طلاق داده شده از همین شوهر اول چی دارد؟ بچه دارد، بچه شیرخوار، الله میفهمد تا 2 سال شیرش بده، مزد بگیرد، البته اجبار نیست. والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین، مادران شیر بدهند بچه های خودشان را 2 سال کامل.
مدت شیر دادن 2 سال است. بعد از 2 سال از نظر جمهور فقها رضاعت ثابت نمیشه. امام ابو حنیفه رحمه الله میفرماد تا 2.5 سال ثابت میشه با توجه به آیه که در سوره احقاف خواندیم. و فتوای احناف بر اینه که احتیاط بکنیم، یعنی احتیاطا اونجا رضاعت را ثابت بکنیم تا 2.5 سال. پس والوالدات یرضعن، مادران شیر بدهند اولاد خودشان را حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعه. حولین کامل لازم نیست، این برای کسی است که مدت رضاعت را میخواد کامل بکند. خب این مادر وقتی شیر میده، هزینه مادر به کیه؟ به پدر بچه هست. علی المولود له، بر مولود له است، یعنی بر اون کسی که این مولود مال اوه. اینجا قرآن مشخص کرده مولود حقی کی هست؟ پدر است. پس بر اون کسی که مولود مال او هست، رزقهن، رزق این زنها هست، یعنی معاش اونها، هزینه های اونها، و کسوتهن، و کسوت اونها یعنی لباس اونها، بالمعروف طبق دستور شرعی. منظور طبق دستور شرعی هر چی که متعارفه، عرفه، بدون اینکه اضافه کم. یعنی نگاه بکند که شوهر وسعش، توانش، قدرتش چی اندازه است. غذا هم در همون حد بزن بده، لباس هم در همون حد. لا تکلف نفس الا وسعها، هیچ نفسی مکلف نشود مگر به اندازه وسعش. این هم به مرد برمیگرده هم به زن. زن را مکلف نکن بیشتر از توانش. زن مثلا نمیتونه شیر بده، خب مجبورش نکنید. یا شوهری دیگه گرفته شوهر نمیذاره. بالاخره یا اینکه مرد را از وسعش بیشتر مکلف نکنید. مرد میتونه مثلا در حد 500,000 تومان 600,000 تومان برایش لباس بخره، بگیم نه باید 3 میلیونی بگیری، از وسعش بیشتر. یا مثلا غذای در این حد میتونه بده، بگیم نه غذای در این سطح بده. نه، لا تکلف نفس الا وسعها. لا تضار والدة بولدها، مادر نسبت به فرزندش نباید رنج داده بشه، ضرر داده بشه، چیزی که برای ضرر نباید بکرد. ولا مولود له بولده، و همچنین پدر هم نباید ضرر داده بشه نسبت به پسرش. و علی الوارث مثل ذلك، پدر مرده الان وارث هم مثل همین است، یعنی وارث را هم نباید بیشتر از توانش اذیت کرد. خب فإن ارادا فصالا عن تراض منهما، شیرش داد، بعد از شیر دادن پدر و مادر اراده کردن، چه این پدر و مادر بچه که با از هم دیگه جدا شدن چه با هم زندگی میکنن، اگر اراده کردن فصال بچه را، یعنی از شیر جدا کردن بچه را، عن تراض منهما، از با رضایتی که صادر شده از هر دو، تراض صادر عنهما، و تشاور، و با رایزنی و مشورت، فلا جناح علیهما، گناهی نیست. اونا به این نتیجه رسیدن بیشتر از این 1 سال شیر ندیم، الان شیر خشک بدیم، برای مادر ضرره، اشکال نداره. و این اردتم ان تسترضعوا اولادکم، اگر اراده کردید برای بچه خودتون مرضعه بگیرید، زن شیرده، یعنی یه جای دیگه به یک زنی تحویل بدید، پول بدید که او شیر بده، و اگر اراده کرده این که طلب رضاعت کنی برای اولادتان، فلا جناح علیکم، گناهی نیست. اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف، وقتی که تسلیم کردید، یعنی اون حق الزحمه را به مرضعه جدید، آنچه که دادید بالمعروف. واتقوا الله، نسخه عمل همه این احکام تقوا است. اگر از خدا بترسید حقوق را رعایت میکنید، حق مادر را، حق پدر را، حق مرضعه را. واعلموا ان الله بما تعملون بصیر، این نسخه تقوا است. در این مسائل خیلی رعایت کردن حقوق مهم است، حقوق العباد. به همین خاطر شما گاهی که قرآن مطالعه میفرمایید، تلاوت میفرمایید، دقت بکنید در میان مسائلی که به حقوق العباد مربوطه، بالخصوص مسائلی که بین زن و شوهر است، در سوره طلاق 5 بار واتقوا الله آمد، بحث تقوا آمد. در این مسائل تأکید به تقوا بیشتر است. رعایت کردن حقوق بندگان خدا خیلی مهم است. الله حقش را میبخشه، ولی بندگان باید حقشون بخشیده بشه. برای نجات انسان مهم است.
لذا الله می فرماید والذین یتوفون منکم. بعد از این مسئله طلاق و مسئله رضاعت، مسئله عدت می آید. عدت مطلقه را خواندیم، 3 قروء، زنی که طلاق داده شده. اما زنی که شوهرش مرده، این زن عدهش 2 حال داره. اگر این زن حامله نیست، عدهش 4 ماه و 10 روزه. اگر حامله هست، عدهش وضع حمله. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا، آنهایی که وفات داده می شوند، یعنی جانشون گرفته میشه، از شما می میرند. ویذرون ازواجا، و ترک می کنن پشت سر زنانی، همسرانی. یتربصن، این زنها انتظار بکشن برای خودشان 4 اشهر و 10، 4 ماه و 10 روز. فاذا بلغن اجلهن، وقتی که رسیدن به مدتشان، یعنی 4 ماه و 10 روز تمام شد، فلا جناح علیکم، بر شما بقیه ورثه گناهی نیست، فیما فعلنا، در آنچه که انجام میدهن اون زنها، فی انفسهن، در حق خودشون، طبق دستور شرعی. یعنی اون هرچی میخواد بره ازدواج بکنه، شوهر جدید بگیره، برای شما گناهی نیست، شما جلوشون را نگیرید. والله بما تعملون خبیر، الله به آنچه که شما عمل میکنید خبر دارد. لذا اگر تعدی بکنید هم خدا خبر دارد. ولا جناح علیکم فیما عرضتم به من خطبة النساء. الله عزوجل بیان میفرماید که در زمان عده، زن در عده میگذراند، شوهرش مرده، کسی میخواد بعد از عده با این زن ازدواج بکنه، خب جایز نیست الان در زمان عده بره بگه که عدت تمام شد، من و تو با هم ازدواج میکنیم. در زمان عده نه. خب شاید کسی بترسه، میگه یه وقت این زن نره، شوهری دیگه نگیره، از دست من نره. شریعت اجازه داده در حد تعریض. تعریض یعنی اشاره و کنایه. کنایه اشاره میتونه بکنه که اون زن متوجه بشه. مثلا بگه که من خیلی دلم میخواد که یه ازدواج دیگه بکنم یا یه بیوهی بگیرم. خب اون زن متوجه میشه، اشاره به اون هست. صراحتا گفتن گناه هست، این در عده هست. لذا الله میفرماید ولا جناح علیکم فیما عرضتم، گناهی نیست بر شما در آنچه که تعریض کردید، اشاره کردید به آن، من خطبة النساء، از پیغام زن، پیغام برای زنان، پیغام نکاح برای زنان تعریض کردید. به پدرش، به برادرش، به مادرش گفتی که من خیلی دلم میخواد که همین زودی های زن بگیرم، و این تعریضه. او اکننتم فی انفسکم، یا در دلتون مخفی کردید، اون زن در عده هست، ازدواج کردن با او یا حرف ازدواج زدن ممنوع است. اگر تو دل انسان داشته باشه ممنوع نیست. خب این علت که چرا خدا به شما اجازه داد تعریض بکنید، اشاره بکنید، کنایه، چون خدا میدونه که اگر سخت بگیره شما بعد چیکار میکنه؟ حریم را میشکنه. اصلا میترسی فلانی فلان زید فردا نیاد، میگه ببین من خواهانت هستم، من خواستگارت هستم. شما یاد میکنید. به همین خاطر الله عزوجل به خاطر اینکه مرتکب این ممنوع نشوید، اجازه چی داد؟ تعریض داد. علم الله انکم ستذکرونهن، الله میداند که شما ان قریب با اونها ذکر میکنید، یاد میکنید، به همین خاطر اجازه داد. ولکن لا تواعدوهن، اما مواظب باشید که با اونها وعده نگذاری به صورت مخفی که من و شما با هم ازدواج میکنیم. الا ان تقولوا قولا معروفا، مگر اینکه سخن معروف بگوید. سخن معروف پای نیست بنویسید اشاره و کنایه، یعنی یک سخنی که شرع اجازه داده که در اون سخن پیغام نکاح صریح نباشد، خواستگاری صریح نباشد، یک سری اشاراتی باشد.
ولا تعزموا عقدة النکاح حتى یبلغ الكتاب اجله. عزم نکنید، قصد نکنید به صورت پخته عقد نکاح را در حال حاضر حتی که کتاب به مدتش برسد. کتاب یعنی عدتش تمام بشه. واعلموا ان الله یعلم ما فی انفسکم فاحذروه. بدانید که الله میداند اون چی که در دل شماست. فاحذروه، بر حذر باشید. از چی؟ از مخالفت دستورات خدا. یعنی اگر در دل شما قصد خیانت، هم خدا میداند. قصد ازدواج واقعی هم الله میداند. و اگر قصد بدی هست ترغیب به توبه است. واعلموا ان الله غفور حلیم. و بدانید که الله عزوجل غفور است اگر توبه بکنید، حلیم است بالفرض اگر قصد بد داشته باشید. زود اگر مؤاخذه نمیکنه به خاطر حلمش هست. خب پس زن مطلقه و معتده را میشه که اشاره کرد، اما در عده خواستگاری ممنوع است. لا جناح علیکم. از این آیه الله عزوجل عرض کنم که بحث دیگری مطرح می فرماید، بحث مهریه و بحث متعه. ببین اگر کسی زنی را عقد کرد و هنوز با زن زندگی مشترک آغاز نکرده، با هم دیگه خلوت نکردند، با هم دیگه رابطه نداشتند، رابطه جنسی و خلوت هم نداشتند، خب این زن را قبل از اینکه زندگی بکنه در همون زمان نامزدی طلاق داد. خب احساس میکنه که ما نمیتونیم با هم زندگی بکنیم. الله میفرماید که اشکالی نداره اگر زنها را در این حال طلاق بدید. خب حال دو صورت داره. برای این زن مهر تعیین شده یا نشده؟ مهر تعیین نشده. مهر که تعیین نشده واجب است وقتی این زن را طلاق داد یک دست لباس. متعه یعنی یک دست لباس، دست لباسی که عرف است، مثلا 3 تکه باشه، پیراهن و جفتش پیراهن و شلوارش باشه و اون چادر بزرگ یا همون روسری و مقنعه هرچی باشه. و اگر مهری تعیین شده، مثلا 20 سکه مهر تعیین کردند، قبل از ازدواج طلاقش داد، نصف مهر بر شوهر چی است؟ لازم است. این دو حکم را الله بیان می‌فرماید. لا جناح علیکم، گناهی نیست بر شما، ان طلقتم النساء، اگر زنها را طلاق دادید، ما لم تمسوهن، تا زمانی که دست نزدید اونها را، یعنی خلوت نکردید و همخوابی. او تفرضوا لهن فریضه، یا اینکه تعیین نکردید، تا زمانی که تعیین نکردید برای اونها فریضه یعنی مهری. اون وقت طلاق داد و تعیین نکرده چیکار بکند؟ و متعوهن علی الموسع قدره، و اونها را متاع بدید یعنی دست لباس بدید. چه اندازه؟ علی الموسع قدره، این کسی که توانگر است، شوهر اگر توانایی مالی داره به اندازه تواناییش، وضعش خوبه، یک دست لباس خوب. و علی المقتر قدره، اما اگر کارگر است وضعش ضعیفه، خب یک دست لباس ضعیف. متاعا بالمعروف، ای متعوهن متاعا بالمعروف، این مفعول مطلق متعوهن است. اونها را دست لباسی بدید، دست لباسی طبق دستور شرعی. حقا علی المحسنین، این صفت متاعا هست. ای متاعا حقا، حقا اینجا به معنی واجب فقها میگویند. تنها متعی که واجب همین یکی است، چون زن مهری ندارد، نصف مهری ندارد، مهری تعیین نشده، این دست لباس قائم مقام چی میشه؟ مهر میشه، قائم مقام نصف مهر. پس حقا یعنی حقا واجبا علی المحسنین، بر نیکوکاران. خب صورت دوم اینه که شما چی کرده بودید؟ برای زن تعیین کرده بودید، مهر تعیین کرده بودید، اما هنوز به زندگی مشترک نرسیدید
به رابطه بین ارز کنم شما و زنتون نرسیدید، طلاقش دادید. خب اینجا نصف مهر است. و ان طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، اگر آن زنان را طلاق دادید قبل از اون که اونها را دست بزنید، یعنی رابطه داشته باشید، و قد فرضتم لهن فریضه، در حالی که تعیین کرده بود برای آنها فریضه ای، یعنی مهری تعیین کرده بودید، فنصف ما فرضتم، پس نصف آنچه که تعیین کردید، نصف 20 سکه هست 10 تا بگیرید بدهید بهشون. الا ان یعفونا، مگر زن چی بکند؟ معافو بگه 10 تا نمیخوام مال تو، همین که طلاق دادی بسه، یا بگه 5 تا بده کافیه. خود زن معاف بکنه نصف را یا بعضی از نصف را، یا شوهر معاف بکنه. چطور شوهر معاف بکنه؟ شوهر برو چند تا سکه هست؟ 10 تا هست. او معاف بکنه، بگه همینطور که باهات رابطه نداشتم من 20 تا کامل بهت میدم. این منظور از معافی. الا ان یعفونا، یعفونا جمع مؤنثه، مگر اینکه اون زنها عفو بکنند، او یعفو الذی، یا عفو بکند اون شوهری که بیده عقدة النکاح، به دست اون شوهر عقد چی هست؟ نکاح و ازدواج. اما الله عزوجل به عفو تشویق میکنه. متاسفانه زنان و شوهران که از هم دیگه جدا میشن خیلی سخت میگیرن. زن سعی میکنه هرچی مال هست از شوهر بگیره، شوهر سعی میکنه از زن بگیره. اینجا عفو بهتره، گذشت بهتره. جوانمردی و گذشت اینه که شوهر بگه الان که زندگی نشده هر چی زندگی مال تو، برو یخچالش مال تو، فرشش مال تو، همه را بده. همین داغ جدایی خودش زیاده. وقتی که عفو بکنه خدا خیلی عفو را دوست داره، عوض بهش میده. و اگر از به خدمت شما زن هم عفو بکنه، میبینه شوهر فقیره، فردا زن دیگه نمیتونه، زن بگه من نمیخوام ازت، هر چی از مال تو. هر کدوم عفو بکنه اون تقوا را بیشتر رعایت کرده. و ان تعفو اقرب للتقوى. لذا الله میفرماید که فنصف ما فرضتم الا ان یعفون او یعفو الذی بیده عقدة النکاح، مگر معاف بکند اون کسی که به دستش عقد نکاح است، یعنی طلاق به دست اوه شوهر. و ان تعفو اقرب للتقوى، این که عفو کنید شما این به تقوا نزدیک تر است. واقعا متقی و خدا ترس اونی که عفو بکند. لذا داستانی نوشته بود که یک عالم صالحی بوده، به هر حال با همون غریبی که داشته یه زنی گرفته و یه زندگی خوبی براش درست کرده، این طرف اون طرف مال جمع کرده. عالم جوانی، یکی از علما نوشته بود، البته این اتفاق در هندوستان افتاده. و به هر حال اخلاقش، مرامش، همه چیزش خوب بوده، اما زنش ناشزه بوده. زن گفته من با تو زندگی نمی کنم. هر کاری کرده زن باش زندگی نکرده. آخر پدرش را خواسته که این دخترت با من زندگی نمیکنه، امام مسجد هم بوده. پدرش گفته وقتی که زندگی نمیکنه طلاقش بده. هرچی با دخترش صحبت کرده به جایی نرسیده. گفته طلاقش بده. گفته اشکال نداره، وقتی زن دوست نداره با من زندگی بکنه طلاق میدم. طلاق داده و در رابطه با وسایل خانه گفته هر چی دارم مال تو، من زندگی با تو را میخواستم، تو که نمیخوای این وسایل به درد من نمیخوره. همه وسایل را به اون زن داده و بعد میگه که همون خانه را با وسایل، حتی یه چوب کبریتی نبرد برای خودش، فقط لباساش جمع کرد رفت همون مسجدی که نماز میداد، تو همون حجره مسجد نشست و میگه خیلی این احسانش بر پدر این دختره بسیار سخت شد که مقصر هم دختر من بود، بعد اینقدر بذل کرد، نادار هم بود، عالم فقیری بود، ولی واقعا کسی که جوانمردی داشته باشه. و ان تعفو اقرب للتقوى. میگه مدتی گذشت، سالی گذشت
و بالاخره این دختر این زنه همه مال را جمع کرد رفت، بعد شوهر دیگه گرفت. شوهر دیگه که گرفت بعدا اون پدر دختر دومش را قانع کرد، گفت این خیلی انسان با مروتیه، من دلم میخواد اون خواهرت که باش ازدواج نکرد تو را به عقدش در بیارم. بعد این دختر دومش را اون عالم را دوباره خواست، دختر دومش را به عقدش در آورد و همه هزینه ها را باز این پدر داد. یعنی جواب اون احسان را. انسان باید اینطور جوان مرد باشه، مروت و مردانگی داشته باشه. وقتی که زندگی زن برای انسان نمیشه، وسایل چیه که انسان اونجا هی درگیر بشه؟ تو این حل اختلاف ها همش درگیرند. اون میگه یخچال مال منه، اون میگه پشتی مال منه، اون میگه فلان چیز مال منه. وقتی که زندگی که به دردت نخورد، این 4 تا پتو به چه دردت میخوره؟ انسان باید در چنین موارد بذل و بخشش داشته باشه و این به الله عزوجل این اخلاق را، اخلاق گذشت را بالخصوص در این مسائل بیشتر میپسنده. آیه اشاره قرآن را نگاه فرمایید چقدر الله تاکید فرموده. اولا فرموده و ان تعفو اقرب للتقوی، عفو کنید این به تقوا نزدیکتره. و بعد دوباره الله تاکید فرموده ولا تنسوا الفضل بینکم، فراموش نکنید فضل بین خودتون را، یعنی نسبت به هم دیگه احسان کنید. دشمن نیستید که از هم جدا میشید هی سعی میکنه اون بیشتر برای خودش امتیاز بگیره. زندگیتون نشد. ان الله بما تعملون بصیر، الله عزوجل به اون چی که شما عمل میکنید خوب بیناست، خوب میداند. و بعد از این الله میفرماید حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى، حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى. این آیه نماز است. این چه ربطی با این مسائل داره؟ این امر مصلح است. این امر مصلح است. امر مصلح عرض کردم این امر مصلح کمک میکنه، ممد و معاون است در انجام امر انتظامی. چون نماز انسان را تزکیه میکنه، نماز در انسان تقوا را اضافه میکنه، خدا ترسی را اضافه میکنه، بذل و بخشش را، اخلاق را، همه چیز را اصلاح میکنه. ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. پس نماز انسان را اصلاح میکنه، تزکیه میکنه. انسان که اصلاح بشه اون وقت در این مسائل بهتر کوتاه میاد. قبلا هم عرض کردم در میان امور انتظامیه گاهی امر مصلحی ذکر میشه. لذا الله میفرماید حافظوا علی الصلوات، بر نمازها محافظت و مداومت بکنید. والصلاة الوسطى، بالخصوص نماز وسطى. نماز وسطى چیه؟ بیشتر تفسیرها اشاره به این دارد که والصلاة الوسطى یعنی صلات عصر. از یک جهت نگاه بکنیم از نماز صبح تا شب در وسط عصر. و باز قرائت عبدالله بن مسعود هم است که والصلاة الوسطى صلات العصر. در اون صلات العصر اصلا در قرائت، اگرچه قرائت شاذی هست، واحد است، اضافه هست. و روایت های دیگری هم هست که صلات وسطی. چرا؟ مگر برای بعضی مردم نماز صبح سنگین تره، برای بعضی ظهر سنگین تره، بالخصوص کسانی که خوابالو هستند برای اونها نماز صبح خیلی سنگینه. برای بعضی که ظهر میخوابند نماز ظهر سنگینه، برای بعضی عشاء سنگینه. اما صلات وسطی این وقت کاروبار است، وقت تجارت و درآمد است. طلاب تجربه ندارند ولی مردم تجربه دارند که خواب را انسان قربان بکند و نماز بخواند آسانتر از این که مغازه را قربان بکنه، منافع از کنم که دلاری را انسان قربان بکنه، ببنده بره نماز بخوانه. لذا اون سخت تره. بنابراین از بعضی جهت ها نماز عصر خیلی سنگین تره. اما یکی از علما و مفسرین معاصر
دیدم ایشون نوشته خدا که تعیین نکرده صلات وسطا فرق میکنه به اعتبار افراد و انسانها. برای بعضی مثل مردم بازار و مردم تاجر صلات وسطا همون صلات عصر است، برای اکثرا همونه. برای بعضی مثلا صلات وسطا چیه؟ نماز فجره. ما از هر جا شروع بکنیم میشه که یکی را نماز وسطا قرار، مثلا از اول شب شروع بکنیم، مغرب و عشاء دوتا، فجر میشه وسط، بعد ظهر و عصر. اگر از هر نماز شروع بکنیم خب نماز سوم وسطا هست. پس نماز وسطا برای بعضی یک نمازه، برای بعضی یک نمازه، ولی خب راجح همون صلات عصره. و قوموا لله قانتین، و بیستید برای الله قانتین. قانت یعنی تابع، بعضی تفسیر میکنه ساکتین، یعنی در نماز سکوت را رعایت کنید. الان بعضی از فقها معتقدن پشت سر امام میشه قرائت خواند، بعضی معتقدن که قرائت نمیشه خواند، قرائت امام برای مقتدی هم قرائت، اونها از قانتین استدلال میکنن، بعضی ها این را تفسیر کردن به ساکتین، حتی بعضی از صحابه. خب نماز اینقدر مهمه که اگر حالت خوف باشه هم نماز ساقط نمیشه. فان خفتم، اگر میترسیدید، فرجالا او رکبانا. رجالا یعنی پیاده. پیاده به چه معنی؟ در حالت راه رفتن میشه. از نظر فقهای دیگه بله، از نظر احناف نه. پس احناف رجالا را چی معنی میکنن؟ رجالا از ابن مسعود رضی الله عنه روایتی است، ای قیاما علی اقدامهم. رجالا یعنی سرپا. سرپا میتونید سرپا بیست نماز بخوان، نمیتونی بر سواری بشین و نماز بخوان. یعنی به هر حال خوف، در حالت خوف هم ترک نمیشه. فإن خفتم فرجالا ای قیاما علی اقدامهم او رکبان، یا سوار. این حالت اضطرار. اما فاذا امنتم، وقتی که ایمن شدید، خطر رفع شد، فاذکروا الله کما علمکم، الله را یاد کنید. نماز ذکری است، نماز بخونید، الله را یاد کنید همان گونه که شما را تعلیم داده، آموزش داده، یعنی به حالت عادی. ما لم تکونوا تعلمون، اون چیزی که قبل از این تعلیم نمیدونستید، قبلا نمیدونست. الله چطور نشان داد نماز بخوانید؟ به همون صورت نماز بخوانید. صدق الله العظیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. صدق الله مولانا. اللهم صل على محمد. در آیات گذشته احکامی در ارتباط با هم عده و هم مهریه و طلاق، رضاعت، مدت رضاعت و غیره خواندیم. در وسط امری از امور مصلح بیان شد. این آیه‌ای که تلاوت گردید والذین یتوفون منکم و یذرون ازواجا، دستور دیگر در این آیه هست برای متوفی عنها زوجها. اون چه که ما در گذشته خواندیم، عده متوفی عنها زوجها 4 ماه و 10 روز است.
آنچه که در این آیه هست، الله میفرماید که کسانی که از شما جان میدهند و دنیا را ترک میکنند برای همسرانشان وصیت کنند که تا 1 سال اونها را نفقه بدند، تا 1 سال به اونها اجازه استفاده بدهند و از خانه اخراجشون نکنند. حال بظاهر این 2 آیه با هم تعارض دارند. این آیه میگه متوفی عنها زوجها تا 1 سال در خانه شوهر بماند و شوهر خودش وصیت بکند. اون آیه حکمش اینه که 4 ماه و 10 روز عده بگذراند و بعد از اون بره. جمهور معتقدند این آیه منسوخ است. این در ابتدا بود که تا 1 سال بیرونشون نکنید، وصیت کنید تا 1 سال نان و نفقه بهشون بدهند، بعدا سهم خودشون را بگیرند و بروند. و اون آیه 4 اشهر و 10 اون چی هست؟ ناسخ هست. چنانچه قرطبی فرموده منسوخ کله عند جمهور العلماء. همه این آیه، چه وصیت برای متاع، چه وصیت برای سکنا، همه این چی هست؟ منسوخ هست. اما نزد بعضی از علما این آیه منسوخ نیست. اولا من نظر امام رازی رحمه الله را میخوانم. امام رازی میفرماید ثم ان الله نسخ هذین الحکمین، این 2 حکم را خداوند منسوخ فرموده. اما الوصیت بالنفقه والسکنه، که شوهر وصیت بکند که زن من را تا 1 سال نفقه بدهید و همچنین سکونت بدهید. قرآن الان حقش را مشخص کرده. آیه میراث گفته که به این زن 1/8 میرسد، اما 1/8 خودش را بگیرد و بره برای خودش نفقه بکند، سکنا اجاره بکند، هر کاری میکند. میفرماید که فلأن القرآن دل على ثبوت الميراث لها. امام رازی میفرماید که قرآن دلالت میکند بر این که آیه قرآن که میراث برایش ثابته. و سنت دل على انه لا وصیت لوارث، و سنت میگوید که برای وارث وصیتی نیست. فصار مجموع القرآن والسنة ناسخا للوصية للزوجة بالنفقة والسكنى في الحول. پس هم آیه قرآن را و سنت رسول الله را که فرمود لا نفقة لوارث، اینها را در کنار هم قرار میدیم. اینها ناسخ میشن برای این صورتی که میگوید شوهر برای زنش وصیت بکند که به این زن من تا 1 سال نفقه و سکنا بدید. اون آیه خود به خود این را چی میکند؟ نسخ میکند. اما شیخ ما حضرت حسین علی رحمه الله، ایشون از آن جایی که سعی و تلاششون بر این هست که هیچ آیه منسوخ قرار نگیرد، ایشون میفرماید که این آیه منسوخ نیست. این آیه طوری توجیه بشه، طوری تفسیر بشه که نیازی به نسخ آیه نشود. ایشون میفرماید اون آیه سر جای خودش و این آیه سر جای خودش، این 2 آیه با هم تعارض و تناقضی ندارند. چگونه؟ اون آیه حق وجوبی را، اون چیزی که واجب است، بیان کرده که 4 اشهر و 10. این 4 ماه و 10 روز حق چیش هست؟ عده هست، باید بگذرانه، باید در خانه شوهر باشه، او واجب است. و حکمی که در این آیه بیان شده این مستحب است. این چیه؟ مستحبه. مستحب اینه، ببینی شوهری که میمیرد تا 4 ماه و 10 روز زن در سوگش است. بعد از اینکه 4 ماه و 10 روز سوگش تمام بشه، عدهش هم همینه.
عدهش هم تمام بشه، زن اگر بالفرض پدر نداشت، برادر نداشت، کسی را نداشت، کجا بره؟ زن باید یک جایی داشته باشه. بعد از اینکه عدهش تمام بشه چند ماه دیگه طول میکشه تا شوهری بالفرض برایش پیدا بشه، یا جایی برای خودش پیدا بکنه. بنابراین میفرماید که شوهر وقتی که میخواد بمیره وصیت بکنه که من که مردم این زن بیچاره رو بیرون نکنید. به بچه هاش بگه، به برادرایش، پدرش، این زن را از خونه بیرون نکنید، این را بیرون پرت نکنید، تا 1 سال نفقه هم بهش بدید، جایی هم بهش بدید، تا 1 سال زن تکلیفش تعیین میشه. 4 ماه خودش چیه؟ 4 ماه 10 روز عدتشه. 8 ماه دیگه بالاخره هر طور بشه هم برای خودش فکر جایی میکنه، هم برای شوهری پیدا میشه، خلاصه تکلیفش تا 1 سال تعیین میکنه. پس به خاطر اینکه این زن ضایع نشه، این زن در بدر نشه، وصیت، این وصیت مستحب است، این حق وجوبی نیست. پس اگر ما به معنای استحبابی بگیریم، آنگونه شیخ رحمه الله فرموده نیازی نداریم که این آیه را ما منسوخ قرار بدهیم. دقت بفرمایید. والذین یتوفون منکم، آنهایی که جانشان گرفته میشه از شما، وفات داده میشوند، و یذرون ازواجا، و ترک میکنن زنانی، همسرانی، وصیتا لازواجهم، وصیت مفعول مطلق است، فلیوسو، وصیت بکنند، وصیتی برای همسرانشان. وصیت چی؟ متاعا، بنیس بیان وصیت، متاعا الى الحول وصیت بهرهگیری این زن تا 1 سال، غیر اخراج، بدون اینکه اخراج بشه تا 1 سال. متاع هم شامل سکنایش میشه، هم شامل نفقهش میشه، تا 1 سال از مال شوهر استفاده بکنه. فان خرجنا، اگر خارج شدند، یعنی خودشون قبل از 1 سال، معلوم میشه این حکم وجوبی نبوده. نظر شیخ رحمه الله درسته. الله میفرما اگر خودشون خارج شدن گناهی نیست. پس این حکم استحبابیه، شما اونها را وصیت کنی بیرون نکنند. اگر بعد از 6 ماه مثلا، البته بعد از عده اگر خارج شد، بعد از اون 4 ماه 10 روز، اون 4 ماه 10 روز که واجبه. فان خرجنا، اگر خارج شدند یعنی بعد از عدت، فلا جناح علیکم، گناهی نیست بر شما، فیما فعلن فی انفسهن من معروف، آنچه که اون زنها انجام میدن درباره خودشون طبق دستور شرعی. یعنی میخوان از ازدواج بکنند، شوهر جدید بگیرند، برای شما گناهی نیست. والله عزیز حکیم، خداوند غالب هر کاری الله انجام میده، ولی در این احکامش حکمت است، در این دستوراتش حکمت های نهفته است. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا علی المتقین، برای تمام مطلقات اینجا بنویسید. ببینید اون مطلقی که مهری نداشت و نصف مهری نداشت، اونجا عرض کردیم یه دست لباس متعه چیه؟ واجبه. اما بقیه زنهایی که طلاق داده میشن به همه متعه دادن این مستحبه. اینجا وللمطلقات، تمام مطلقات، این حکم استحبابیه. زنی که طلاق داده میشه، چه مهر داره چه مهر نداره، چه قبل از عرض کنم که دخول، چه بعد از آن هست، یک دست لباس بهش داده بشه. متاع بالمعروف، طبق دستور شرعی، حقا علی المتقین، این حقی هست بر اهل تقوا. كذلك يبين الله لكم آیاته، الله میفرماید این گونه خداوند بیان میفرماید برای شما آیاتش را. آیات که در این آیات شما خواندید هم احکام معاش بود، هم احکام معاشرت بود. الله این گونه آیات و احکام را بیان میفرماید لعلکم تعقلون، این حکمت تبیین است، شاید شما بفهمید، درک کنید، از عقل خودتون کار بگیرید. الم تر الى الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف حذر الموت،
بعد از اینکه این احکام که درباره امور نظم و نسق زندگی بودند، امور انتظامیه بودند، مسائل طلاق، عده، مهریه، اینا را که خواندیم، حال مجدد برمیگردیم به مسئله سابق. مسئله سابق بحث جهاد و انفاق بود. اینجا موضوع جهاد اعاده میشه. الله عزوجل میفرماید که دیدی اونهایی را که از خانه هایشون خارج شدن در حالی که هزاران نفر بودند از ترس مرگ. از ترس مرگ. منظور اینه که انسان نباید از مرگ بترسه اونطوری که ما میترسیم. بعضی ها فکر میکنند در راه جهاد و در مسیر جهاد لازما مرگ است. الله میفرماید نه، مرگ نیست. اگر بعضی از مرگ میترسن، خدا بدون اون مرگ به هر صورت میاد، در راه هر راهی میاد. بنده همیشه مثالی عرض میکنم که در این مثال آدم میفهمه مرگ میاد. میگه یه تاجری بود، بازرگانی، تاجری، کاسبی، مهمان شد. مهمان کسی که تو دریا کار میکرد، ناخدا بود، کشتیران و کشتیبان بود. خونش مهمان شد، دید که این کارش خیلی خطرناکه. این همش با کشتی وسط دریا، هر وقت خطر موج هست، خطر مرگ هست. به او گفت که کار پدر شما چی بود؟ او گفت پدر من هم شغلش همین ناخدایی بود. بعد گفت که پدر شما چطور فوت کرد؟ گفت پدر من یه روزی رفته بود دریا، طوفان آمد و خلاصه زد کشتی را شکست و پدر من غرق شد تو اون موج و فوت کرد. این ترسید. گفت پدر بزرگ شما کارش چی بود؟ گفت پدر بزرگ من هم کارش همین بود. او چطور مرد؟ اونم تو دریا مرد. عجب، پس همه اینا تو دریا مردن. بعد این دوستش را میخواست که بگه که دیگه این شغل را ویل کن، ترک کن. گفت شما نمیترسی یک روزی برای شما همون اتفاق بیفته، دریا مواج بشه، بزنه کشتی را، شما هم غرق بشید؟ او مطمئن بود که مرگ به دست خداست، هر وقتی که وقتش بشه. او به دوستش گفت، میخواست اینو تفهیم بکنه، بفهمونه. گفت که پدر شما کارش چی بود؟ گفت پدر من بازرگان بود، مثل خود من، کاسب بود، تو بازار کار میکرد. گفت که مرگ ایشون چطور آمد؟ گفت هیچی، مدتی پیش به هر حال مریض شد تو خونه، چند وقت مریض بود، همونطور آخر فوت کرد. گفت پدر جدت چه کاری بود؟ گفت اونم بازرگان بود. باز گفت اون چطور مرد؟ گفت اونم همینطور تو خونه مریض شد، بعد از مریضی طولانی مرد. گفت تو نمیترسی یک روز تو هم مریض بشی، همینطور تو خونه بمیری؟ معنیش اینه که مرگ همونطور برای پدر و جدت آمده و پدر جد من آمده، اونا تو دریا آمده، این تو خونه آمده، هر وقت بیاد میاد، هر وقت خدا نوشته همون وقت میاد. این نیست که انسان حتما اگر این کار را بکنه زودتر میمیرد. نه، اذا جاء اجلهم فلا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون. الله اجل را نوشته، برای بعضی تو جوانی نوشته، برای بعضی تو پیری نوشته. این نیست که هر کس جهاد رفت میمیره. خب درباره شأن نزول این آیات میفرمایند که عده‌ای بودند از بنی اسرائیل، پیامبرشون به اونها گفت که میریم به جهاد. اینها گفتن نه، ما جهاد نمیاییم. اونها بخاطر از ترس جهاد و از ترس دشمن خارج شدند از خانه هایشون، رفتن جای دیگه زندگی بکنن. اونجا که رفتند همه را خداوند یک لحظه موت داد، همه مردند. بگیرید شما که از مرگ میترسید، اینم مرگ. بعد اون پیغمبر دعا کرد، خدایا اینا اشتباهی کردن، اینها را دوباره زنده بکن تا درسی باشه برای اینها، برای دیگران. الله دوباره زنده کرد و بعدا الله عزوجل دستور داد جهاد کنید. بعد اونها جهاد کرد. بعضی میگویند نه، اینها از پیش طاعونی فرار کرده بودند. دستور
اسلام اینه که هرگاه طاعون و وبا تو شهری آمد کسی وارد اون شهر نشه، کسی از اونجا فرار نکنه. فرار کردن هم ضرر داره. مثل همین کرونا امروز مثلا تو چین آمد، کسی فرار کرد از اونجا که اون نگیره، خبر نداشت اون وبا داشت، اون آمد وبا رو تو شهر خودش چی کرد؟ پخش کرد. پس بیرون شدن هم این ضرر را داره. لذا انسان از اونجا فرار میکنه، از ترس مرگ میره جایی اونجا خدا میکشه. بعضی میگن تو این شهر اینها وبا آمده بود، اینها فرار کردن، از شهر خارج شدن، گفتن ما رو نگیره. اون جایی که رفتن همه را گرفت، همه مردند. الله نشون میده که هر که از مرگ بترسه من او را میکشم. بعدم پیغمبر زمان دعا کرد، اینها دوباره زنده شدند. الله نشان داد که من میکشم، من زنده میکنم. الان قرآن مشخص نکرده، بعضی گفتن طاعونی بود، بعضی گفتن جهاد بود. خلاصه ما هم کار نداریم، قرآن که مبهم گذاشته ما هم همینطور به صورت مبهم همین قدر فقط ما از قرآن این نکته را میگیریم که هر کسی که از مرگ فرار بکنه، چه از جهاد، چه از وبا، چه از طاعون، چه از بلای دیگه، هر جا که موت مقدرش بشه میگیره، اون فرار کردن او را نجات نمیده. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده. هر جا باشید مرگ میاد به سراغتون. شما تو اون کاخها و قلعه های محکم باشید، هم مرگ میاد همونجا. عرض کنم که مرگ به هر حال انسان با فرار از مرگ نجات نمییابد. لذا الله عزوجل میفرماید که الم تر الى الذين خرجوا من دیارهم وهم الوف. آیا دیدی آنهایی را که خارج شدند از شهرهایشان در حالی که هزاران نفر بودند؟ هزاران بودند. چرا خارج شدند؟ حذر الموت، این مفعول له است. از ترس مرگ، دلیل خروج از ترس مرگ. فقال لهم الله موتوا، الله به آنها گفت شما بمیرید، بمیرید. تفسیر ابو سعود اینجا نوشته و هم قوم من بنی اسرائیل دعاهم ملکهم الى الجهاد. اینا قومی از بنی اسرائیل بودند که پادشاهشون دعوتشون داد به جهاد. فهربوا، فرار کردند. حذر الموت فاماته الله تعالی 8 ایام، خدا اونها را مرگ داد تا 8 روز مردند. ثم احیاهم، بعد خدا زندهشون کرد. لذا الله می فرماید فقال لهم الله موتوا، الله به آنها فرمود شما بمیرید. ثم احیاهم، سپس اونها را زنده کرد. اونها را زنده کرد با دعای پیغمبر اون زمان حزقیل علیه السلام. ان الله لذو فضل علی الناس، همانا الله صاحب فضل است بر مردم. الله بر مردم فضل و احسان می فرماید. ولكن اکثر الناس لا یشکرون، اما اکثر مردم سپاسگزار نیستند، شاکر نیستند. نمی بینن خدا چه فضلی بر اونها کرده. اونها در مقابل این فضل باید از الله حرف شنوی داشته باشند. لذا دستور خدا چیه؟ این حکم جهاده. وقاتلوا فی سبیل الله، شما در راه الله قتال بکنید، بجنگید. واعلموا ان الله سمیع علیم، این ترغیب به سوی اخلاصه. بدونید الله سمیع هست، هر سخن شما را میشنود. علیم، از احوال شما با خبر است و علم دارد. الله علم دارد، از همه احوال با خبر است. بالاخره الله عزوجل اینجا اثبات فرمودند که مرگ در جهاد نیست، مرگ مقدره. من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا، پس جهاد بکنید. قاتلوا فی سبیل الله. اما لازمه جهاد خدمت شما عرض کردم اقتصاد خوبه، انفاق است. حال الله عزوجل
ترغیب میده به انفاق. الله میفرماید من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا، کی هست اون انسانی که قرض بده به الله قرض حسنا، فیضاعفه له اضعافا کثیرا، ثمره و نتیجه چند برابر میکنه برای الله، اضعافا کثیرا، برابر زیاد، یعنی چند برابر برایش انجام میده، تا 700 برابر هم میشه. والله یقبض و یبسط، الله است که تنگ میکند فراخ میکند، رزق را همه به دست الله است. و الیه ترجعون، فقط به سوی او برگرداندن شما، بازگشت شما. اگر شما سرمایه زیاد دارید هم الله به شما داده، اگر کم دارید هم الله کم داده. اون فقیری که نداره الله به او نداده، شما سرمایه داری که دارید الله به شما داده. یقبض و یبسط، همه قبض و بسط به دست او هست. بله، یقبض قبض میکنه یعنی کم میده، یبسط فراخ میکنه، زیاد میده. الم تر الى الملأ من بنی اسرائیل، بعد از این الله عزوجل حکایت جهادی را و داستان جهادی را آغاز می فرماید که در این جهاد مجاهدین مخلص ولو اندک بودند، الله پیروزشون کرد. اگر بندگان خدا با اخلاص به میدان جهاد بیایند الله کمکشون میکنه. حاصل و خلاصه و نتیجه این داستان همینه. پس الله عزوجل ذکر می فرماید از ملأ بنی اسرائیل. الم تر الى الملأ من بنی اسرائیل، جماعتی از بنی اسرائیل، اونا رو دیدی؟ من به صورت خلاصه داستانشون را عرض می کنم و بعدا آیات را می خوانیم ان شاء الله. این ملأ بنی اسرائیل اینها بعد از موسی علیه السلام، ما خواندیم که بعد از سیدنا موسی علیه السلام اونها، موسی گفت بریم به جنگ عمالقه، اونها نرفتند. وقتی که نرفتند الله عزوجل اونها را تو میدان سرگردان کرد، بلا تکلیف شدند، بهترین انسانهای خودشون را از دست دادند، بهترین خیرخواهان موسی و هارون فوت کردند. اینا هم نسل گذشتهشون فوت کرد. آخر شاگرد موسی حضرت یوشع بن نون به عنوان پیغمبر برگزیده شد و او نسل جدید را ترغیب داد که شما تا کی میخواید تو زندگی ذلت باری داشته باشید؟ بجنگیم. جوانان آماده شدند و بالاخره رفتند جنگیدند و اونها عمالقه را شکست دادند و بیت المقدس را فتح کردند. وقتی که فتح کردند اونجا الله عزتشون داد، الله عزوجل اونها را حکومت هم داد تا مدتی. بعدا دوباره این بنی اسرائیل ناسپاسی کردند. خدای عزوجل همون قوم را، عمالقه را یا قوم دیگری، بعضی گفتن بت پرستا، اینها حمله کردند دوباره بنی اسرائیل را تار و مار کردند. ما انشاءالله در اول سوره بنی اسرائیل اونجا میخوانیم که چند بار برای بنی اسرائیل مشکلات آمد. اینها بنی اسرائیل را تار و مار کردند، دوباره بیت المقدس را از اینها گرفتند، دوباره اینها آواره شدند. هرگاه قومی بالخصوص مسلمانان، بندگان خدا که ایمان دارند و کتاب آسمانی دارند، وظیفه خودشون را رها بکنند، فراموش بکنند، مسئولیت را خدا گوشمالی میده. دوباره اینها آواره شدند، بدبخت شدند، ذلیل شدند تا سالهای سال. بعداً پیغمبران دیگه برایشون مبعوث شدند. حال پیغمبری آمد به نام حضرت شمویل بن حنا بن عاقر و علیه الاکثر، روح المانی گفته. اینها خودشون آخر از این زندگی بردگی و زندگی بلا تکلیفی به تنگ آمدن، پیش پیغمبر آمدن، گفتند ای پیغمبر خدا، ای شمویل،
شما برای ما تعیین کنید امیری را، فرمانده ای را، پادشاهی را که ما زیر امارت او و پرچم او با دشمنان بجنگیم، دوباره شهرهای من را پس بگیریم که آواره هستیم و ذلیل هستیم. لذا حضرت شموئیل فرمود که خدای عزوجل برای شما فردی تعیین کرده به نام طالوت. ان الله قد بعث لكم طالوت ملکا. طالوت یک انسان بسیار شایسته و وارسته بود، انسان شریفی بود، هم الله عزوجل قوت داده بود، خیلی قوی بود، نیرومند بود، و هم الله عزوجل علم داده بود، بسطة فی العلم والجسم. درباره قارون آمد، هاروت ببخشید، درباره طالوت آمده. و اون طرف پادشاه ظالم جالوت بود که شهر اینها را گرفته بود. اونها طالوت را نپسندیدند. چرا نپسندیدند؟ در حالی که طالوت هم از بنی اسرائیل بود، انسان شریفی بود، انسان برگزیده بود. چون که وقتی که نسلش را نگاه کردند، پدر و آبا و اجدادش را، این نه از نسل انبیاء بنی اسرائیل بود، نه از نسل ملوک بنی اسرائیل بود. چون در بنی اسرائیل هم ملوکی در گذشته بود، پادشاهانی بود، و هم پیغمبرانی بود. اونطور که نوشتند تاریخ نویسان، طالوت نه از سبط نبوت بود. سبط نبوت یعنی از فرزندان لاوی بن یعقوب. اونهایی که پیغمبر شدند همه از فرزندان لاوی بودند. طالوت از اون نسل نبود. و هم نه از سبط مملکت بود، ملوک بود. سبط و فرزندان ملوک، اونا فرزندانی که بودن فرزندان یهودا بن یعقوب. یهودا فرزندانش همه پادشاه شدند بعد از یوسف علیه السلام. خب این از فرزندانی که بود فرزندان بنیامین ابن یعقوب، پسر کوچک یعقوب که مظلوم بود. بچه هایش هم نه پادشاه شدند و نه پیغمبر شدند. لذا طالوت از همون نسل بود، از نسل بنیامین بود. اینا اعتراض کردن، گفتن که طالوت چطور میتونه اون پادشاه ما باشه؟ نه از پیغمبر زادگان است، نه از پادشاه زادگان است. اون پیغمبر گفت بر زاده و زادگی ربطی نداره، الله صلاحیت خود انسان را میبینه، این را الله تعیین کرده. اونا قبول نکردن. آخر کرامتی ذکر کرد. یک تابوتی بود که همین قومی که بیت المقدس را فتح کرده بود، یک صندوقچه‌ای که این صندوقچه هر جا با بنی اسرائیل همراه بود و این را باعث خیر و برکت میدانستند. در این صندوقچه اون توراتی که موسی از طور گرفته بود، اون تورات بود، اصل تورات بود. و در این صندوقچه نعلین موسی بود، عصای موسی بود، عمامه هارون بود، اونطوری که مفسرین نوشتند. این صندوقچه پر از آثار برکات بود. هر جا که جنگی می رفتند این صندوقچه را جلوی خودشون قرار می دادند. اون قومی که بیت المقدس را فتح کرد و این صندوقچه را هم با خودشون برده بودند. لذا پیغمبرشون بهشون گفت که این صندوقچه را فرشتگان میارن جلوی طالوت میگذارند. وقتی که دیدند که واقعا فرشتگان آوردند صندوقچه را، دیدند از هوا در میاد جلوی طالوت گذاشته شد، متوجه شدند که خدا اینو پسندیده. لذا اونها بعدا تسلیم شدند. الله عزوجل اون داستان را اینجا در این آیات بیان میفرماید. دقت بفرمایید. ترجمه: الم تر الى الملأ من بنی اسرائیل، آیا دیدی، آیا ندیدی اون جماعت از بنی اسرائیل را که من بعد موسی، بعد از موسی آمدند، اذ قالوا لنبی لهم ابعث، زمانی که اونها گفتن برای نبی، برای پیغمبری از پیغمبرانشان که عرض کردم بیشتر میگن شموئیل بود، گفتن که تعیین کن، ابعث یعنی تعیین کن، مشخص کن برای ما، ملکن پادشاهی و فرمانده امیری، که نقاتل فی سبیل الله،
ما بجنگیم در زیر پرچم او در راه خدا. اون پیغمبر ابتدا گفت قال هل عسیتم، این استفهام تقریری است، یعنی آیا چنین توقعی هست؟ بله هست. این امکانش هست؟ بله هست. یعنی امکان هست که این کتب علیکم القتال، اگر بر شما جنگ نوشته بشه و جهاد فرض بشه، الله تقاتلو، شما جنگ نکنید، این امکانش هست. اونا گفتن چی شده ما اینقدر آواره ایم، اینقدر بدبختیم، هنوز نجنگیم؟ نه، ما حتما می جنگیم. قالوا وما لنا الا نقاتل فی سبیل الله، ما را چی شده که ما نمی جنگیم در راه خدا؟ وقد اخرجنا من دیارنا و ابنائنا، در حالی که اخراج شدیم، بیرون کرده شدیم از دیارمان، از فرزندانمان، از خانه و کاشانه و فرزند، از همه ما را بیرون کردن. بالاخره الله می فرماید فلما کتب علیهم القتال، زمانی که بر آنان قتال و جنگ و جهاد نوشته شد، تولوا الا قلیلا، پشت دادند مگر اندکی، الا قلیلا منهم، والله علیم بالظالمین، الله خوب میداند ظالمان را. ظلم دیگه، تقاضای جهاد میکنی و بعدا جهاد نمیکنی. خب پیغمبرشون چی فرمود بهشون؟ تعیین خلیفه، تعیین امیر. وقال لهم نبیهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملکا. نبیشان به اونها گفت، حضرت شموئیل، که همانا خداوند تعیین کرده برای شما طالوت را به عنوان پادشاه. شموئیل بعضی میگن حزقیل. قالوا انا يكون له الملك علينا، اعتراض و استفهام تعجب. گفتم چگونه میتونه باشه برای او پادشاهی بر ما؟ او چطور میتونه امیر ما بشه، در رأس ما قرار بگیره، پادشاه ما بشه، در حالی که و نحن احق بالملک منه؟ این منشأ اعتراض است. ما در ملک و سرداری از او احق هستیم، چون ما بقیه یا پیغمبر زاده ایم یا پادشاه زاده ایم. ولم یؤت سعة من المال، او مالدار هم نیست، وسعت مالی هم داده نشده، یعنی ندارد، مال زیاد هم ندارد. معیارش چیه؟ از فرزندان لاوی هم نیست که پیغمبر زاده باشه، از فرزندان یهودا هم نیست که پادشاه زاده باشه، از فرزندان بنیامینه که در این نسل نه پیغمبری بوده و نه پادشاهی. اون پیغمبر جواب میده، قال ان الله اصطفاه علیکم، همانا الله برگزیده او را، و زاده بسطة فی العلم والجسم، او را برگزیده بر شما و افزوده در او بسطة فی العلم والجسم، یعنی از نظر علم و جسم بسته یعنی کشادگی، یعنی او از نظر علم هم زیاد علم داره، از نظر جسم هم قوی هست، و الله عزوجل به او توانایی ها و مهارت های جنگی داده، خیلی قهرمان و پهلوان است. و الله عزوجل به نسل و به پدر و به پدرزاده نگاه نمی کند که از کدوم نسل هستی، الله به صلاحیت و شخصیت خودت نگاه می کند، چقدر صالحی، چقدر شایسته هستی، چقدر تقواداری، چقدر مؤمنی. والله یؤتی ملکه من یشاء، الله میدهد ملکش را و پادشاهیش را به هر کسی که بخواهد. والله واسع علیم، و الله عزوجل واسع است. این جواب اون انا یکون له الملک، یعنی الله تعالی در دربارش فراخی وجود دارد، فراوانی وجود دارد و علمش هم وسیع است، علمش هم زیاد، همه چیز را میداند. پس به هر کسی که الله بخواهد از روی علم میدهد. اما وقتی که اینا اعتراض کردند، خدای عزوجل آیه و نشانه‌ای برای ملوکیت او و برای امارت او تعیین کرد. اون نشانی چی بود؟ و قال لهم نبیهم، نبیشان به آنان گفت، ان آیت ملکه، آیه و نشانی پادشاهیش اینه که ان یأتیکم التابوت،
اون صندوقچه و تابوت که شما از دست دادید و هر روز برای اون حسرت میخورید، اون پیش شما میآید. فیه سکینة من ربکم، در اون سکینه هست، آرامش، چون تبرکات توش بود از جانب ربتان. و بقیه یعنی بقایا، یادگارهای تبرکاتی که اون تبرکاتی که ترک آل موسی و آل هارون، آل موسی و آل هارون اونها را به یادگار گذاشتند. اون تابوت می آید که تحمله الملائکه، ملائکه حملش می کنند، ملائکه حملش می کنند. من اینجا یکی دو تا بحث خدمت شما عرض می کنم. اول که ملائکه می آورند، چطور می آورند؟ بعضی گفتند سری داستان هایی که اینا همه بنی اسرائیلی هستن، نمیتونیم تصدیق بکنیم نمیتونیم تکذیب بکنیم. اون قوم هر جا تابوت را می بردند با مشکل و با بلا مواجه میشن. این تابوت هر جا که اونها هر جا مخفی میکردن منهدم میشد، اونجا هر جا مردم مریض میشدن. آخر این تابوت را روی حیوانی اسب الاغی بستند، ملائکه راهنمایی کردن که اینجا بیاد. اون گفته این بلایی هست، این بدبختی برای ما میاره، اینو بیرون کنی این صندوق چرا. بعض اینطور گفتن، ولی اینا همه داستانه. ابن عباس رضی الله تعالی عنهما اینطور میفرماید، قال ابن عباس رضی الله عنهما جاءت الملائکه تحمل التابوت، ملائکه آمدن خودشون تابوت را حمل کردن، بین السماء والارض، یعنی از جو و فضا دیدم تابوت داره مثل یک پرنده میآید. حتی وضعته بین یدی طالوت و الناس ینظرون، اون تابوت را آوردن جلوی طالوت گذاشتن، همه مردم تماشا کردند. تفسیر ابن کثیر نوشته. پس معلوم شد که این چیه؟ این پادشاهیه که خدا تعیین کرده، این کرامت طالوت بود. اما این که درباره اون تابوت گفته شده بود فیه سکینة من ربکم و بقیة، این یعنی چه؟ و داخل این صندوقچه چی بود؟ ببینید این را من در پرتو کلام مفسرین عرض می کنم. میفرماید و هو التورات المودع یا المودع فیه بنا علی ما مره، در اون توراتی بود که گذاشته بود، در اون که در گذشته این بود که من ان موسی اذا قاتل قدمه، موسی وقتی که با هر کسی می جنگید اون را می گذاشت جلوتر، تبرکی بود. فلتسکن الیه نفوس بنی اسرائیل، تا نفوس بنی اسرائیل آرامش بگیرد، احساس کنه کتاب خدا با ماست، نترسند. خب این ابو سعود نوشته. حضرت شیخ رحمه الله می فرماید، شیخ حسین علی، که در این تبرکات موسی و هارون علیه السلام بود که فرمود که در اون موسی عصای موسی بود، نعلین موسی بود و عمامه هارون بود. خب باز سکینة من ربکم و بقیة از کنم عطف تفسیری هست. اون سکینه را در اون آرامش بود، باعث قوت قلب بود. مطلبی میخوام عرض بکنم، اون مطلب تبرکات است که مخاطبین بزرگوار بدونند. آیا تبرک اولا که برکت دهنده فقط خداست. ما در سوره ملک هم خواندیم تبارک الذی بیده الملک. اعتقاد ما مسلمانان این است که هیچ کسی برکت دهنده به غیر از خدا نیست. اما خدای عزوجل چیزهایی را که تعیین کرده که در اینها برکات هست، یا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مشخص کردند، در اونها ما معتقدیم برکات است، ولی برکت دهنده خود اونها نیستند، خدا برکت میده. مثلا یکی از تبرکاتی که ما الان داریم ماء زمزم است، آب زمزم. پیغمبر فرمود ماء زمزم لما شرب له، آب زمزم برای هر مقصدی که نوشیده بشه مقصد حاصل میشه. این برکت را الله بهش داده.
یا مثلا در حدیث هست که سور مؤمن شفا هست، پس مانده مؤمن، باقی ماندهش یه لیوان آب میخورید ما بقیش، تو این شفا هست. خب این برکتی که خدا بهش داده، چون او مؤمن است. این فضیلت ایمانه. من داستانی شنیدم، نمیدونم صحت و سقمش تا چه اندازه هست، گفتند که یه فردی بوده مریض بوده، هر جا میرفته دکتر خوب نشده، دکترها تشخیص ندادن مریضیش چیه. آخر که انسان معتقد بوده و به آیات الهی و احادیث پیغمبر اعتقاد و باور زیاد داشته، این رفته با جماعت تشکیل شده، با جماعت تبلیغ، چون اونجا همش اهل دعوت و اهل اخلاص و اهل یقین و ایمانن، مؤمن واقعی هستن. این هر وقتی که این جماعتی ها غذا میخوردن، نان میخوردن، چای می نوشیدن، این با اونها نمیخورده، به این میگفتن بیا بخور، نمیخورده. اونا که میخوردن هر چی که اضافه میبود، اضافه میامده، در همین مدت تشکیل همون اضافه شون خورده. مثلا کسی چای خورده تهش چیزی مانده، اون نمیخورده. کسی غذایش خورده تهش مونده، اون نمیخورده. باورش بر این بوده که سور المؤمن شفا. پیغمبر فرموده که سور مؤمن چی هست؟ شفا هست. لذا این را باور کرده، یقین کرده، الله عزوجل اون مریضیش را هم دور کرده، شفاش داده. پس ببین این برکت است که خدا به این داده. پس برکت را هم خدا میده. اما اون چیزی که از قرآن و از حدیث ثابت است، در آثار انبیا برکات است، در آثار انبیا برکات است. مثلا اینجا ببینید، این بقیت مما ترک آل موسی و آل هارون، این در واقع اون نظر شیخ را تایید میکنه که بقایایی بود، تبرکاتی یا یادگارهایی که آل موسی و آل هارون گذاشته بودند. تبرکات همون عصایی که سالها در دست موسی بوده، اون امامه‌ای که سالها در سر هارون بوده، نعلینی که تو اینها تبرک است. برکت کی میده؟ الله میده، نه اینکه موسی میده. همچنین ما داریم که در حدیث شریف تبرکاتی که صحابه از پیغمبر خدا گرفتن. در سفر حج یا عمره بود که آن حضرت صلی الله علیه وسلم سر مبارک را حلق کردند، موها را تراشیدند. این موها را صحابه بین خودشون تقسیم کردند، به بعضی یک تار مو رسید، به بعضی 2 تار مو رسید، به بعضی بیشتر. اینها را به نیت برکت که آثار آن حضرت هستند، از سر آن حضرت گرفتند. یا در حدیث دیگه می آید، در یکی از غزوات سیدنا بلال رضی الله تعالی عنه می فرماید که بلال بعد از این که آب وضو را برد و پیغمبر وضو گرفت، اون باقی مانده آب را بین صحابه تقسیم کرد. در حدیث میاد فمن نائل و ناضح، صحابه هجوم آوردن این آب را تبرکن بگیرن، به بعضی به اندازه پاشیدن و ریختن چند قطره رسید، بعضی ها مقداری از اون آب گرفتند. این نوع تبرکات هم از اثر رسول الله ثابته و هم از کنم اینجا در قرآن ثابته، بقیت مما ترک آل موسی و آل هارون. اما بعد از این برکات مال اولیاء الله، بعضی از علماء ما تو کتابهایشون نوشتند، قیاس می کنند برکات اولیاء را به انبیاء، ولی ثابت نیست. ببینید سرتاج اولیاء ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه است. ثابت نیست که کسی موی ابوبکر را به عنوان برکت گرفته باشد، یا آب وضوی ابوبکر را، یا چیز دیگر را. از بقیه اولیاء هم در سنت ثابت نیست. اگر یکی از بزرگان انجام داده، این اجتهاد او هست، اجتهاد او برای ما حجت نیست. لذا خیلی ها میرن از خاک قبر برکت میگیرن، میگن تو این برکت است،
این ثابت نیست. قبر صحابه را کسی در عهد صحابه و بعد از صحابه کسی از اونجا تبرک نگرفت، از قبر پیغمبر کسی برکت نگرفت که اون خاک را بگیرد. لذا ما مسلمانیم و تابع قرآن و سنت. هر چیزی که ثابت هست قرآن و سنت برای ما ثابت کرده، علی الرأس والعین، به جان و دل میپذیریم، قبول میکنیم. هر چی که ثابت نیست بخوایم قیاس بکنیم، خب قیاس بکنیم. حتی به قول حضرت استاد جاجروی رحمت الله علیه، غلاف خانه کعبه که 1 سال با خانه کعبه چسبیده، وقتی که تبرکش ثابت نیست برای ما ارزشمنده، برای ما قدر و قیمت داره، اما از اون تبرک بگیریم و بدن خودمون را با اون بمالیم ثابت نیست. چیزی که ثابت نیست، الان بعضی از حاجیان میرن هی به بقیه بخشها و دیوارهای خانه کعبه خودشون را میچسبن، این ثابت نیست. البته اون ثابت هست اون جایی که رکن یمانی هست، دست را بکشی، دست را ببوسی، اون سنگ را ببوسی، حجر اسود را ببوسی، اینا که ثابت انجام میدیم. اونا که ثابت نیست نمیدیم. ما باید مو به مطابق قرآن و سنت باشیم. سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه همین کار را کردن. الان بعضی مخالف حضرت عمر هستن. حضرت عمر به سنگ حجر اسود گفت میدونم تو نمیتونی نفع بدی، نمیتونی ضرر بدی، نفع و ضرر به دست تو نیست، به دست الله هست، اما من تو را میبوسم چون محبوب من، حبیب من، رسول الله تو را بوسیده. خب ما هم میبوسیم چون رسول الله بوسیده. اما الملائکه، این بقایا که در اون صندوقچه بودن، ملائکه اون را حمل میکنن. ان فی ذلک لآیه لکم، در این نشانی هست برای شما، این کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمن هستید، مؤمن واقعی هستید، دیگه بیایید در زیر پرچم طالوت قرار بگیرید. بالاخره قوم قبول کرد. قوم که قبول کرد حرکت کردند به طرف جنگ با جالوت و لشکر است، به طرف جنگ با عمالقه. در مسیر که می رفتند حضرت طالوت به مردم اعلام کرد، یا الله عزوجل از طریق پیغمبر بهش اعلام کرد، از طریق وحی، چون خودش پیغمبر نبود. گفت ای برادران، ای سپاهیان، ای همراهان، جلوتر یک آبی هست، خدای عزوجل شما را امتحان میکنه به وسیله اون آب. خدا میخواست اونایی که ضعیف و ایمانن برگردند. هر کسی از شما هیچ آب نخورد، اون بر عزیمت عمل کرده، اون با من میاد. خیلی مجبور شد یک کف دست آب خورد، یه غرفه میگن در عربی، غرفه، او هم میتونه با من همراه بشه، این به رخصت عمل کرده. هر کسی آب زیاد خورد، او نمیاد با من، اون دیگه از اونجا به بعد از ما جدا میشه. اونجا رفته همه تشنه بودند، اون نهر و اون جوی آب زلال را دیدند. اونهایی که واقعا مصمم بودند و میدونست امتحان خداست هیچ نخوردند. بعضیا که ضعیفتر بودند یک کف آب خوردند، بعضیا آب زیاد خوردند، اونا موندند دیگه اونجا. اون چه که باقی ماند با حضرت طالوت، از کنم 313 نفر بودند، همون تعدادی که در رابطه با اهل بدر می آید و صحابه بدری می آید. بالاخره این 313 نفر رفتند. الله عزوجل چنان ایمانی، چنان استقامت به اینها داد که در مقابل اون لشکر جرار و بزرگ جالوت اینا پیروز شدن. جالوت معروفه، میگوین اعلام کرد که هر کسی که طالوت را بکشد من دخترم را به او میدهم. طالوت این اعلام را شنید، گفت که هر کسی که جالوت را بکشد من دختر جالوت را به او میدهم، همون دختری که جالوت میخواد بده اون من به او میدهم. حضرت داود علیه السلام بعداً پیغمبر شد، بعداً پادشاه شد. داود علیه السلام از میان برادرانش از همه ضعیفتر بود، این را برای جهاد نیاوردن. برادرانش آمده بودن گفتن تو نمیتونی، تو برو گوسفندان را بچران. اما داود رفت آرامش نگرفت، مؤمن بود،
گفت من چرا نتونم بجنگم؟ اینجا آمد تو جنگ، دید که جنگ و همه دارند که می جنگن. داود علیه السلام اون قوت ایمانیش از کنم که زد بالا، حمله کرد. بعضی میگن سنگی برداشت، چیزی دیگه نه، زد جالوت را کشت. و قتل داود جالوت. اینجا قرآن هم گفته سیدنا داود که اون زمان نه پیغمبر بود نه شخصیت مطرحی بود، جالوت را کشت و بالاخره پیروز شد. بعداً طالوت این داود را معاون خودش و ولی عهد خودش قرار داد و بعد از طالوت داود به پادشاهی رسید و بعد از پادشاهی داود سلیمان به پادشاهی رسید که اونا را انشاءالله در قرآن میخوانیم. اما بعضی از مفسران گفتند که طالوت دختر خودش را به داود داد. داود داماد طالوت شد و بعد از فوت پدر خانم حضرت داود جایش را گرفت و به عنوان پادشاه و ملوک مردم تعیین شد. لذا این اون داستان است. از این داستان چه نتیجه میگیریم؟ اصل ایمان در کار است، یقین، همت، عزم قوی. اگر اینها باشند، اخلاص باشد، عزم مصمم باشد و اعتقاد به خدا، باور، یقین بالا باشد، کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة باذن الله. خیلی جماعت های اندک و معمولی و مختصر بر جماعت انبوه و بر جماعت بزرگ غالب میشه. الله میفرماید فلما فصل طالوت بالجنود، زمانی که جدا شد طالوت با جنود، با لشکریانش. جدا شد از کجا؟ از همون شهری که بودم. قال ان الله مبتلیکم بنهر، همانا الله شما را امتحان میکند با نهر آبی، با جوی آبی. فمن شرب منه فلیس منی، هر کسی از اون بخورد از من نیست. از من نیست یعنی من اصحابی، از همراهان من در این جنگ نیست. من اصحابی فی هذا، اون خیلی ضعیفه. این گویا یک امتحانی بود که ضعف و قوت مردم مشخص میشه. و من لم یطعمه، هر کسی نخورد اون، عرض کنم که فانه منی، این عزیمت است، بر عزیمت عمل کردن. فانه منی، او از من است، یعنی از اصحاب و یاران من است. الا من اغترف غرفة بیده، مگر کسی که با کف دست بخوره، یک کف دست بخوره با دستش. غرفه یا غرفه یک کف دست را میگویند. الله میفرماید فشربوا منه، همه اون همراهان خوردند. ای ملء بطونهم، به اندازه پوری معده و شکمشون. الا قلیلا منهم، مگر اندکی نخوردند. اون اندک با طالوت همراه شدند. اونایی که خورده بودند طالوت اجازه نداد، اونا هم از خودشون بود میترسیدند چون ضعیف بودند دیگه. الله میفرماید فلما جاوزه هو والذین آمنوا معه، زمانی که از اون نهر گذشتند، عبور کردند، طالوت و کسانی که ایمان آورده بودند با او. اونا کی بودند؟ و هم القلیل. این قلیل بر دو نوع بودن. یکی اونایی که کف دست خورده بودن، اینا ضعیفتر بودن. اونایی که هیچ نخورده بودن، اینا ایمانشون قوی تر بود. قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت و جنوده. چی گفتن؟ گفتن توانی نیست برای ما امروز بجنگیم با جالوت و لشکرش. اینا کی گفتند؟ مفسرین گفتن الذین شربوا من النهر، همونایی که ضعیفتر بودند، همونایی که یک کف آب خورده بودند. اونا گفتن امروز توان درگیری با جالوت و جنودش را نداریم. اما اونایی که هیچ نخورده بودند، اهل یقین، ایمان قوی، کسانی که ایمانشون قوی بود، اونا چی گفتند؟ قال الذين يظنون انهم ملاقو الله، گفتند آنهایی که یظنون، الظن بمعنى الیقین، قرطبی گفته، آنهایی که یقین داشتند که آنها الله را ملاقات می کنند.
آنها گفتن کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة باذن الله. چقدر هست از گروه ها، از جماعت های اندک، جماعت های مختصر، غلبت فئة کثیرة که غالب شده بر جماعت کثیره به اذن الله، به اذن الهی. ببین اگر جماعتی اندکی باشد ولی بر مسیر حق باشد، ایمانش قوی باشد، اخلاصش بالا باشد، اینها غالب میشن به اذن الله. لذا تو دنیای امروز که فساد غالب است، باطل غالب است و شرک غالب است، کفر غالب، بیشتر مردم دنیا کافرن یا مسلمان؟ کافرند. بیشتر شرک یا ایمان؟ شرک. بیشتر توحید نیست، شرک هست. اما همین اهل توحید اگر کم باشند، ایمانشون به خدا راسخ باشه و قوی باشه، اینا فعالیت بکنند، مجاهده یا جهاد بکنند، چه تبلیغ و فعالیت دینی چه جهاد، الله غالبشون میکنه. این درس را باید ما از این داستان بگیریم. کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة باذن الله. اما از اینجا معلوم میشه از والله مع الصابرین که سختی زیاد میاد تو این راه. والله مع الصابرین تشویق الله با صابرین است، کسانی که در راه سختی ها صبر و تحمل میکنند. بالاخره ببینید مردان خدا همیشه در سختی ها دعا میکنند. امروز متاسفانه دعا در جامعه کمرنگ شده و بعضی از گروه های مذهبی هم فعالیت میکنند، هر جا دعا را بر علیه دعا هم صحبت میکنند. از دل خیلی از مسلمانان اهمیت دعا کمرنگ شده. درسته در بعضی مواقع دعا نیامده، ولی معنیش این نیست که دعا نشه. دعا یکی از قوی ترین ابزار است. ببینید حضرت طالوت اولین کاری که میکنه به میدان میره دعا میکنه، دست به دعا برمیداره. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وارد میدان بدر شد با همین جمعیتی که طالوت داشت، دست به دعا برداشت، چنان دعا کرد، اینقدر گریه کرد، اینقدر مبالغه کرد، اینقدر طولانی کرد که ابوبکر را رحم آمد. گفت یا رسول الله بر خود رحم کنید، الله انشاءالله شما را غالب میگرداند، پیروز میشید. الله میفرماید ولما برزوا لجالوت و جنوده، وقتی که آشکار شدن، ظاهر شدن، لجالوت یعنی لحرب جالوت، برای جنگ جالوت و جنود جالوت، لشکریان جالوت آشکار شدن، به معنی اینکه صف بستند، در مقابل هم قرار گرفتند. ببینید مناجات طالوت را و مناجات لشکر طالوت را. قالوا ربنا افرغ علينا صبرا، بار اله بر ما صبر و ثبات بریز و بینداز، یعنی ما را ثابت قدم بگردان. و ثبت اقدامنا، و قدم های ما را ثابت بگردان. وانصرنا على القوم الكافرین، و ما را بر قوم کافرین یاری بفرما در وقت مبارزه و جنگ. الله چطور اجابت فرمود، سبحان الله. فهزموهم باذن الله، شکست داد همین جماعت اندک، همین گروه مختصر، آنان را، جالوتیان را، به اذن الله، به توفیق الله، به قضاء الله، به قدرت الله. و قتل داوود جالوتا، و داوود علیه السلام جالوت را کشت. به هر صورتی بود داوود جز اون سپاه بود، جوانی بود با ایمان، نیرومند. بعد از اینکه اون را کشت الله می فرماید و آتاه الله الملک والحکمه، خدای عزوجل به داوود بعد از اون ملک داد، یعنی بعد از جالوت پادشاه هم شد. و بعضی میگن که نه، چون جالوت را کشت او را پادشاه قرار دادند. والحکمه، حکمه یعنی نبوت، بعدا خدا نبی هم قرارش داد. وعلمه مما یشاء، آنچه که خدا بهش خاص بهش داد.
الله عزوجل به داود خیلی چیزها نشان داد، یاد داد، انشاءالله در قرآن میخوانیم. یکی از اونها زبان پرندگان را میدانست. یکی دیگه علمناه صنعة لبوس لکم، لباس زرهی درست میکرد. خود داود درست میکرد برای خودش، برای حکومت، و هم میفروخت، امرار معاش میکرد. خیلی چیزها و هنرها الله بهش یاد داده بود. کسی هنر یاد داشته باشد، این کمالی هست که الله بهش داده، ولو اینکه در بالاترین جایگاه باشد، پادشاه باشد، عالم باشد، هنر خوبه. وعلمه مما یشاء. خب اینجا داستان تمام شد، اما در پایان داستان الله عزوجل فلسفه جهاد را بیان می‌فرماید. جهاد برای فساد نیست، العیاذ بالله. جهاد خونریزی نیست، جهاد افراط و تندروی نیست، جهاد برای جلوگیری از فساد است. الله می‌فرماید ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض، اگر نبود دفع الهی مردم را، یعنی الله جلوی مردم را میگیرد. چطور؟ بعضهم ببعض، جلوی بعضی را میگیره به وسیله بعضی دیگه. بعضهم اولی شما بنویسید مفسدین، به بعض بنویسید مصلحین، یعنی جلوی مفسدین را به وسیله مصلحین میگیرد. اگر این نبود لفسدت الارض، در زمین فساد میشد. پس جهاد برای چی هست؟ برای مبارزه با فساد، برای مبارزه با ظلم، برای مبارزه با بیعدالتی. پس اولین علامت مجاهد چی هست؟ عدالت و انصاف، تقوا و خدا ترسی. پس جهاد آمده تا فساد از بین بره. ولكن الله ذو فضل على العالمین. الله می فرماید اگر جهاد نبود فساد می شد، اما الله عزوجل دارای فضل است بر عالمیان، بر همه جهانیان. الله فضل فرموده، برای آنها جهاد مشروع فرموده. خیلی از حکومت ها که سر جایشون می نشینند به برکت همین جهاده. اگر ظلم بکنن میدونند که کسانی که وجدان دارند، کسانی که ایمان دارند، اینا نمی نشینند، اینا قیام می کنند. پس از ترس جهاد و از نام و آوازه جهاد بعضی ظالم ها هم می ترسند. تلك آیات الله نتلوها عليك بالحق. الله عزوجل در پایان بحث جهاد و پایان داستان طالوت و جالوت ذکر می فرماید که اینا آیات الهی هستند، ما به حق بر تو تلاوت می کنیم. این جمله برای صداقت رسول الله هست که صداقت داری، واقعا حقا که پیغمبر خدا هستی. اگر پیغمبر خدا نبود، یک فرد امی، یک فرد تاریخ نخوانده، یک فردی که سواد ندارد، از کجا این جزئیات را، این داستانها را که حتی خود بنی اسرائیل با این تفصیل بلد نبودند، اینا را از کجا بیان می کند؟ علامه قرطبی چگونه جالب نوشته، نبه الله تعالی، خداوند نجات متنبه فرمود، ان هذه الآیات التي تقدم ذکرها، این آیاتی که ذکرشون گذشت، لا یعلمها الا نبی مرسل، اینها را کسی بغیر از پیغمبر فرستاده شده نمیداند. او پیغمبری که از طریق وحی اون ذات عالم الغیب برایش وحی بکند، او پیغمبر میتونه اینها را بلد باشد. پس این در پایان داستان این جمله برای صداقت رسول الله است. تلك آیات الله نتلوها علیک بالحق، این آیات الهی هستند، ما تلاوت میکنیم این آیات را بر تو به حق. نتیجه این آیات و تلاوت این آیات چی شد؟ و انک لمن المرسلین، همانا تو از مرسلین هستی، از فرستاده شدگان هستی که ثابت شد تو را الله به عنوان نبی و پیغمبر فرستاده. صدق الله مولانا العظیم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. در آیات گذشته جمله معترضه و در واقع دلیلی بود برای صداقت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. آیه ما قبل این تلک آیات الله نتلوها علیک بالحق و انک لمن المرسلین، این آیاتی که ما تلاوت میکنیم و از اقوام گذشته و از پیشینیان سخن میگوید دلیل هست بر اینکه شما از مرسلین و از رسول الهی هستید، از رسولانی که خدای عزوجل برای هدایت بشر فرستاده. حال در این آیات الله عزوجل تفاضل رسول را و فضیلت رسول را و برتری رسول را بعضی را بر بعضی بیان فرموده. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، این رسول ما فضیلت دادیم بعضی را بر بعضی. الله عزوجل رسول را فرستاده، ایمان به همه رسول لازم و واجب هست، اما در میان این رسول تفاضل هست، بعضی ها افضل از بعضی، بعضی بر بعضی برتری دارند. چنانچه الله عزوجل به بعضی از برتری ها و بعضی از فضیلت ها اشاره فرموده. مثلا منهم من کلم الله، بعضی از اونهایی هستند که خدا با اونها بلا واسطه کلام فرموده، مثل موسی نبی علیه و علی نبینا افضل الصلوات و التسلیمات. و رفع بعضهم درجات، و درجات بعضی را الله تعالی مرتفع فرموده، بلند فرموده. بعضی دیگر منظور اینه که درجات دارند بر بعضی. ببینید بعضی از رسول نسبت به بعضی دیگر درجات جزئی دارند، بعضی درجات کلی دارند. درجات جزئی مثلا به طور مثال عرض می کنم چند تا طلبه هستند که یکی از اون طلبه ها در درس ترجمه، مثلا در درس تفسیر قرآن از بقیه برتر است، قرآن را خوب میفهمه. این یک فضیلت جزئی هست. اما یکی دیگه هست که نسبت به همه علوم از دیگران برتر است. این فضیلت کلی هست و اون اولی فضیلت جزئی هست. انبیا بعضی ها در یک بعد
فضیلت دارن، بعضی ها در بعد دیگر، بعضی ها در فضیلتشون کلی هست. مثلا درباره صحابه آن حضرت صلی الله علیه وسلم بعضی از اوصاف را نسبت به بعضی بیان فرمودند. ارحم امتی به امتی ابو بکر، اشدهم فی امر الله عمر، اصدقهم حیاء عثمان. الان عثمان در این وصف فضیلتش زیاد هست، اما در این وصف که بیشتر و بهتر است، این مستلزم فضیلت کلی نیست. مثلا و اقضاهم علی، ابو عبیده امین هذه الامه. هر یکی در یک وصفی می درخشد. پس انبیا هم همچنین. عیسی علیه السلام این فضیلت را داره که معجزاتی که عیسی داشت، اون معجزات را کمتر پیغمبری داشت، بقیه پیغمبران نداشتن. یک پیغمبری در زهد و عبادت و ریاضت معروف است، یک پیغمبری در ملوکیت و پادشاهی معروف است، یک پیغمبری در جهاد و در تبلیغ مجاهده 950 سال تبلیغ کرده معروف است. اما فضیلت کلی برای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است که امام انبیا قرار گرفت. بنابراین و منهم من کلم الله، بعضی ها هستن که خدا با اونها سخن فرموده، اما و رفع بعضهم درجات، بعضی را الله در درجاتی از بقیه مرتفع و بلند و بالا قرار داده. مراد از این بعض دوم حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. چنانچه قرطبی فرموده المراد ببعضهم هنا النبی صلی الله علیه وسلم. اینجا مراد از بعض رسول الله است، کما ینبع عنه الاخبار بکونه صلی الله علیه وسلم منهم. بعد از موسی آورد، چون که وقتی که شما بگویید که موسی پیغمبری هست که با خدا هم کلام شد، شاید این مسئله در ذهن ایجاد بکنه که اون از همه برتر است. لذا بعد از اون الله فرمود نه و رفع بعضهم درجات، بعضی دیگه هستن که در درجات زیادی الله به اونها ارتفاع رفع درجات فرموده. خب حال این سوال اینجا هست. سوال اینه که در حدیث شریف آمده، در روایت ها آمده که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمود مرا بر موسی ترجیح ندهید، مرا بر یونس ابن متی ترجیح ندهید، یعنی نگویید من از اون بهترم. خب چطور شما میگویید که پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم از همه افضل تر است، در حالی که الله میفرماید مرا از اونها برتر قرار ندهید؟ این معنیش را محدثین و علما گفته اینه که پیغمبر را چنان وصف کردن که از این وصف و تعریف تنقیص بقیه پیغمبران لازم بیاد، کسر شأن بقیه پیغمبران لازم بیاد، جایز نیست. مثلا بگیم پیغمبر ما چنین بود، اون پیغمبر چنین نبود، پیغمبر ما این وصف را داشت اون نداشت. به این شکل تقابل که برتری پیغمبر و عرض کنم که تنقیص و عرض کنم که به نوعی بگیم که توهین پیغمبری دیگه لازم بیاد، این درست نیست. اون به این معنا هست و آتینا عیسی ابن مریم البینات، و ما به عیسی ابن مریم معجزات دادیم، و ایدناه بروح القدس، و او را با روح قدس و جبرائیل که همیشه در کنارش بود و او را حمایت میکرد تاییدش کردیم. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البینات. الله میفرماید اگر الله میخواست درگیر نمی شدن، نمی جنگیدن کسانی که بعد از انبیا آمدن، بعد از اینکه بینات پیششان آمد به واسطه همین پیغمبران. یعنی این پیغمبران با وجود اینکه اینها صاحب درجات و صاحب فضائل بودند، بعد از اونها پیروان اونها در جنگ ها، در درگیری ها گرفتار شدند. علتش هم
همین در اختلاف بود. الله میفرماید که اگر الله میخواست نمیشد، ولکن اختلفوا، اما اختلاف کردند. این علت اون جنگ هست. فمنهم من آمن و منهم من کفر، بعضی از اونها ایمان آوردن به اون انبیا و بعضی کفر کردند بغیا و عنادا، لذا جنگ درگیری شد. ولو شاء الله ما اقتتلوا. این الان دلیل، در واقع شما استهزار دارید که آیات قبلی درباره جهاد بودند، حال این دلیل جهاد است که چرا جهاد مشروع شد. ما پیامبران را فرستادیم، پیامبران این انسانهای وارسته و ویژه آمدند، اما بعد از اونها امتهای اونها با هم درگیر شدند، بعضی ایمان آوردند بعضی کفر کردند، این موجب جهاد شد. لذا ولو شاء الله ما اقتتلوا، اگر الله میخواست با وجود اختلاف هم اونها درگیر نمی شدند. ولكن الله یفعل ما یرید، اما الله عزوجل انجام میده اون چی که خودش، اون چیزی که میخواهد، یعنی از روی قدرت و از روی حکمت. هر جا شما خواندید که هم قدرت و هم حکمت. ولا یعلم حکمت ما یفعل الا هو، اون چی که الله انجام میده حکمتش را هیچ کس نمیداند مگر خود الله عزوجل میداند. پس ببینید این دلیل جهاد است، این دلیل جنگ کردن با کفار است. یا ایها الذین آمنوا انفقوا، باز بعد از جهاد بحث انفاق، که این دوتا اصل و دوتا موضوع در کنار هم می روند. لذا الله می فرماید قبل از اون که روز سختی بیاید که در اون روز بیع و معامله نمیشه، الان معامله میشه با خدا، مال بده بهشت را بخر. قبل از این که اون روز بیاید که هیچ معامله نمیشه، هیچ عملی قبول نمیشه، قبل از اون شما انفاق بکنید تا جهاد تقویت بشه، تا این حکم الله عزوجل اجرا بشه. لذا الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، ای مؤمنان، ای کسانی که ایمان آوردید خرج کنید از آن مالی که ما به شما رزق دادیم. رزق داده کی داده؟ الله داده. من قبل ان یأتی، قبل از اینکه بیاید، یوم لا بیع فیه ولا خله، روزی که در آن روز هیچ معامله نیست، ولا خلتون، و هیچ دوستی نیست، یعنی دوستی که بگیرد دست دوست را، ولا شفاعتون، و نه شفاعت و سفارشی، سفارش هم اونجا نمیشه الا باذن الله میشه که میخوانیم والکافرون هم الظالمون، کافران آنها هستن ظالمان. این علت انفقو هست، خرج بکنید تا جهاد تقویت بشه، چون کافران ظالمن، جلوی ظلم گرفتش بشه. قبلا هم عرض کردیم فلسفه جهاد چی هست؟ جلوگیری ظلم هست. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه، برای بار سوم مدعا، موضوع اصلی و اساسی سوره انجام میگیرد و بیان میشه. اون موضوعی که جهاد به خاطر اون انجام میگیرد، انفاق برای او میشه، دلائل برای اثبات او هست، تخویف و تبشیر هرچی هست به خاطر اثبات موضوع آورده میشه. پس این به مثابه محور است، اساس است، هرچی که بقیه موضوعات هستن حول این میچرخن. الله عزوجل در این آیه مبارکه دوباره اون موضوع را به شکل اتم بیان فرموده و آیه کرسی، این آیه معروف است به آیت الکرسی. این آیت الکرسی از آیاتی هست که به شکل عجیبی و به شکل بسیار زیبایی توحید الله عزوجل را و همچنین اوصاف الله را آنگونه که لایق هست و آنگونه که سزاوارش هست بیان فرموده. و این آیه فضائل بسیار زیادی دارد. این آیه را همیشه اگر بخونید زندگی شما پرخیر و پربرکت میشه. در حدیث شریف داریم هر کسی که بعد از هر نماز میخوانه، نمازهای فرائض منظور هستند، سلام که میگویید بعد آیت الکرسی بخوانید،
هر کسی که بعد از هر نماز آیه کرسی را بخواند بین او و بین بهشت فقط موت حائله، مرگ حائله، یعنی به محض اینکه بمیرد مستقیم به بهشت میره. و هر کسی که شب وقتی که میخوابد این آیت الکرسی را بخواند الله عزوجل تا صبح او را به وسیله فرشتگان خاصی حفاظت میفرماید. پس این آیه بسیار آیه دوست داشتنی، آیه مؤثر و آیه هست که توحید خدای عزوجل بیان شده. الله میفرماید الله لا اله الا هو، الله آن ذاتی هست که نیست هیچ معبودی لایق الوهیت و عبادت الا هو، بجز او. اصل همینه که انسان اقرار بکنه معبود من فقط او هست، غیر از او هیچ کسی را عبادت نمی کنم، سجده نمی کنم، دعا نمی خوام. الحی القیوم، دلائل الله لا اله الا هو، خدا که معبود یگانه است. به چه دلیل؟ دلیل اول الحی، او زنده هست. الحی القیوم باز از صفات خدای عزوجل دو تا صفت هستند که حتی بعضی از مفسرین معتقدند اون اسم اعظمی که در احادیث آمده این الحی القیوم است، که انسان وقتی که دعا می کند با این کلمات رب را فریاد بزند دعایش انشاءالله قبول میشه. چون در حدیث داریم وقتی که انسان با اسم اعظم الله را بخواند و دعا بکند دعایش قبول میشه. الحی القیوم معنی یا حی یا قیوم وقتی میگی قبول میشه، بالخصوص یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. پس الله آن ذاتی است که الحی هست، این دلیل اول هست، حی هست، زنده هست. ببینید شما هم میتونید ادعا بکنید من زنده ام، بقیه مردم هم زندن، خیلی ها زندن، ولی اینجا حی به معنی این مطلق زنده بودن نیست. زنده که زندگیش صفت ذاتی او هست، از ازل بوده تا ابد خواهد بود. به این معنی من و تو امروز هستیم فردا نیستیم، اما او زنده است. هو الحی الذی لا یموت، هو الحی الذی لا یموت، چنان حی هست که موت بر او نمی آید. القیوم این دلیل دوم الله لا اله است. القیوم، قیوم یعنی چه؟ قیوم اون که خودش همیشه قائم و دائم است و هر چیزی دیگه با تکیه بر او و کمک او قائم است. مثلا اون قیوم هست، قائم و دائم. این آسمان اگه قائم است با لطف او، این زمین اگه وجود داره، بقیه من شما قائم هستیم با لطف او، بدون او هیچ. اما او عرض کنم که قائم و دائم هست ذاتاً، از کسی دیگه نگرفته. این صفت هم یکی از صفات ویژه هست، مخصوص خدای عزوجل است. کسی را نمیشه که به این وصف متصف کرد. تفسیرش را که عرض کردم، خودش همیشه قائم و دائم هست و بقیه تمام قیامشون به کمک او هست، بنابر احتیاج به او هست. خب مخصوص خدا هست یا نیست؟ لذا در بعضی از کتاب ها بعضی از بزرگان را توصیف کردن قیوم، گفتن این درست نیست، صفت خدا را به اونها دادن است و این گناه بزرگی هست. این صفت را نباید به کسی غیر از الله داد. دلیل سوم الله لا اله الا هو، لا تأخذه، الحی دلیل اول، القیوم دلیل دوم. لا تأخذه سنة ولا نوم، او را خواب نمیگیره. سنه یعنی چرت، پینکی، یعنی همون نوم خفیف. و خود خواب هیچی که بی از اینها نیاز ندارد. او همیشه کل یوم هو فی شأن، همیشه به امور بندگان مشغول است، به امور خلائق مشغول است. خواندیم در سوره رحمان، به یکی میدهد، از یکی میگیرد، یکی را زنده میکنه، یکی را میکشد.
یکی را مریض میکنه، یکی را صحت میده، یکی را اولاد میده، از یکی اولاد میگیره. کل یوم هو فی شأن. پس الله عزوجل هیچ خواب خفیفی و خوابی ندارد. دلیل چهارم، له ما فی السماوات و ما فی الارض. تصرفات همه مال او هست، فقط و فقط مال او هست. له تقدیم معنی حصره، فقط و فقط مال او هست آنچه که در آسمان است، این تمام تصرفات آسمانی، و ما فی الارض، تمام این تصرفات که در زمین هست. در زمین عرض کنم ذره را کسی نمیتونه تکان بده بغیر از اذن او. دلیل پنجم، من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. شفاعتی هم در دربار او بدون اذن و بدون اجازهش نیست. من ذا الذی، کی هست اون کسی که یشفع شفاعت کند در بارگاه او، الا باذنه، مگر به اجازه الله، به اذن الله. پس خدایان را بعضی به نیت شفاعت صدا می زدن، شفاعت اونها نمیتونن بکنند. الله اگر اجازه بده شفاعت، اونم برای کسی که اهل ایمان و اهل توحید باشه، نه اهل ندای غیر الله و اهل الشرک. دلیل ششم، یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. قبلا بیان قدرت بود، الان بیان علم هست. یعلم ما بین ایدیهم، کمال قدرت بود اول، این کمال علمیه. میداند آنچه که جلویشان هست، و ما خلفهم، پشت سرشان هست، یعنی گذشته و آینده را، مال مخلوقات را، همه را میداند الله عزوجل. مخلوق نمیدانند، او که میداند. و دلیل هشتم، ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء. بندگان به هیچ چیزی، هیچ جزی و هیچ بخشی از علم او را احاطه نمی کنه. من علمه یعنی من معلوماته، الا بما شاء، مگر به اندازه که خودش بخواهد. یعنی خودش بخواهد به بندگان خودش از علمش میده. اما پس معلوم میشه به بندگان اگر علمی بده، منظور علم غیب نیست، بقیه علوم هستند. این علم اینها عطایی هست، علم الله ذاتی هست. پس علمش هم محیط به کل شی هست و علمش را هم هیچ کسی ندارد. وسع کرسیه السماوات والارض. و هشتم، دلیل هشتم، وسع، در بر گرفته کرسی او آسمان ها و زمین را. کرسی او آسمان ها و زمین را. اونجا علم کامل بود، اینجا قدرت و پادشاهی کامل است. کرسی به چه معنا؟ شما میدونید از نظر زبان عربی و همچنین فارسی، کرسی کرسیه، یعنی صندلی، تخت. پس کرسی او آسمان ها و زمین را در بر گرفته. اولا این نکته را عرض بکنم که بعضی از بزرگان مثل حسن بصری رحمه الله معتقدند که عرش و کرسی یک چیزه. عرش الهی و کرسی یک چیز است. بعضی میگن نه، کرسی کوچکتره، عرش خیلی بزرگتره، کرسی غیر عرش. تذکرش در قرآن و سنت آمده، به نام عرش آمده، به نام کرسی آمده. حسن بصری میگه هر دو یکیه، اما باقی علما میگه نه، دو تا هستن. کرسی بیشتر مفسران معتقدن کنایه از پادشاهی است. از ابن عباس همین منقول است، کنایه از پادشاهی. چنانچه تفسیر معالم میگه کرسیه یعنی ملکه و سلطانه، پادشاهی و سلطنت او. تفسیر کبیر گفته المراد من الکرسی السلطان والقدره والملک. کبیر مراد از کرسی سلطنت خدا، پادشاهی خدا، ملک خدا،
تمام زمین و آسمان را در بر گرفته. و بعضی میگن مراد از کرسی علم است، یعنی اون بعد یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم یکی هست، ولا یحیطون بشیء من علمی، با اون یکی هست. پس اینجا هم همون علم تعبیر شده به وسع کرسیه السماوات والارض، علم او تمام آسمان ها و زمین را حاوی و شامل است. خب این دلیل هشتم بود بر الله لا اله الا هو ولا یؤوده حفظهما. این دلیل نهم است، او را خسته نمی کند حفظ اینها. الله عزوجل از خستگی پاک است، اینا عیبند، از عیوب همه عیوب پاک است. و دلیل دهم و هو العلی العظیم، فقط او هست علی، برتر و بالاتر از هر چیزی، از هر مخلوقی. العظیم بسیار بزرگ است. لذا برتری الله و بزرگی و عظمت الله به قدری هست که هیچ چیزی را نمیشه تصور کرد در مقابل او. پس این آیه کرسی هست که در این آیه کرسی ادعای توحید هست با 10 تا دلیلش. به این خاطر این آیه بسیار محبوب است، بسیار زیبا هست و هر کسی که با ربش محبت دارد و رب را میخواهد که آنگونه که سزاوار توصیف هست توصیف بکند، وصف او را بیان کند، بار بار آیه کرسی را زمزمه کند و در قلبش داشته باشد. لا اکراه فی الدین. این آیه هم متعلق جهاد است و دفع شبهه است. اولا آیه کرسی را خواندیم که اثبات بشه جهاد، انفاق، بقیه مسائل برای توحید است. حال که جهاد میشه این شبهی هست که باید مردم را به زور مسلمان بکنیم. جهاد برای اینه. الله میفرمه نه، لا اکراه فی الدین. در دین اجباری نیست، در دین اکراهی نیست که کسی را مجبور بکنیم بیاد در دین و داخل دین بشه. و اینطور هم ربط میشه که وقتی که خواندیم که رب دارای این مواصفات است، قدرتش چقدر زیاد است، علمش چقدر زیاد است، قدرتش کامل، علمش کامل. خب این شبهه پیش می آمد که پس او بندگان را مجبور میکنه که قدرت داره بر ایمان. نه، لا اکراه فی الدین. با وجود قدرتش الله مجبور نکرده. کفر میکنه به او، نانش را قطع نمیکنه، نفسش را قطع نمیکنه، هوا را از او نمیگیره، بقیه نعمت ها را نمیگیره که او مجبور بشه ایمان بیاره. با وجود این سبحان الله به همه رزق میده، به همه امکانات میده، نعمت میده. لا اکراه فی الدین. پس اجباری در دین نیست. منظور اینه که مقصد جهاد این نیست که با زور شمشیر مردمان را مسلمان بکنیم، به ایمان بیاوریم. نه، قد تبین الرشد من الغی. رشد یعنی راه هدایت. اون راه هدایت روشن شده از گمراهی. الله عزوجل راه را روشن میفرماید، راه را واضح میفرماید، دیگه مجبور نمی کند. پس الله عزوجل میفرماید که روشن هست، اما کسی که به خدا ایمان بیاورد، الان که راه روشن است، دلایل مشخص. فمن یکفر بالطاغوت، هر کسی که کفر بکنه به طاغوت، یعنی یکفر یعنی ینکر، طاغوت را انکار بکند، طاغوت را نفی بکند. بله. و یؤمن بالله. طاغوت چیه؟ طاغوت قبلا درباره طاغوت
عرض کردم که چند معنی ذکر کردن، بعضی به معنی بت ذکر کردن، بعضی به معنی شیطان ذکر کردن، بعضی به معنی عالم سو که به سوی شرک دعوت میده ذکر کردن، بعضی به معنی پادشاه جابر که به طرف غیر الله پرستی و کفر انسان را میخواند یا به طرف عبادت خودش میخواند ذکر کردن. خلاصه برای طاغوت معانی زیادی 7-8 معنا ذکر کردن، اما جامع ترین معنایی که حضرت شیخ حسین علی رحمه الله میفرماید طاغوت کل ما عبد من دون الله، هر آن چیزی که بغیر از الله پرستش بشه، چه بت باشه، چون پادشاه بشه که بگه حکم خدا را اجرا نکنید، حکم من را اجرا بکنید، دستور خدا یعنی حجاب را اجازه ندارید اعمال کنید، دستور من را اعمال کنید، اینجا قانون من است، این طاغوته. اون عالمی که غیر از راه قرآن به مردم نشان میده این راه را بگیرید، راه خرافات، راه شرک، این طاغوته. پس کسی که طاغوت را با پشت پا بزند، انکارش بکند، تحویلش نگیرد و یؤمن بالله و به توحید الله ایمان بیاورد، به الله ایمان بیاورد آنگونه که حق ایمان هست، فقد استمسک بالعروة الوثقى، این انسان چنگ زده به حلقه محکم. حلقه محکم چیه؟ العروة الوثقى. قال مجاهد العروة الایمان، اون عروة الوثقى ایمان است. این انسان به ایمان محکم چنگ زده، چنان چنگ زدنی و چنان گرفتنی که لا انفصام لها، انفصال و انفصام و جدایی برایش نیست، هیچ وقت دستش از ایمان کوتاه نمیشه، قطع نمیشه، جدا نمیشه. والله سمیع علیم، این ترغیب الى الاخلاص است. الله شنواست، داناست، سخن زبان شما را میشنود و سخن دل شما را میداند. پس اگر ایمانی هست برای الله باشد، خالص باشد. و بعد از این الله عزوجل 2 قاعده بیان میفرماید. قاعده اول این که کسانی که ایمان میآورند دوست اونها، حامی اونها، ولی اونها الله هست، کسانی که به توحید ایمان دارند. و قاعده دوم، کسانی که به توحید ایمان ندارند، کفر میکنند، دوست اونها، حامی اونها طاغوت است. الله ولی الذین آمنوا، الله ولی و حامی کسانی هست که ایمان آوردند، یخرجهم من الظلمات الى النور، الله آنها را بیرون می کند از ظلمات و از تاریکی ها به سوی نور، می کشد اونها را از ظلمات، از شرک، از جهل، از کفر به سوی نور، یعنی توحید، ایمان، عمل صالح. این قاعده اول بود، قانون اول، بنویسی قانون اول. والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت، کسانی که کفر کردند به الله، به توحید، اولیای آنها فی زعمهم هم بنویسید، طبق گمان خودشان، اولیای آنها طاغوت است، طاغوت انسی یا جنی. عرض کنم که هر کسی که به خدا کفر و شرک کرده، دوست او طاغوته، حامی او طاغوته. طاغوت چه کار میکنه؟ اونی که به سوی شرک فرا میخواند، چه شیطانی باشد، چه انسانی باشد، پادشاهی باشد، چه عالم نمایی باشد، چه بتی باشد، هر کسی باشد. بله، یخرجونهم من النور الى الظلمات، اونها را بیرون میکن از نور. همون ایمان فطری که در فطرت هر انسان هست، از اون نور بیرون میکند به سوی ظلمات و تاریکی ها. نتیجه چی میشه؟ اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، اینها اهل جهنم و اهل آتشند، همیشه در آتش ماندگار هستند. خب حال اینجا چند تا
جریان و داستان ذکر میشه. فکر نکنید که بدون ربط و بدون مناسبت هست. ما الان 2 تا قانون خواندیم، هر یکی از این داستان ها با یک قانون مرتبط است. مثلا گفتیم که طاغوت اولیایشان را به جای نجات چکار میکنن؟ راهنمایی میکنن به سوی ظلمات، به سوی تاریکی، به سوی جهل و عناد و تعصب. یکی از نمونه هایش این داستان نمرود است با ابراهیم علیه السلام. نمرود از اون افرادی بود که اولیایش کی هستن؟ طاغوتن. ببین چطور راهنماییش کرد. پس این را می نویسید که متفرع بر قانون دوم، این داستان بر قانون چندم؟ دوم. اون وقت ربط این آیات برای شما معلوم میشه. الله می فرماید الم تر الى الذی حاج ابراهیم فی ربه. آیا دیدی اون انسانی را که بحث کرد با ابراهیم درباره ربش، محاجه کرد، جدل کرد، بحث کرد. ان آتاه الله الملک. سبب محاجه بنویسید، سبب بحث، سببش این بود به این سبب که خدا به او ملک و پادشاهی داده بود. پادشاهی که داشت دیگه بحث کرد با نبی الله، با پیغمبر خدا بحث کرد. چه زمانی؟ اذ قال، این متعلق حاجه هست. اذ قال ابراهیم ربی الذی یحیی و یمیت. زمانی که ابراهیم گفت رب من آن ذاتی هست که می میراند و می کشد، موت و حیات به دست او هست. موت و حیات همه به دست استدلال ابراهیمی بود. قال انا احیی و امیت. این جواب نمرودی، منم زنده میکنم میکشم. پس من ربم. این ادعای ربوبیت هم داشت و بت پرست هم بود. به ابراهیم گفت تو به چه دلیل خدایان ما را عبادت نمی کنی؟ ابراهیم گفت ربی الذی یحیی و یمیت. او گفت انا احیی و امیت. طبق گفته مفسران کسی که حقش اعدام بود و باید اعدام میشد او را از زندان آزاد کرد و کسی که بیگناه بود و تو مسیر راه میرفت او را آورد کشت. گفت ببین کشتم، زنده کردم. اونی که باید جز مرده ها بود باید اعدام میشد اون آزاد کردم، زندهش کرد. این زندگی و موت ما تحت اسباب هست. اینقدر کودن بود که نمیفهمید ابراهیم چی داره میگه یا نخواست بفهمه. ابراهیم از ما فوق اسباب داره صحبت میکنه، بلا اسباب. این داره از اسباب کار میگیره و کاری میکنه. ابراهیم علیه السلام نکته ای را آورد که اونجا ما تحت اسباب هم کسی نمیتونه کار بکنه. ابراهیم گفت رب من از مشرق میاره به مغرب خورشید را. خب شما بیار از مغرب، برعکس بیار از مغرب تمام امکانات کشورش را به کار می برد و تمام انسانها را و هرچی رعیتش بود با خود می برد. همین کار را الان تمام دنیا این کار را بکنه نمیتونه. تمام قدرت های پوشالی مثل قدرت ترامپ و انگلیس و آلمان و فلان و فلان همین کار را نمیتونه بکنه. نه ما تحت اسباب نه ما فوق اسباب. پس ابراهیم چنین چیزی را آورد. قال ابراهیم فإن الله یأتی بالشمس من المشرق. ابراهیم فرمود که الله میآورد خورشید را از مشرق. فأت بها من المغرب. بیاور تو او را از مغرب. فبهت الذی کفر. ما تو مبهوت شد اون کافر، اون کسی که کفر کرده بود. این علت است. والله لا یهدی القوم الظالمین. خداوند هدایت نمی فرماید چنین قوم ظالمی. وقتی که ماند گفت که برایش آتشی روشن کنی که تو آتش بندازی. مردم را گفت که حفره بزنید، هیزم جمع کنید. تا آتش بزرگی درست کردن ابراهیم را تا وقتی بازداشت کردن تا آتش آماده بشه. تنگ آمد به جنگ آمد، دلیلی نداره.
همیشه ظالم و ستمگر وقتی که در مقابل حق و اهل توحید کم میاره دیگه متوسل به همین نوع زورها میشه. الله هدایت نمیفرماید چنین قومی ظالمین. پس ببینید این از اولیاء طاغوت است. والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات. این به سوی ظلمات داره میره. این متعلق به قانون دوم است. او كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. این متعلق به داستان اول است. ببخشید قانون اول است. قانون اول چی بود؟ یخرجونهم من الظلمات الى النور. خداوند بندگان خودش را، مؤمنین را راهنمایی میکند از جهل، از کفر، از نادانی به سوی نور. چنانچه اینجا بنده خاص خودش را راهنمایی میکند. این بنده خاص خدا شهر ویرانه ای را میبیند و تعجب میکنه این شهر ویران شده، این دوباره چطور زنده میشه؟ انا یحیی هذه الله بعد موته. الله عملا نشون میده خودش را میمیراند، موت میده 100 سال 100 عام، که اون درازگوشی که با او هست، به اصطلاح الاغی که با او هست، او چی میشه؟ او همونجا میمیرد، میافتد، استخوانهایش بند بند میشه، از هم دیگه جدا میشه. بعد از 100 سال وقتی که بیدار میشه الله میفرمه ببین چطور من زنده میکنم. لذا یخرجونهم من النور الى الظلمات. این است، این ربط شد. بعضی میگن ربطش اینه که در آیه گذشته خواندیم ربی الذی یحیی و یمیت. اینجا خدای عزوجل نمونه از یحیی و یمیت نشان میده، چطور موت و حیات میده. خب این الذی مر علی قریة، این بنده ای که بر یک قریه رفت و گذر کرد، عبور کرد، کی بود؟ در این باره سخن مفسران بزرگوار. والمار او کالذی مر، نه، والمار هو عزیر بن شرخیه، پیغمبر خدا عزیر ابن شرخیه است. کما اخرجه الحاکم عن علی رضی الله عنه، از سیدنا علی نقل شده. و اسحاق ابن بشر عن ابن عباس رضی الله عنه و عبدالله ابن سلام، یعنی هم علماء سابق یهودی هم بر این اعتقادند. و الیه ذهب قتاده و عکرمه و الضحاک و السدی و خلق کثیر. بس این هست الذي مر على قرية او كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها، یا مثل اون کسی که رفت بر قریه در حالی که اون قریه خاویتون سرنگون شده بود بر سقفهایشان. این کنایه از کمال تخریب است. ببین اگر یه جایی کمی تخریب بشه، 50% تخریب بشه، فقط سقف میفته، دیوارها پابرجان. اما 100% که بشه سقف میفته، بعدا دیوار علی عروشها و هی خاویه علی، دیوار بر سقف میفته، همه میفته. پس خیلی خراب شده بود. بعضی میگن منظور از این قریه روستا بیت المقدس است، بعضی قریه دیگه ذکر میکنند. قال انا یحیی هذه الله بعد موتها. انا بمعنی کیفه، چگونه زنده می کند این را الله بعد از موتش در دل گفت. فاماته الله 100 عام. الله او را موت داد بعد از اینکه رفت درختی دید و میخواست که استراحت بکنه و حیوانش را اونجا بست. فاماته الله 100 عام. الله او را موت داد، او را میراند 100 سال. ثم بعثه، بعدا او را بلند کرد. قال کم لبثت، به او گفت چقدر ماندی؟ قال لبثت یوما او بعض یوم، او گفت که ماندم یک روز یا بعضی از روزها. الله می فرماید نه، قال بل لبثت 100 عام، 100 سال ماندی. دلیلش را نگاه کن. فانظر الى طعامك و شرابك لم يتسنه. این نمونه قدرت است.
ببین طعامت را و نوشیدنیت را که لم یتسنه، خراب نشده، ذره خراب نشده. وانظر الى حمارک، و نگاه کن الاغت را که چطور ما او را دوباره زنده می کنیم. ولنجعلک آیة للناس، خود تو را ما دلیلی برای مردم قرار می دهیم. یعنی چه؟ یعنی یکی از نمونه های قدرتمان و نظیری برای اینکه بعث بعد الموت میشه. ای دلالتا علی البعث بعد الموت، قرطبی گفته. آیه یعنی دلالتا علی البعث بعد الموت. ای نبی من عزیر، خودتو چی میشی؟ یکی از دلائل میشی که بعد از موت انسان بعث میشه، بعد از موت دوباره زنده میشه، چنانچه تو را بعد از موتت ما زنده کردیم. وانظر الى العظام، و نگاه بکن به استخوانها که کیف ننشزها، چگونه اونها را ما جمع میکنیم. کنایه از زنده کردن هست، از این طرف اون طرف استخوان جمع میشه و زنده میشه. ثم نکسوها لحما، سپس آنها را گوشت میپوشانیم. سبحان الله، وقتی که این قدرت الله را دید، اون انسان چه حالی داشته اون ساعت. فلما تبین له، وقتی که برایش واضح شد همه اینها، قال اعلم ان الله على كل شيء قدیر، گفت من یقین دارم، من میدانم که همانا به الله بر هر چیز قادر هست، بر هر چیز الله عزوجل قادر هست. پس ببین اینگونه الله دوستانش را راهنمایی میکنه و اونها را به علم الیقین میرساند. و اذ قال ابراهیم رب ارنی کیف تحیی الموت، این تتمه سوم است که اینم بر قانون اول. قانون اول چی بود؟ که الله ولی الذین آمنوا یخرجونهم من النور من الظلمات الى النور. خدا دوستانش را راهنمایی می کند، دوستانش را هدایت می کند. لذا اینجا هم الله عزوجل نشان میده که چطور من به دوستانم را به علم الیقین میرسانم. ابراهیم علیه السلام ذکر کرد، فرمود پیش به محضر الله عرض کرد و اذ قال ابراهیم رب ارینی، بار اله به من نشون میده کیف تحیی الموتى، مرده ها را چطور زنده میکنی. قال اولم تؤمن، آیا باور نداری، ایمان نداری؟ قال بلا، چرا نه، ولكن لیطمئن قلبی، یعنی اسألک الاراءه، از تو نشان دادن را خواستم تا قلب من مطمئن بشه. یعنی کیفیت میخوام بالا بره، کیفیت قلبی، علم الیقین که از علم المشاهده هم بالاتر است، به اون برسم. الله عزوجل دستور داد، قال فخذ اربعه من الطیر، 4 تا پرنده بگیر. این 4 تا پرنده یا مرغ بعضی تعیین کردن، قرآن تعیین نکرده، ما هم تعیین نکنیم، گرچه بعضی گفتن طاووسا و دیکا و غرابا و حماتا، کلاغی بود، کبوتری بود، طاووس بود و خروسی بود. فصرهن الیک، اونها را متمایل کن به سوی خودت. متمایل کن یعنی چه؟ یعنی اونها را با خودت عادت بده که هر وقت صدایشون بکنی بیاند. ثم اجعل على كل جبل، اینجا اندماج است، ای ثم اذبحهن واقطعهن، بعدا اونها را ذبح کن و تکه تکهشون کن و بگذار. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، بر هر جبلی، بر هر کوهی از اونها یک جزئی بذار، یعنی یک تکه بذار. ثم ادعوهن، بعدا اونها را فرا بخوان به سوی خودت، یأتینک سعیا، دوان دوان میاند. چنانچه این کار را کرد، بر هر کوی یک تکه گذاشت، جای پای گذاشت، جای بالی گذاشت. وقتی که صدا کرد همه اجزا با هم دیگه یکی شدند و به طرف ابراهیم همونطور میدویدند. سبحان الله.
اینجا ابراهیم علیه السلام بعد از اون علم قلبی به علم مشاهده رسید. وعلم ان الله عزیز حکیم، و اینو بدان که الله عزیز است، غالب است، هر کاری میکند اما در انجام کارهای الهی حکمت است. اون چیزی که به ذهن میاد یک نکته این که شاید الله عزوجل به همه بندگان این علم مشاهده را نشان نمیده تا الله میخواد که اون مسئله امتحان بماند. همه در امتحان هستند. اگر همه چیز را ما ببینیم، همه اتفاقات را در آسمان چه خبر، فرشتگان چه ترددی دارند، بقیه امور را، اون وقت بالاخره در امتحان نمیمونه. اون وقت انسان همه از ترس و از خوف و مجبوری ایمان میآورند. بالاخره اینها نمونه هایی بودند از دوستی با الله و دوستی با طاغوت، که اونهایی که با الله هستند و الله دوست اونهاست، یخرجونهم من الظلمات الى النور، اما طاغوت یخرجهم من النور الى الظلمات. اینا نمونه ها بودند. خب دوباره برمیگردیم به موضوع جهاد و انفاق. اصل موضوع همین بود. اینجا الله عزوجل انفاق فی سبیل الله را با مثال ذکر می‌فرماید. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله. این کلمه فی سبیل الله ترغیب اخلاصه، خاطر خدا، راه خدا باشد. مثال اونهایی که خرج میکنن مالشان را در راه الله، که مثل حبت انبتت، مثل اون دانه ای هست که انبتت رویانده 7 سنابل، 7 خوشه. یک حبه، یک بذر حاصلش چند تا خوشه؟ 7 تا. فی کل سنبلة 100 حبه، در هر خوشه‌ای، در هر سنبلی 100 دانه هست. پس یک دانه چند تا شد؟ 700 تا شد. 700 برابر شد. وقتی که یک دانه 700 برابر میشه، سبحان الله، 1 دلار، 1 تومان، 1 ریال 700 برابر میشه. والله یضاعف لمن یشاء. الله عزوجل برای هر کسی که بخواد بیشتر از این مضاعف میگرداند. چند برابر میگرداند؟ ای بحسب اخلاصه فی عمله. ابن کثیر فرموده یعنی بستگی داره با اخلاصش. یکی 700 برابر، یکی اخلاصش و صدق دلش بیشتره 7000 برابر، یکی 700,000 برابر، یکی 700 میلیون برابر. الله هست که هر چی بخواد به بنده خودش میده. والله یضاعف لمن یشاء والله واسع علیم. الله واسع و حلیم است، یعنی در دربارش وسعت زیاد است، خیلی دارد. با این چند صد و چند میلیون برابری که بده هیچی کم نمیشه. علیم هستم، خوب میداند الله عزوجل. هیچ کمی در دربار او وجود ندارد. این درباره جهاد است. همه مفسران نوشتن که کسی که در فی سبیل الله بیشتر اطلاق به جهاد میشه. کسی که در راه خدا انفاق میکند او خیلی اجر دارد. خرج فی سبیل الله با خرج کردن برای افراد خیلی تفاوت دارد. این 700 برابر و بیشتر از آن در اینجا وعدهش آمده، نه در بقیه 10 برابر شما خواندید. معنیش این نیست که انسان اونجا خرج نکنه، اونجا هم خرج بکنه. همه موارد انسان خرج بکند بهتره. اما بعد از این که بحث فی سبیل الله و جهاد آمد، ضمناً بحث انفاق عام هم می آید. انفاق عام کدوم انفاق؟ عمومی، این که شما به این فقیر میده، به اون مسکین میده، به اون بینوا میده، این هم بحثش میاد. اینجا لازم هست که منتی نباشد بر کسی که انفاق میکنیم.
اذیت و آزاری نباشد. از کنم که 1000 تومانی 10,000 تومانی بهش دادی مادم 24 ساعت ازش کار بگیری. نه، چنین نباشد. الله عزوجل اینجا بعد از انفاق خاص به انفاق عام میاد و بحث میفرماید الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله، آنهایی که خرج میکنن مالهایشان را در راه الله، ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى، سپس دنبال نمی کنند آنچه که خرج کردند منن هیچ منتی و نه هیچ اذیت و آزاری. لهم اجرهم عند ربهم، برای این افراد هم مزد و پاداششان نزد ربشان هست. ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، و هیچ خوفی بر آنها نیست، دفع مضرت نسبت به آینده. ولا هم یحزنون، و هیچ غم و حزنی اونها ندارن درباره گذشتهشون هم درباره آیندهشون که دنیا را مثلا از دست دادن. قول معروف، اینجا الله عزوجل من و اذا را مذمت می فرماید، رد می فرماید، مورد نکوهش قرار میده. الله می فرماید که اون صدقه ای که از پشت سر اون صدقه منت و اذیت باشد، بهتر است اون صدقه را نده. با اون فقیر روی خوشی داشته باش، اخلاق نیکی داشته باش، همین بسه. او که میاد نده بهش 5,000 تومانی را و بعد 4 تا منت هم بگذار، نه، اصلا بهش نده. بهش بگو الله خودش بر تو رحم بکنه، الله مشکلت را حل بکنه. برادر، این همین سخن خوش و سخن نیکو را بگو، بهتر از این صدقه که تو دادی با منت. لذا الله می فرماید قول معروف. قول معروف یعنی چه؟ ای کلام جمیل یرد به السائل، کلام زیبایی که سائل با او چی بشه؟ رد میشه. مثل یرحمک الله، یرزقک الله، خدا بر تو رحم کند، الله تو را خودش رزق بده از خزانه غیبش. یا انشاءالله تعالی اعطیک بعد هذا، انشاءالله بعد از این من بهت میده، الان ندارم. اینطور بگو، این بهتر است. لذا قول معروف، سخن معروف و سخن زیبا و پسندیده، و همچنین و مغفرت. مغفرت یعنی از او درگذر کردن، از حرکتش خوشت نیومد، زیاد چسبیده، آستینت را گرفته، به خاطر خدا به من بده، این نزن تو دهنش، حولش نده، درگذر شدن از او. مغفرت ای ستر لما وقع من السائل، اون را بپوشان، من الالحاف بالمسأله و غیره مما یثقل على المسئول والصفح عنه، چیزی که بر مسئول یعنی بر شما سخت میگذرد، شما اون را ببخشو، از او درگذر شو، بهتر است از اون صدقه که یتبعها اذى، پشت سرش اذیت و آزاری دارد. یتبعها ای یخلفها. والله غنی حلیم، الله عزوجل غنی هست از صدقات مردم، نیازی به صدقات شما نیست، مقصود اصلاح شما است. شما با مال دادن خودت اصلاح میشه، دلت بزرگ میشه، بخل از وجودت میره، همدردی و ترحم در تو پیدا میشه. انسانهایی که بیشتر صدقه میدن اونا ترحم و عاطفه شد خیلی زیاده. لذا الله می فرماید خیر من صدقه یتبعها اذى، بهتر است از اون صدقه که پشت سرش اذیت دارد. والله غنی حلیم، خداوند بی نیاز است، حلیم بردبار است، اینکه شما را زود عذاب نمیده، شما را گرفتار نمیکنه به خاطر شکستن دل فقیر یا به خاطر اذیت و آزار منت، خدا مؤاخذه نمیکنه، حلیم است. بعد از این الله عزوجل مثالی برای بطلان صدقه بیان میفرماید که صدقه باطل میشه، صدقه تون را باطل نکنید.
و بسیاری از مفسران، غالب مفسران گفتند که این مثال اینجا مراد منافق است. غالب المفسرین علی ان المراد به المنافق که چنین صدقه میده، چون رعاء الناس آمده، نشان دادن مردم منافقه. الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم، ای کسانی که ایمان آوردید صدقاتتان را باطل نکنید، بالمن والاذی، با منت گذاشتن، با اذیت و آزار. کالذی ینفق ماله رئاء الناس، مثل اون کسی که خرج می کند مال خودش را برای نشان دادن مردم، عدم اخلاص، ریا. ولا یؤمن بالله والیوم الاخر، در واقع او ایمان ندارد به خدا و روز آخرت. اینا همه اوصاف منافقه. فمثله كمثل صفوان، مثال این انسان مثل صفوان است. صفوان میگن حجر املس، سنگ صاف، علیه تراب، که بر او خاک هست. فاصابه وابل، به او وابلی میرسد، یعنی مطر شدید، باران بسیار تند. فترکه صلدا، اون باران اون سنگ را میگذارد صلدن. صلدن یعنی صاف، بدون خاک، همه خاک ها را از بین میبرد. لذا این اگر چیزکی داشته هم از بین رفت با ریایش، هیچی نمیماند. لا یقدرون علی شیء مما کسبوا، قادر نیستن این افراد بر چیزی از آنچه که کسب کردند. قادر نیستن که بنویسید فی القیامت، در قیامت. یعنی چه قادر نیستن؟ یعنی به خاطر این صدقه هیچ ثوابی به اونها نمیرسه. پایینش بنویسید لا یثابون علیه بشیء، هیچ ثوابی داده نمیشوند. والله لا یهدی القوم الکافرین، خداوند عزوجل چنین قوم کافری را که به ظاهر مسلمان منافق هدایت نمیفرماید. خب این بیان چی بود؟ نفقه و خرج کردنی که به خاطر چی باشد؟ انفاق به خاطر ریا، نفاق. و مثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء، این مثال دوم هست، مثال کسی که مالش را به خاطر رضای خدا خرج می کند. مالش را عرض کنند که با انگیزه خرج می کند. الله می فرماید و مثل الذین ينفقون اموالهم، مثال آنهایی که خرج می کنند مالشان را ابتغاء مرضات الله، برای طلب رضای الله، و تثبیتا من انفسهم، و تثبیتا من انفسهم یعنی پختگی درونشان. پختگی به چه معنی پختگی درونشان؟ پختگی درون یعنی یقین درونی دارند که من این مال را میدم خداوند راضی میشه، چند برابر به من میده، و مهم اینه که مولا خوشنود میشه. تثبیتا من انفسهم به این معنی هست. ببینید مفسرین نوشتن، قرطبی نقل کرده، قال الشعبی و سدی و قتاده ایضا و ابن زید و ابو صالح و غیرهم تثبیتا معناه و تیقنا. تثبیتا من انفسهم یعنی تیقنا، در دل یقین دارند. ای ان نفوسهم لها بصائر في تثبیتهم على الانفاق في طاعة الله تثبیتا، یعنی در نفوسشان این بصائر هست، این بینایی هست در وجودشان، یعنی این بصیرت هست که اونها خرج میکنند و خدا هم راضی میشه، در راه طاعت الله هست و عوض میرسه. خب مثال این انسان که مثل جنت بربوت، این مثال اخلاص است. مثل باغی هست که در یک بلندای قرار داره، ربوه یک جای بالا، که اصابها وابل، به اونجا چی میرسد بهش؟ باران شدید، باران زیاد. هرچی بالاتر باشد باغ و کشت اونجا مفیدتره. فآتت اکلها ضعفین، میوهاش را 2 برابر میده. بقیه اگه یه مقدار میوه میدن، اینا 2 برابر
فإن لم يصبها وابل، اگر بهش باران تند و باران شدید و زیادی نرسد، فطل، همون شبنم هم کفایتش میکنه. شبنمی که اونجا در اون بلندی و باغ هست. والله بما تعملون بصیر، الله عزوجل به آنچه که شما عمل میکنید بیناست. عمل مخلص را هم میداند، عمل ریاکار را هم خوب میداند. لذا الله عزوجل ترغیب میده که انفاق شما با اخلاص باشد، برای ریا نباشد، منافقانه نباشد. و مثال دیگری الله بیان میفرماید برای نفقات فاسده، نفقه‌ای که فاسد میشه. الله میفرماید ایود احدکم ان تکون له جنه، آیا دوست دارد یکی از شما که باغی داشته باشد، من نخیل و اعناب، این باغش نخل خرما و انگور باشد که بهترین و محبوب ترین درختان عرب هست، بهترین میوه ها را داره. از این هر دو شراب درست میشد، هم از خرما و هم از انگور. تجری من تحتها الانهار، از زیر درختانش نهرها چی هست؟ جاری هست. البته بعضی گفتن که نخیل و اعناب را به این خاطر گفتن که اعناب، نخیل هي شجرة البلاد الحاره، در مناطق گرمسیر، و اعناب هي شجرة البلاد البارده، این از درختان مناطق سردسیر است. وقتی که این دو با هم جمع میشن در یک باغی، معلوم میشه اونجا هر چیزی چی میروید. فاجتماعها فی بستان واحد من عظیم نعم الله تعالی، خیلی خدا به صاحب اون باغ نعمت داده که دو تا درخت از دو فصل متفاوت اینجا ثمر داده و میوه داده. تجری من تحتها الانهار له فیها من کل الثمرات، برای این انسان در اون باغ است از هر نوع میوه، از هر نوع میوه هست، تنها این دوتا نیستند. و اصابه الکبر، خود این آقا پیر شده صاحب باغ، وله ذریه ضعفا، بچه های هم ضعیفی دارد، بچه های هم ناتوانی دارد. خب این باغ، منظور اینه که تنها امیدش همین باغه، اگه این نباشه از گرسنگی میمیره، بچه های کوچولو را چکار بکنه. لذا فاصابها اعصار، به این باغ یک طوفان شدیدی، اعصار طوفان شدید، گردباد میرسه به این باغ که فیه نار، در اون یک آتشی هم از فاحترقت، تمام باغ را میسوزاند، باغ آتش میگیرد. خب این تکلیفش چی میشه؟ لذا الله میفرماید که کسی که به خاطر ریا خرج میکند اون نفقهش فاسد میشه، مثل همین کس در اوج نیاز که هیچ چیزی نداره بغیر از این باغ و ضعیف هم شده، این باغ از دستش میره. لذا انسان صدقه‌ای که میده میلیارد بده، ولی اخلاص اگر نباشد در سختترین و شرایط نیاز که بالخصوص در قیامت باشه، این پول به دردش نمیخوره، دردی را درمان نمیکنه. کذالک یبین الله، الله عزوجل این چنین برای شما آیات خودش را بیان میفرماید، نظائر را بیان میفرماید. لعلکم تتفکرون، این علت تبیین است. چرا بیان میکند؟ تا که شما فکر کنید، بیندیشید و شما با اخلاص بدید، با ریا ندهید، با منت و عزا ندهید صدقات خودتون را. صدق الله العظیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم
ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. صدق الله مولانا. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. در آیات گذشته بحث انفاق را خواندیم و این بحث هنوز ادامه دارد، اما این آیه شریفه در رابطه با زکات هست و الله عزوجل اشاره به زکات مفروضه دارد. در رابطه با این آیه علامه آلوسی نوشته عن عبیدة السلمانی قال سألت عليا رضي الله عنه عن هذه الآية فقال نزلت في الزكاة المفروضة. این آیه در رابطه با زکات مفروضه هست. الله عزوجل می فرماید یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم. ای مؤمنان شما خرج کنید از مالهای پاکیزه، مالهای پاکیزه‌ای که ما کسبتم شما کسب کردید. اشاره به اون مال تجاری هست که انسان از طریق مشروع، از طریق حلال اون مال را به دست می آورد. کسب طیب انسان هست. و مما اخرجنا لكم من الارض، و از آنچه که ما از زمین برای شما بیرون کردیم. اشاره به زراعت و کشت است و همچنین معدنیات که شما وقتی که کشاورزی می کنید و محصولات زمینتون در میاد از اون شما خرج کنید. ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون ولستم بآخذیه الا ان تغمضوا فیه. و نکته دیگر این که انسان از مال مرغوب بده، از مالی که ارزشمند هست بده، نه اون مالی که حتی خود انسان اگر به انسان کسی بدهد انسان نمیگیرد. یعنی مال ردی، مال بی ارزش. ولا تیمموا الخبیث، شما اون ردی را و بی ارزش، خبیث به معنی همون ردی و خراب، اون را مورد قصد قرار ندهید از آن مال. تنفقون در حالی که شما خرج میکنید. ولستم بآخذیه، و نیست شما گیرندگان آن، یعنی خودتون اون مال را نمیگیرید، خودتون تحویل نمیگیرید اگر کسی به شما بده. الا ان تغمضوا فی، مگر شما اغماض بکنید، چشماتون را ببندید. یعنی که کسی به شما بده با دل ناخواسته بگیرید، چشم بسته بگیرید. لذا شما چنین مالی را در راه الله ندهید. و این را هم بدانید واعلموا ان الله غنی، خداوند بی نیاز است از چنین مال بی ارزشی که شما در راه خدا بدید. خدا نیازی ندارد. حمید، الله عزوجل ستوده شده است. الله تعالی بندگان بیشماری دارد که او را عبادت میکنن، مورد ستایش قرار میدهند. و آنچه که شما را به این راه وادار میکند، به این مسیر وادار میکند که این مسیر مسیر بخل است، مسیر حرص است، مسیر ندادن هست. این شیطان است که دوست شما نیست، دشمن شماست. و صفت شیطان اینه که الشیطان یعدکم الفقر، شیطان شما را وعده فقر میده، از فقر میترساند. و یأمرکم بالفحشاء، و شیطان شما را امر بالفحشاء میکند. منظور از امر بالفحشاء امر بالبخل است. اینجا فحشاء همه جای قرآن مجید فحشاء به معنی گناه میاد یا به معنی بی‌حیایی میاد، اما اینجا به معنی بخل است. چنانچه علامه آلوسی نوشته
الخصلة الفحشاء وهي البخل و ترک الصدقات. خصلت فحشا بخل است و ترک صدقات است. لذا الله عزوجل می فرماید که شیطان شما را به بخل امر می کند. والله یعدکم مغفرة منه و فضله. اما الله عزوجل چه وعده به شما می دهد؟ وعده مغفرت از سوی او و وعده فضل از سوی الله عزوجل. الله در مقابل این انفاق هم شما را می بخشد و هم بر شما فضل و احسان می فرماید. فضل به اینجا به معنی چی هست؟ عطاء الرزق بالبسط على انفاق الطیبات. یعنی وقتی که شما مال خوبتون را و مال پاکیزهتون را خرج کردید، الله عزوجل با بسط و با فراخی به شما رزق عطا می فرماید. والله واسع علیم. الله دربارش وسیع هست، فراخ هست، همه چیز در دربار الله عزوجل وجود دارد. علیم هست، اخلاص شما را می داند. یؤتی الحکمت من یشاء. اینجا الله عزوجل به برکت اخلاص به انسان چیزی دیگه میده، حکمت. حکمت یعنی فهم دین. حکمت بعضی گفتن فهم دین هست و بعضی گفتن ان مجاهد الاصابه فی القول والعمل. حکمت یعنی شما در قول و عملتون درست کار میکنید، خطا نمی کنید. حکمت اینه که انسان خطا نکند. لذا الله می فرماید یؤتی الحکمت من یشاء. به هر کسی که الله بخواد حکمت می دهد. و من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. هر کسی که این حکمت داده شد، حکمت همون فهمیدین یا الاصابه فی القول والعمل، هر کسی که این نعمت به او داده شد که هر جا درست عمل کند، درست بگوید، بله، و من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، اون انسان خیر کثیر از جانب الله عزوجل داده شد. و ما یذکر الا اولو الالباب. پند نمیگیرد مگر عقلمند، مگر کسی که الله او را عقل سلیم داده، ذو عقل هست، او از این اعمال پند میگیرد، از این آیات پندو میگیرد و متوجه میشه. و ما انفقتم من نفقه او نذرتم من نذر فان الله یعلمه. اینجا باز هم تأکید هست بر رعایت شرایط و همچنین بر اخلاص. از آیات گذشته درباره انفاق ما چند چیز فهمیدیم. یکی اینکه انسان انفاق را برای خدا بده، برای رعاء الناس نده. دوم در انفاق من و اذا نباشد. سوم انفاق من طیبات باشد، از مال پاکیزه باشد. چهارم ما کسبتم، مال تجاری باشد. پنجم مما اخرجنا لكم من الارض، مزروعات، محصولات زمین. لذا الله عزوجل می فرماید هر چی که شما خرج میکنین من نفقت، از هر نوع نفقه، او نذرتم من نذر، یا نذر میدهید نذری را. ببینید نذر به چه معنا هست. نذر از کنم که به معنای عهد و پیمان می آید و اینکه شما با کسی عهد میبندید، پیمانی، مثلا با ربتون عهد میبندید که خدایا اگر فلان حاجت برآورده شد، این همه مال، این مال را در راه تو قربان میکن. این نذر اینجا مراد هست. لذا الله عزوجل میفرماید که هر نفقه و صدقه در راه خدا میدهید یا نذری که با خدا میکنید، فإن الله یعلمه، الله میداند. الله میداند که شما این صدقه را میدهید. معنیش اینه و ما انفقتم من نفقه فی سبیل الله او فی سبیل الشیطان، چه در راه خدا میدهید چه در راه شیطان میدهید. او نذرتم من نذر فی طاعت الله یا فی معصیت الله فإن الله یعلمه، یعنی لا یخفى علیه، بر خدا مخفی نیست و هو مجازیکم علیه، خدا شما را جزا میده بر همین مالتون. جزای نیک در صورتی که نیتتون نیک باشه، جزای بد در صورتی که نیتتون بد باشه.
و ما للظالمین من انصار، برای ظالمان، ظالم مراد مشرک، هیچ یاوری نیست. یعنی اونها نظر میکنن در سبیل شیطان، در راه غیر خدا، یا خرج میکنن در راه معصیت، در راه ترویج شرک، ترویج گناه. لذا وقتی که جزای بد برای اونها بیاد، هیچ یاوری برای اونها نیست، هیچ معبود باطلی نمیتونه اونها را کمک بکند. خب این تبدو الصدقات، بعد از این الله عزوجل اینجا در رابطه با کیفیت صدقه بیان میفرماید که کیفیت صدقه چی هست. ببینید، یکی هست اظهار صدقات، یکی هست اخفاء صدقات. الله تعالی میفرماید اگر شما صدقه را ظاهر بکنید هم خوب است، یعنی مباح است برای شما، اما اگر مخفی بکنید به فقیر بدید، هیچ کسی نفهمد، این بهتر است برای شما. این پیش الله عزوجل پسندیده تر است و اجرش بیشتر است. معلوم میشه که مخفی کردن صدقه بهتره. البته بعضی تفکیک بیان کردن که صدقه اگر صدقه فرضی باشد، صدقه مثل زکات باشد، اونجا مخفی کردنش، ظاهر کردنش بهتره. به چند دلیل. یکی به این دلیل که شما متهم نشید، مردم فکر کنن نسبت به شما گمان بد کنن این زکات مالش را نمیده، ببینن که داره میده. و یکی دیگه این که بقیه تشویق بشند، بقیه مالداران، بقیه سرمایه داران که خب این فرض خداست. اما نفلیش را انسان مخفی بکند بهتر است. بله. و بعضی گفتن مطلقاً صدقه هر دو اجازه است، چه عرض کنم که نفلی باشه چه غیر نفلی باشه، هم انسان به صورت مخفیانه بده، هم به صورت علنی بده. بعضی جا هم می طلبت که شما علنی بدهید همون نفلی که می دهید. مثلا یه جایی هست واقعا نیاز هست، جلوی بقیه هم صنفان خودتون، همکاران خودتون، مغازه‌داران، همسایگان، جلوی اونها میدید، میخواید اونها را تشویق بکنید، میخواید اونها را تحریک بکنید. خب این نیت خیری هست، اینجا ظاهر کردنش بهتره. یه جای دیگه هست مخفی کردنش، انسان میخواد فقط رب من بدوند. پس بستگی دارد به شرایط. به همین خاطر الله عزوجل هر دو را جایز قرار داده. بله، الله می فرماید ان تبدو الصدقات فنعم ما هی، اگر شما ظاهر بکنید صدقات را پس خوب است، این بیان اباحت است. اما و ان تخفوها، اگر مخفی کنید آن را، و تؤتوها الفقراء، و آن را به فقرا بدهید، فهو خیر لکم، این بهتر است برای شما. اون وقت و یکفر عنکم من سیئاتکم، الله عزوجل سیئات شما را کفار می فرماید، یعنی جزای سیئات شما را. والله بما تعملون خبیر، الله به آنچه که شما عمل می کنید خبر دارد. بله. لیس علیک هداهم ولكن الله یهدی من یشاء. الله تعالی اینجا اشاره می فرماید بر موضوع خاصی. الان صدق شأن نزول ولو اینکه خاص باشد ولی مفهوم آیه عام هست. بعضی معتقدند که این آیه در رابطه با بعضی از انصاری ها نازل شد که اونها اقوام و خویشاوندانی داشتند. این اقوام و خویشاوندانش از انصار بودند، از قریظه و بنو نذیر بودند. به اونها صدقه نمیدادند که اونها ایمان بیاورند، فشار می آوردند که اونها ایمان بیاورند. الله عزوجل اینا نمی پسنده و نپسندیدند.
فرمودند که هدایت اونها بر شما نیست، هدایت اونها به دست الله است، اما شما اگر انفاق بکنید این برای خودتون بهتره. پس مراد از این انفاق چیه؟ انفاق نفلی هست، انفاق فرضی نیست. زکات را به غیر مسلمان درست نیست بدیم، اما بقیه صدقات انسان میتونه به غیر مسلمان هم بده، به خاطر اینکه خویشاوندش از صله رحمی بشه، یا به خاطر اینکه احسان به او بشه، شاید این سبب ایمان و اسلامش بشه. بالاخره با غیر مسلمان هم نیکی کردن و احسان کردن در شرایط عادی و صلح اشکالی نداره. انسان جیرش را قطع نکنه به خاطر اینکه ایمان نمی آوره، این خوب نیست. الله عزوجل رزق بندگان خودش را که مسلمان نیستند و کافر هستند بند نمیکنه که اونا ایمان نمی آورند. لذا قرطبی گفته کان اناس من الانصار لهم قرابات من بنی قریظه و النضیر، مردانی از انصار که قرابت و خویشاوندی داشتن با اونها، با قریظه و نضیر، و کانوا لا یتصدقون علیهم رغبة منهم ان یسلموا، صدقه نمیدادن به رغبت اینکه اون اسلام بیارن، اذا احتاجوا. بله این نزلت آیتو فی اولئک، درباره اینها الله می فرماید لیس علیک هداهم، بر شما نیست هدایت آنها، ولكن الله یهدی من یشاء، اما الله هدایت می فرماید هر کسی را که بخواهد. و ما تنفقوا من خیر فلانفسکم، آنچه که خیر می کنید، از خرج می کنید از هر مالی، هر خیری، برای نفع خودتون هست، برای جانهای خودتون هست، به نفع خودتون هست. یعنی به فقیر کمتر نفعش میرسه، به خود شما بیشتر میرسه. و ما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، و شما خرج نمی کنید، این خبر است به معنی انشاء، یعنی خرج نکنید مگر برای طلب رضای الله. و ما تنفقوا من خیر یوفى الیکم، و آنچه که شما خرج می کنید از هر خیری مالی، اونها بر می گردد به سوی شما، کامل داده می شوید شما. یوفى یعنی وفا میشه، برگردانده میشه به سوی شما. و انتم لا تظلمون، شما ظلم نمیشید، یعنی ثوابش از شما کاسته نمیشه، کم نمیشه. پس شما برای خدا و برای رضای خدا خرج کنید، زیاد هم خرج کنید. البته من جمله اون مستحقین الله عزوجل معرفی میفرماید. این مستحقینی که در این آیه ذکر میشه، مصداق اول این مستحقین و فقراء اصحاب الصفه هستند. اصحاب الصفه تعدادی از طلاب مسجد النبی، طلبه های زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم، مسجد النبی، که اونها را اصحاب الصفه می گفتن. صفه به معنی کپر هست، یک کپری اینها داشتن، زیر اون کپر زندگی می کردند و اینها جایی نمی رفتن، مثل بقیه مردم تجارت نمی کردند، کاروبار نمی کردند، زراعت و کشاورزی نمی کردند، برای درآمد خودشون فکری نمی کردند، به خاطر اینکه در راه خدا خودشون را حصر کرده بودند، میخواستند دین یاد بگیرند، قرآن یاد بگیرند، احکام یاد بگیرند، احادیث رسول الله را میخواستند. این فرصتی که پیش آمده که در خدمت رسول الله باشند، این فرصت را از دست ندهند. لذا ببینید الله عزوجل اینها را با چه کلماتی تعریف میفرماید. و ما معتقدیم، همیشه هم عرض میکنیم خدمت مردم، که امروز مصداق این آیت طلاب علوم دینی هستند، طلبه ها و جوان هایی که علم دین کسب میکنند. اینها هم از بقیه مردم کم ندارند. اینها اگر برند تو بازار کار بکنند، اگر برند عرض کنم تجارت بکنند، اگر برند بقیه کارهایی که مردم میکنند، شغلهایی که مردم دارند، اینها اگر برند از بقیه کم نمیارند. اینا میتونن درآمد داشته باشن، اینا میتونن سرمایه جمع بکنن، ولی از همه منافع و خیر خودشون را بریدند و قطع کردند و خانه و کاشانه و همه چیز را ترک کردند. آمدن در یک محیطی
یه محیط علمی چهاردیواری خودشون را محصور کردن، همان گونه که اصحاب صفه خودشون را محصور کردن، خودشون را محصور کردن، بند کردن خودشون را از تمام دنیا. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه دین یاد بگیرند، علم یاد بگیرند و میخواند که این سلسله علمی قطع نشه، ادامه داشته باشد، اینها حاملین علم باشند. لذا اینها بهترین مستحقین هستند، بهترین کسانی که واقعا استحقاق دارن از میان بقیه. معنیش این نیست که به بقیه ندهید، به بقیه هم رسیدگی بکنید، اما بخشی که بیشتر استحقاق دارد اینه و این مالی که برای اینها هزینه میشه، برای طلاب، برای مدارس دینی، این علاوه از این که زکات هم ادا شده، به فقیر و ملک فقیر رسیده، فایده دیگری دارد که از با این زکات این را الله سبب میگرداند که نشر فرهنگ دینی بشه، نشر فرهنگ اسلامی بشه و کار دین به پیش بره و این خودش برای دنیا و آخرت انسان انشاءالله ذخیره بسیار بزرگی میشه. پس الله عزوجل مستحقین را اینگونه معرفی میفرماید: للفقراء الذين احصروا في سبيل الله، برای فقراء آنهایی که محصور شدن در راه الله، در راه الله بندند، نمیتونن کار بکنن، نمیتونن تجارت بکنند. لا يستطيعون ضربا في الارض، نمیتوانند سفر بکنند در زمین به خاطر کسب، به خاطر تجارت، و ظاهر خودشون را هم حفظ میکنند، باید هم حفظ کنند. یکی از ویژگی های خوب اهل علم استغناست. اهل علم هیچ وقت نباید دست گدایی به طرف دیگران بلند بکنند، چه طالب علم چه عالم دین. باید استغنا طوری باشد که هر کسی ببیند فکر کند که اینها غنی هستند. اصحاب صفه از گرسنگی گاهی می افتادند. ابو هریره رضی الله تعالی عنه یکی از اینهاست، میگه تا 3 روز افتاده بودم، قش کرده بودم، مردم می آمدن رد می شدند و پا را بر شکم من می گذاشتند، می گفتند که فلان مریضی صرع و جنزدگی و فلان گرفته. میگه من حرفاشون می شنیدم ولی هیچ دیوانگی و هیچ مریضی نبود، گرسنگی بود، از بس گرسنه بودم حال نداشتم، ولی مردم نمی فهمیدند. یعنی باید استغنای خودشون را طلاب حفظ کنند، مردم وظیفه خودشون را بدانند. لذا الله می فرماید: یحسبهم الجاهل اغنیاء من التعفف. جاهل یعنی کسی که بی خبر است نسبت به احوال اینها را فکر می کند که اغنیا هستند، اینها سرمایه دارند. چرا فکر می کنه اینطور؟ من التعفف، از تعفف اونها پرهیزگاری. تعفف همون استغناست، پرهیزگاری که گدایی نمیکنه، نمیخواد، دست بلند نمیکنه، نمیگه من گرسنه‌ام، نمیگه من لباس ندارم، همون لباس کهنه‌ای که داره چنان اتو کشیده که فکر میکنه این چقدر وضعش خوبه. لذا خیلی به ظاهر خودش میرسه. تعرفهم بسیماهم، شما آنها را با سیمایشان میدانید. بعضی از سیما و علامت فقر و گرسنگی بر چهره ظاهر و هویداست. لا يسألون الناس الحافا، اینها از مردم سؤال نمی کنند. الحاف یعنی با الحاح، با اصرار، با چسبیدن به مردم، نه، سؤال نمی کنند به این صورت. لذا به اینها شما صدقاتتون را بدید. و ما تنفقوا من خیر فإن الله به علیم. آنچه که خرج میکنی از خیر، از هر مالی برای اخلاص میدید، غیر اخلاص، ردید، طیب و خوب، فإن الله به علیم، الله اون را میداند خوب. بر اساس اون مال و اخلاصتون الله به شما جزا میده. الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار. در اینجا خدای عزوجل ترغیب میده به سوی انفاق، اما چند نکته اینجا تو این آیه بیان هست. اولا الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار، کسانی که خرج میکنن مال را در شب یا در روز.
این تعمیم اوقات است، یعنی هر وقتی باشه فرق نمیکنه، صدقه را خدا قبول میکنه. تو شب باشه حتما، تو روز باشه، نه خدا قبول میکنه. ولی علما اینجا نوشتن لیل را مقدم کرد، اشاره به این هست که شب بهتره. چرا؟ شب کسی نیست، اخلاصش بیشتره، کیفیتش بهتر میشه. و باز فرمود سرا و علانیتا، اینجا تعمیم احوال است، اون تعمیم اوقات، این تعمیم احوال، در همه حال، چه به صورت سری میده چه به صورت علانیه میده. اما بازم سر را مقدم کرده، بیانگری چی هست؟ که سر بهتر است، مخفیش بهتره که شما خرج کنید از اون علنیش. لذا الله می فرماید الذين ينفقون اموالهم بالليل، آنهایی که خرج می کنند مالهاشان را در شب و روز. باللیل و النهار، المراد باللیل و النهار جمیع الاوقات، كما ان المراد بما بعده جميع الاحوال. سرا و علانیتا، بصورت سر و علانیه خرج می کنند. فلهم اجرهم عند ربهم، برای آنهاست پاداششان نزد ربشان. ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، بر آنان خوفی نیست، بر آنان خطری نیست و در روز قیامت. ولا هم یحزنون، و نه اونها غمگین میشن علی فراق دنیا. این همه مال تو دنیا داشتیم، همه را گذاشتیم، نه، اونجا چنان نعمتهایی هست که بر اون هیچ غمی ندارند، هیچ حزن و اندوهی ندارند. الذين يأكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. بعد از بحث انفاق بحث ربا آمد. بحث ربا یه موضوع جداگانه ای هست، به ظاهر ارتباط ندارد اما خیلی ارتباط دارد، چون صدقه، انفاق و ربا دو تا ضد هستند، دو تا نقیض هستند، در مقابل هم قرار دارند. به این صورت که بعضی را الله عزوجل جود داده، سخا داده، جوانمردی داده که مالشون را مفت میدهند، مالی که زحمت کشیده برایش، مالی که عرق ریخته برایش، مالی که تجارت کرده و حاصل دسترنجش هست، این مال را مفت به فقیر میده، چون قلب پاکی داره، در وجودش عاطفه هست، همدردی هست، مواسات هست، نمیتونه فقیر را فقیر ببیند، نمیتونه یک انسان را در حال بد ببیند. این انسان اینقدر عاطفه داره. اما در مقابل این یک انسان سنگدلی هست، یک انسانی که قلبش از جنس سنگ هست. این انسان به جای اینکه مال بده به فقیر، مال نده، او درمانده هست، او مستمند هست، اون دستش به هر حال به هیچ جای بند نیست، مجبور وام بگیره، وام هم نمیده، قرض الحسنه هم بهش نمیده. میگه قرض الحسنه بهت میدم به شرط اینکه 10% از سود میگیرم، 15% از سود میگیرم، 1,000,000 میدم، 1,200,000 بعد ازت میگیرم. اینقدر انسان وقتی که خسیس باشه، اینقدر قسی باشه، لذا الله عزوجل میگه از این انسان انسان بدتری نیست. و این انسان را بگویید که اعلام جنگ هست از طرف خدا با تو اگر دست نمیکشی از این بدبختیت و خسیس بازیت. لذا بس ربا بحث اونهایی هست که صدقات نمیدهند، به جای خود حاضر نیستند به کسی قرض الحسنه بدهند، قرض بدون سود بدهند. لذا الله می فرماید الذين يأكلون الربا، آنانی که ربا می خورند، ربا خارند. الله از ربا خاری نجات بده، خیلی چیز بدی هست. لا يقومون الا كما يقوم الذي، الله می فرماید اینها بلند نمی شوند، ای من قبورهم بنویسی، از کجا بلند نمیشه؟ از قبرایشون روز قیامت. الا كما يقوم الذي،
مگر مثل اون کسی که بلند میشه یتخبطه الشیطان که شیطان او را زده و پریشانه، یعنی روانی شده به خاطر اون ضرب شیطانی، مس شیطانی، جن زدگی به اصطلاح او را زده. یتخبطه الشیطان که شیطان او را سرگردان و روانی کرده، من المس به سبب اون مسی که زده. مس یعنی اون ضرب، اون دستی که بر او گذاشته. معنیش اینه که اینهایی که از قبرها بلند میشوند، رباخاران وقتی که بلند میشه میخوره به زمین، دوباره خودش را راست میکنه سمت دیگه میخوره، هی سرش دور میخوره و مثل اون روانیه اینجا میفته اونجا میفته. و شاید بعضی مفسرین میگن این هم علامت رباخار در قیامته. هر کس میبینه، بعضی وقتا یک مرغی، بعضی وقتا حیوانی دیدی همین حالت سرع میگیره، بلند میشه میفته، بلند میشه میفته، یا این طرف یا اون طرف. لذا این رباخار الله نجات میده به این صورت هست. علامه آلوسی نوشته ولعل الله تعالی جعل ذلك علامة لم يعرف بها يوم الجمع اعظم، علامة له يعرف بها. در اون روز جمع اعظم که همه مردم جمع میشوند، شاید خداوند علامت رباخار را همین گذاشته. علامت رباخار که از قبر بلند میشه، مثل کسی که مریضی سرع داره و روانی هست، هی میفته و بلند میشه، همین علامتش هست. عقوبت له كما جعل لبعض المطيعين امارة تلیق به یعرف بها کرامته له. چنانچه بعضی کسانی که مطیع خدا بودن در دنیا، خدا اونجا علامتی گذاشته. مثلا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود که امت من غرم محجلین هستند، یعنی اعضای وضوی اونها نورانی هست و می درخشد، هر کس میدونه این امت محمد صلی الله علیه وسلم است. همان گونه که این کرامتی هست برای مطیعین، پس کسی که آکل ربا هست و رباخار هست، اون عرض کنم که اینطور دیوانه هست. و قالوا كلهم يبعث كالمجنون عقوبة له وتحقيقا عند جميع اهل المحشر. الله عزوجل به این صورت اینها را بلند میکنه مثل دیوانه و تمام اهل محشر متوجه میشن که این رباخار است. لذا الله می فرماید الذين يأكلون الربا لا يقومون، آنهایی که مال ربا میخورند بلند نمیشوند از قبرهایشان، الا کما یقوم الذی، مگر مثل اون کسی که بلند میشود یتخبطه الشیطان، او را شیطان زده، او را شیطان پریشان و روانی کرده، من المس، از اون مس شیطانی، از اون که دست بر او گذاشته. ای کالمسروع المبهوت الحیران، مثل اون کسی که مریضی سر داره و حیران و سرگردان هی میفته. چرا این عذاب؟ چرا این بدبختی؟ ذلك بأنهم قالوا انما البيع مثل الربا، این به سبب این است که اینها گفتن بیع یعنی معامله مثل رباست، یعنی اینقدر مبالغه کردند که نمیگن ربا مثل معامله هست سود داره، بلکه بیع مثل ربا هست، یعنی همونطور که در ربا سود هست در بیع هم هست، در حالی که اینطور نیست. و احل الله البیع و حرم الربا، الله بیع را حلال قرار داده و ربا را حرام قرار داده. لذا با توجه به این حرمت و حلت بیع و حرمت ربا، فمن جاءه موعظة من ربه، هر کسی پیشش موعظه از جانب ربش آمد، فانتها، باز آمد. از چی باز آمد؟ عن الربا، از ربا باز آمد در آینده، عن الربا فی المستقبل، فله ما سلف، برای او هست گذشته، یعنی بر گذشته مؤاخذه نمیشه. اما و امره الى الله، فله ما سلف یعنی ما تقدم اخذه قبل التحریم لا يسترد منه، قبل از تحریم اگر ربا خورده گرفته از او نمیگیرن، پس و معاملش به الله است. الله
با اون خودش معامله میکنه، میبخشه به شرط اینکه توبه نسو، اما با کسی که دوباره این کار را انجام بده. و من عاد فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، هر کسی عود بکنه دوباره این کار را بکنه، اینها اهل جهنم هستند، همیشه در اون جهنم میمانند. و الله عزوجل درباره ربا و صدقه مقایسه میفرماید که این مقایسه به ظاهر با عقل جور در نمیاد، اما یک حقیقتی است که رب میفرماید و کسانی که تجربه دارند اونها خوب میدانند که الله عزوجل ربا را نابود میکند. مالی که از طریق ربا به دست آمده هم اون نابود میشه. اکثر کسانی که ما الان با کفار کار نداریم که دارالجزای کفار آخرت است، در این دنیا هم گاهی مؤاخذه میشه، اما برای مسلمانان بالخصوص کسانی که معامله ربوی میکنند الله عزوجل مالشون را ضربه میزند، این مال ربا نابود میشه، از بین میره، به خاک سیاه می نشانه. اما صدقات که به ظاهر مال را کم میکنه، هر چی میدی میبینی 10 برابر منفعت آمد، 20 برابر سود کردم. اینا به برکت همون صدقه است که انسان میده. هر کسی که صدقه هر چی بیشتر بده به نفعش است. لذا الله میفرماید یمحق الله الربا، الله نابود میکند، تباه میکند ربا را، ای یذهب ببرکته و یهلک المال، برکتش را میبرد، مال را از بین میبرد. و یربی الصدقات، صدقات را رشد میده، صدقات بیشتر میشه. والله لا يحب كل كفار اثیم، الله دوست ندارد هر انسان ناسپاس گناهکار را. این انسان ناسپاسه که از طریق ربا خدا این همه داده، بازم از طریق حرام، بازم از طریق مکیدن خون مردم، این واقعا ناسپاسه و اثیم گناهکار است. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، بعد از این الله عزوجل مژده میده کسانی که عمل صالح انجام میدن، کسانی که پایبندند، کسانی که خلاف نمی کنند، ربا نمی خورند. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، همانا آنهایی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند. و اقاموا الصلاة، تخصیص بعد از تعمیم، اینم جزء عمل صالح است، بالخصوص این اعمال صالحه. و اقاموا الصلاة، و نماز را برپا می دارند، چون نماز انسان را از فحشا و منکر، از گناه، از امثال ربا باز می دارد. و آتوا الزکات، بالخصوص زکات می دهند. زکات راهکار دیگری هست برای علاج. زکات که بدی حب مال از وجودت خارج میشه. کسی که ربا میخورد این خیلی مال دوست داره، برای مال میمیرد، که حتی از اون فقر یتیم، از اون کسی که درمانده هست درمانده، از موقعیت اونم سوء استفاده میکنه، میگه از طریق اینم سود بخورم. لذا کس این خیلی مال دوست هست، این اصلا مال را پرستش میکند. اما وقتی که زکات میدی حبش از دلت میره، معلوم میشه که دوستش نداری که میدی. و آتوا الزکات، و زکات میدهند. لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، برای آنان هست اجرشان و پاداششان نزد ربشان و هیچ خوفی بر آنان نیست در آخرت، و آنها برای فراق دنیا هم غم ندارند. لذا الله عزوجل بعد از این ترغیب و تهدید که ترغیب داد به سوی صدقات و عمل صالح و تهدید کرد رباخوار را، حال الله عزوجل نهی سری می فرماید، دستور عرض کنم حاکمانه صادر می فرماید. الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، ای کسانی که شما ایمان دارید، منسوب به خدا هستید، ایمان به خدا دارید، اتقوا الله، از خدا بترسید، از خدا پروا داشته باشید.
و نتیجه تقوا چی باشد؟ و ذروا ما بقی من الربا، و بگذارید آنچه که از ربا مانده بر مردم، ربا نگیرید. اگر تا به حال معامله ربوی کردی از این به بعد نکنی، هرچی از مردم میخواهید همون رأس المالتون را بگیرید، رباش را نگیرید. این کنتم مؤمنین، اگر شما ایمان دارید. اگر شما این مقتضیه، ایمان میطلبد که انسان پایبند باشد. فإن لم تفعلوا، اگر این کار را نکردید پس آماده باشید. آماده چی؟ فأذنوا بحرب من الله و رسوله. فأذنوا فعلموا و ایقنوا، بدونید و یقین کنید. اذن اینجا به معنی اعلام است، یعنی برای شما اعلام هست. اعلام یعنی آمادگی برای این جنگ داشته باشید. فأذنوا بحرب، اعلام باد شما را به جنگی از جانب خدا و رسولش، یعنی خدا و رسول با شما جنگ دارند. علامه قرطبی و علامه آلوسی نوشتن فإن لم تفعلوا ای ما امرتم به من الاتقاء. اینجا خداوند فرمود اتقوا الله، این دستور تقوایی که به شما امر شد اگر شما این را انجام ندادید، و ترک البقایا، اون باقی مانده ربایی که شما از مردم میخواید اونا را ترک نکردید، اما مع انکار حرمته، اینجا خدا نگفته کفار را، چه کسی که حرمتش را انکار میکند مثل کافر، و اما مع الاعتراف، یا کسی که اعتراف داره که حرام است ولی میگه من میخورم مثل مسلمان. به هر دو این اعلام است، چه منکرش هستی، منکر حرمت، چه حرمت را قبول داری ولی میخوری. فأذنوا بحرب من الله و رسوله، آماده جنگ خدا و رسول باشید. و این دو بزرگوار، دو مفسر نوشتن و هو حرب المرتدین. اون در صورت اول حرب مرتدین است، علی الاول، کسی که انکار میکند، یعنی مسلمان شده بعد میگه من نه اصلا این حرام نیست، او مرتد شده. و که حرب البغات علی الثانی، اما در صورت دوم که میگه من قبول دارم حرام ولی میکنم، این باغی هست. با باغی باید حکومت اسلامی بجنگه، پس آماده جنگ باشید. اما اگر توبه کردید، و این تبتم فلکم رؤوس اموالکم، اگر رجوع کردید به سوی خدا، رأس المالتون مال شما، لا تظلمون ولا تظلمون، نه ظلم کنید و نه ظلم شوید. یعنی نه شما ظلم میکنید به اخذ الربا، گرفتن ربا ظلمی هست، ولا تظلمون، مورد ظلم واقع هم نمیشوید که بگیم رأس المالتون رو هم بگذارید، نه، باید مال شما به شما برسه. خب یک وقتی اگر اون کسی که ما ازش وام میخواهیم ورشکست شده، قرار بود 4 ماه پول ماشین بده نداده، الان چی کارش بکنیم؟ خب یه چیز اضافه بکشیم. الله عز وجل میفرمه و این کان ذو عسرت، اگر مدیون شما ذو عسره هست، یعنی تنگ دسته، در حالت اعسار و سختی هست، فنظرة الی میسره، به اون مهلت دادن تا اینکه حالت میسره بیاید. میسره یعنی وضعش خوب بشه، یسر، فراخی، مالداری، تا پولدار بشه، مالدار بشه، صبر کن. و در حدیث میاد کسی که صبر میکند، مثلا 20 میلیون پول میخوای، صبر میکنی برای اون انسان، هر چی که صبر میکنی به همین اندازه به اجر صدقه میرسه. الله عزوجل گویا به همین اندازه به پاداش صدقه میده. اما و ان تصدقوا، این که صدقه بکنی کلن یا بعضا، کل مال را ببخشی یا بعضی از مال را. خب 100 تومن میخوای آقا یه 80 تومن بده، 20 تومن را ببخشیدم، اون رباخار از 100 تومن 120 تومن میگیره، شما عکسش داری عمل میکنی، 100 تومن میگه 80ش را به من بده، کاملا عکس ربا داری عمل میکنی. سبحان الله، چقدر اجر داره برات. و ان تصدقوا خیر لكم ان کنتم تعلمون، این که صدقه بکنید کلش را یا بعضش را بهتر است برای شما اگر بدانید. حیث تصابون علیه، که شما
بر این ثواب به شما میرسه، ثواب داده میشه در آینده. لذا الله عزوجل بعد از این تخویف اخروی بیان میفرماید که اگر الان نمیترسی از اینکه خدا مؤاخذت بکنه، از آخرت بترس، از عذاب آخرت بترس. اون روزی که در محضر الله همه شما می ایستید و پاسخگو میشی، از اون روز بترس. این آیه را میگویند آخرین آیه هست که بر آن حضرت صلی الله علیه وسلم نازل شده. بسیاری از مفسران همین میگند و دستور به تقواست. چقدر جالبه، الله عزوجل آخرین پیامی که توسط رسول الله و توسط این وحی مطلوب به بندگانش داد اینه که بندگان من بترسید از من، بترسید از اون لحظه، از اون ساعتی که در محضر من، در حضور من همه شما قیام میکنید، بلند میشید، از قبر و جوابگو باید باشید. لذا برای اون روز آمادگی بکنید. واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله، بترسید از آن روزی که بازگشت برگردانده میشوید، بازگشت همه شما در آن روز به سوی الله است. ثم توفی کل نفس ما کسبت، سپس کامل داده میشه هر نفسی آنچه که کسب کرده. و هم لا یظلمون، و این نفوس بر اونها ظلم نمیشه، هیچ ظلمی نمیشه. هو آخر آیت نزلت فی القرآن. یعنی اگر شما تقوا را داشته باشید، از اون روز در محضر الله میستید، همه اعمال شما، پاداش اعمال شما داده میشه. یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوه. بعد از موضوع ربا و حرمت ربا، الله عزوجل چند تا از امور انتظامیه بیان میفرماید که اینها برای اصلاح خوبه، برای اینکه انسان معاملهش دقیق و درست انجام بگیره خوبه. اون اینه که هرگاه با هم معامله میکنید که بر اساس دین و وام باشه، خب بنویسید، این را کتابت بکنید. دستور اول اینه بنویسید تا فردا اگر کسی فراموش میکنه اون نوشته هست. لذا اولین دستور درباره کتابت هست و همچنین رعایت یه سری مواردی، هم برای کسی که میگه بنویس املا میکنه، هم برای اون کاتب نویسنده. وقتی تو نوشتن هم خیانتی صورت نگیره. بعضی از مردم از بیسوادی مردم سوء استفاده میکنن، چیزهای مینویسن که طرف متوجه نمیشه. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، اذا تداینتم، وقتی که با هم دیگر معامله دین کردید، وام کردید، به هم دیگر وام دادید، بدین وامی، الى اجل مسمى، تا مدت معینی، فاکتبوه، آن را بنویسید. ولیکتب بینکم کاتب بالعدل، و کاتبی بین شما بنویسد، به عدل بنویسد، یعنی لا یزید فی الکتابه، در کتابت چیزی نیفزاید. ولا یأبى کاتب ان یکتب کما علمه الله. الان الحمدلله همه باسوادن، در گذشته باسوادها کم بودند. انکار نکند این حکم دوم برای کاتب، ابا نکند، انکار نکند کاتب از اینکه بنویسد. کما علمه الله تعلیلیه هست، علت همان گونه که خدا او را تعلیم داده، یعنی این علت است، خدا او را یاد داده، او بنویسد. فلیکتب، بنویسد. بعضی مفسرین گفتن ولو بالاجر، اگرچه پول بگیرد بنویسد. اما املا چی کسی بکند، یعنی اون عبارت را کی بخواند؟ ولیملل الذی علیه الحق، اون کسی که بر او حق هست املا بکنه. مثلا اون کسی که وامدار است، مدیون و مقروض است، اون بگه بنویس که من فلان این اندازه مدیونم، باید فلان تاریخ پرداخت بکنم، او املا کننده باشد. ولیتق الله رب، در املایش هم از خدا بترسد، از خدا پروا داشته باشد، خلاف نگوید، کم نکند از اون دینی که از برگردنی هست. ولا یبخس منه شیئا، چیزی کم نکند از آن. فإن كان الذي عليه الحق،
اگر اون کسی که مدیون است سفیه است، یعنی از نظر عقلی کم داره، نادان است، او ضعیفا یا ضعیف و پیر و افتاده هست، یا اینکه بلد نیست چگونه بگه املا بکنه، عبارت بلد نیست، او لا یستطیع ان یمل، یا نمیتواند املا کند، خب فلیمل ولیه بالعدل، ولیش سرپرستش املا بکند، به عدل املا بکند. اون هم واستشهدوا شهیدین من رجالکم، این حکم دیگر، حکم چهارم غالبا. اولین فاکتبو، دومین ولا یأبا کاتب، کاتب، سومی املا، چهارمی اینه که دو گواه هم باشن. آقا شما دو نفر گواه باشید که این فرد به این فرد این مقدار قرض داد یا این مقدار جنس به صورت وام داد، دو نفر شاهدم بگیرند، چون به وقت اختلاف کتابت زیاد دردی را درمان نمیکنه، اصل شاهد هستم. واستشهدوا شهیدین من رجالکم، شما گواه بگیرید دو گواه از مردانتان. فإن لم یکونا رجلین، اگر نبودند دو تا مرد، فرجل و امرأتان، پس یک مرد و دو زن، ممن ترضون من الشهداء، از اون گواهانی که شما میپسندید، یعنی شهدا و گواهان مرضی و شهادت باشند، مقبول باشند، عادل باشند. پس یک مرد و دو زن. چرا دو زن؟ ان تضل احداهما، این حکمت تعدد نساست که این که فراموش میکند یکی از اونها، فتذکر احداهما الاخرى، یادآوری میکند یکی دیگر از اونها دومی را. ببینید زن معمولا حواس پرتی دارد، کاملا فکرش جمع نیست، حواسش جمع نیست، لذا اونجا الله عزوجل این مخلوق را طوری آفریده که بالاخره در یه سری چیزهای دیگه کمال دارد، هنرهای دیگه دارد، کمالات دیگه دارد، ولی در این باب، در باب معاملات اینها زیاد جمع نیست. البته همه اینطور نیستن، بعضی ها خیلی زرنگتر از مردها هستند، ولی عمومی اینطور هست. بله. ولا یأبا الشهداء اذا ما دعوا، الله می فرماید که انکار نکنن، این حکم پنجم است. گواهان وقتی که فرا خوانده میشه، آقا بیا گواهی بده، میگه من نمیام، حوصله ندارم، شما که نیایید حقی تلف میشه. ولا تسأموا ان تكتبوه صغیرا او کبیرا الى اجله، خسته نشید اینکه اون را بنویسید، چه کم باشه چه زیاد باشه، چه کوچک باشه چه بزرگ باشه، همراه با مدتش، مع اجله، یعنی بنویسید تا فلان تاریخ، کل مطلب را بنویسید، چه مطلب مختصری باشد چه طولانی. ذالکم اقسط عند الله، این همه دستورات از نوشتن، از اینکه کاتب بگیرید، کاتب انکار نکنه، شاهد بگیرید، اینها همه پیش خدا از نظر قسط و انصاف، انصاف بیشتری است، و اقوم للشهاده، و برای شهادت هم جورتر و راستر هست. و ادنا، و این سبب میشه، باعث میشه نزدیکتر است به اینکه الله ترتابو، که شما شک نکنید. پس این بنویسید، این همه منافع را داره. الا ان تكون تجارتا حاضرتا، مگر اینکه یه تجارت نقدی باشد. حاضره چیه؟ نقدی، پول بده ماشین بردار، پول بده جنس بردار، که تدیرونها، یعنی دست به دست بکنید بینکم، بین خودتون. اونجا نوشتن لازم نیست، اونجا گواه هم لازم نیست، باشه بهتره، فردا نگه که این ماشین مرا برده، گواه باشه که که فروخت دیگه. اونجا هم نوشتن بهتره، ولی اینقدر تأکید نیست. فلیس علیکم جناح الا تکتبوها، گناهی نیست بر شما اینکه ننویسید، اما گواه بگیرید. و اشهدوا اذا تبایعتم، و شما گواه بگیرید وقتی که با هم دیگه بیع و معامله کردید. ولا یضار کاتب ولا شهید، ضرر داده نشود، نه کاتبی نه گواهی ضرر داده نشود، یعنی اگر نیاز به حق و زحمه کاتب در بهش بدید، یا اگر میاد گواهی میده کرایه چیز لازم هست بدید، لذا کاری نکنی هم برای شما کار بکنه هم بس جیبش بده.
و این تفعلوا فانه فسوق. یا یک صورت ضرر اینه که اونا فشار بیارین که غلط بنویسه، فشار بیارین غلط گواهی بده. و اگر این کار را کردی، این فسوق بکن، فسقی به خود شماست، به خود ظلم کردی، به خود گناه کردی برای خودت. واتقوا الله، این همه نسخه عمل است بعد از این همه امور انتظامیه. واتقوا الله، از الله بترسید، پروا داشته باشید. و یعلمکم الله، این علت ترس. چرا بترسید؟ چون الله شما را همه چیز آموزش داده. و نسخه تقوا، والله بكل شیء علیم، الله به هر چیز علیم هست، دانا است، هر چیز را میداند. خب بعد از موضوع نوشتن و کتابت و شهادت، حال اگر موقعیتی بود که اونجا کسی نیست بنویسه، کسی نیست شاهد بگیرید، معامله هم معامله وام هست، یه جنسی را وام میدید. خب اگر اعتماد ندارید که فردا پولتون را بده، یک رهنی از او بگیرید. اینجا مسئله رهن است. قرآن مجید عنوان کرده که اگر در سفر بودید، چون معمولا در سفر این مشکل پیش میاد، نه کاتبی هست، نه گواهی هست، نه فردی هست که اونجا باشه، اونجا نیاز به رهن میشه. معنیش این نیست که در حضر دیگر رهن جایز نیست، نه، رهن هم در سفر است هم در حضر است. اینجا در حضر هم شما اعتماد ندارید، یه چیزی میفروشی، میتونی از طرف مثلا ساعت گران قیمتش را رهن بگیرید، بگید در دست من باشه، وقتی پولم را دادی بعد ساعتت را بهت میدم. این درسته. و این کنتم علی سفر، اگر در سفر بودید. عرض کردم این قید به خاطر این است که معمولا در سفر نیاز به رهن پیدا میشه، و الا اگر در حضر هم بود اشکال نداره. تفسیر کبیر امام رازی نوشته اتفقت الفقهاء اليوم، فقهای امروز متفقا على ان الرهن في السفر والحضر سواء و في حال وجود الكاتب و عدمه، کاتب باشه یا نباشه باید کسی میخواد رهن بگیره بگیره. و این کنتم على سفر ولم تجدوا کاتبا، اگر در سفر بودی کاتب نیافتید، فرهان مقبوضه، این حکمش شماست. رهنی که قبض بشه، یعنی توسط بایع این رهن از مشتری گرفته بشه و قبض بشه، به دستش بیاد. فان امن بعضكم بعضا، اگر بعضی بر بعضی چی هستید، ایمن هستید، اعتماد داری، نه نیازی نیست، این دوست خودم هست، مؤمنی هست، با تقوایی هست، میشناسم، نیازی نیست رهن بده. پس فلیؤدی الذی اؤتمن، ادا بکند، باید ادا بکند اون کسی که به او اطمینان شده، به او اعتماد شده، ادا بکند امانتش را. ولیتق الله ربه، امانتش را یعنی اون چیزی که بر او هست. ولیتق الله ربه، و از الله بترسد، اون اللهی که ربش هست. ولا تکتموا الشهادت، این حکم هفتم، شهادت را مخفی نکنید، کتمان نکنید. وقتی شهادتی هست واقعا شهادت بدهید. و من یکتمها فانه آثم قلبه، هر کسی که کتمان بکند اون گناهکار هست، قلبش یعنی اون قلبا گناه کرده، اون گناه قلب انجام داده، گناه بزرگی هست. والله بما تعملون علیم، الله عز وجل به اون چی که شما عمل میکنید علیم هست. اینجا چرا قلب را نام برده؟ بعضی از مفسرین گفتن چون قلب اشرف الاعضاء هست، وقتی که دل گناه کرده دیگه بقیه به طریق اولا. و انه لانه اشرف الاعضاء و اجزاء و رئیسها، رئیس تمام اعضاء است. و فعله اعظم من افعال سائر الجوارح، فيكون في الكلام تنبيه، در کلام تنبیه و تذکری است علی ان الکتمان من اعظم الذنوب، کتمان شهادت از بزرگترین گناهان است. خب پس امور انتظامیه و امر جهاد، امر انفاق، که امر انتظامیه به نوعی هم ربط داره با جهاد. قبلا عرض کردم وقتی که انسان اصلاح بکنه جامعه را میتونه برای جهاد آمادگی بکنه. همه تمام شدن. در پایان سوره
مجددا دلیل عقلی میاد برای اثبات توحید. اصلش اونه که 3 بار مدعا ذکر شد: یا ایها الناس اعبدوا ربکم و الهکم اله واحد الله لا اله الا هو الحی القیوم. لذا الله می فرماید: لله ما فی السماوات و ما فی الارض، فقط و فقط برای الله است تمام تصرفاتی که در آسمان ها هستند و در زمین هستند. همه این تصرفات از آن الله است. و ان تبدو ما فی انفسکم، بعد از بیان تصرف و بیان قدرت کامل، بیان علم کامل، بیان علم غیب. و ان تبدو ما فی انفسکم، اگر شما ظاهر بکنید آنچه که در درون شماست، در دلهای شماست، او تخفوه، یا آن را مخفی کنید، یحاسبکم به الله، الله محاسبه میکنه شما را، محاسبه میکنه به سبب آن الله، آنچه که در دلت میاد. ببینید آنچه که در دل انسان میاد بعضی وقتا غیر اختیاریه. غیر اختیاری در دل انسان کفرم میاد، چیز بدم میاد. چطور خدای عزوجل برای غیر اختیاری انسان را مؤاخذه میکند؟ بعضی جواب دادن که الله عزوجل این را، بعضی میگم نسخه، ولی تعبیر نسخ تعبیر درستی نیست، توضیح هست. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. ای مومن، اون چیزی که غیر اختیاری میاد خدا برای اون مؤاخذه نمیکنه، مؤاخذه میکنه اون چیزی که در حد وسع شما، توان شما باشه، یعنی اختیاری را. پس به خاطر اینکه این موضوع از ابتدا حل شده باشد و اشکالی و خللی پیش نیاد، شیخ رحمه الله میفرماد: و این تبدو ما فی انفسکم، منظور عقاید قلبیه اختیاری هست. عقاید قلبیه اختیاری یعنی در دل کسی اگر چی باشد، شرک، نفاق، کفر، این عقیدهش است و این عقیده را اختیار کرده. حال چه ظاهرش بکند چه نکند خدا مؤاخذش میکند، چون تو دلش شرکه، تو دلش کفره و او اختیار کرده، نه غیر اختیاریه. لذا الله می فرماید: و ان تبدو ما فی انفسکم او تخفوه، اگر ظاهر کنید آنچه که در درونتان هست یا مخفی کنید، یحاسبکم به الله، الله شما را محاسبه می کند. فیغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء، می بخشد کسی را که بخواهد و عذاب میده کسی را که بخواهد. این محاسبه هست، تفسیر محاسبه هست. والله علی کل شیء قدیر، الله به هر چیز قدیر است. پس این دلیل عقلی بود و حال برای بشارت برای کسانی که این دلائل را میپذیرند، ایمان دارند، هم به خدا، به قدرت خدا، به رسول خدا، به عرض کنم کتبی که خدا فرستاده. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون، مراد از رسول اینجا رسول الله است و مؤمنون مراد صحابه هستند. ایمان دارد رسول به آنچه که نازل شده به سوی او از جانب ربش، و همچنین مؤمنون هم یعنی صحابه هم کامل ایمان دارند. ایمان اینجا مختصر ذکر شد، تفصیلش: کل آمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله. هر یکی این تفصیل ایمان است. ایمان دارد به خدا، به توحید خدا، و ملائکه خدا و کتابهایی که خدا فرستاده و رسولی که الله عزوجل آنها را فرستاده. لا نفرق، ای قائلین، در حالی که همه اینها چی میگویند؟ لا نفرق بین احد من رسله، ما بین رسول جدایی نمی افکنیم، تفریق نمی افکنیم. ببین اینجا سوالی و اشکالی متوجه میشه از این جهت که شما صبح خواندید تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، رسول را ما فضیلت دادیم بعضی بر بعضی. پس
از نظر عقاید ما و اصلا عقیده قرآن بعضی از رسول افضلند، بعضی ها فضائل بیشتری دارند، بعضی بیشتر از اونها. سلسله تفاوت فضل و درجات بین رسول هست. وقتی که هست پس بین رسول شما فرق قائل شدید، یکی را افضل میدونید یکی را مفضول میدونید نسبت به اون افضل. پس چطور میفرماید لا نفرق بین احد من رسوله؟ ببین این لا نفرق از نظر فضیلت نیست، این از نظر چی هست؟ القرآن یفسر بعضه بعضا. لا نفرق بین احد من رسوله بان نؤمن ببعض و نکفر ببعض. از این جهت که به بعضی ایمان بیاریم و به بعضی ایمان نیاوریم، از این جهت ما هیچ فرقی قائل نیستیم، به همه ایمان داریم. ما مثل یهود نیستیم که همه را قبول دارن بغیر از عیسی و محمد صلی الله علیه وسلم، یا مثل مسیحیان که عیسی و موسی را قبول داره محمد را قبول نداره. ما نه، لا نفرق بین احد من رسول بنویسید از نظر ایمان، یا بنویسید بان نؤمن ببعض و نکفر ببعض، بل نؤمن بکلهم، همه را ایمان داریم. و قالوا سمعنا، اینجا مدح اصحاب است، مدح اون مؤمنین هست. وقتی که الله فرمود که ایمان دارند، اصحاب چی گفتند؟ سمعنا و اطعنا، خدایا ما شنیدیم و اطاعت کردیم، یعنی ما ایمان داریم طبق دستورات و طبق فرمایشی که در قرآن فرمودید. ما سمعنا و اطعنا. علامه آلوسی نوشته هو حکایت لامتثالهم الاوامر والنواهی. این حکایتی هست که خدای عزوجل حکایت میکند از امتثال امر و بجا آوری دستور خدا، که ما همه اوامر خدا را و نواهی خدا را مد نظر داریم. اسر حکایت ایمان، بعد از اینکه از ایمانشون حکایت کرد، حال خدای عزوجل از طاعت و فرمانبریشان حکایت میکنه. لذا وقالوا سمعنا و اطعنا، آن مؤمنین گفتند ما شنیدیم و اطاعت کردیم. غفرانک، اغفر لنا، بار اله بخشش تو را می طلبیم، ما را ببخش. ربنا، پروردگارا، و الیک المصیر، و فقط به سوی تو هست بازگشت، تنها و تنها. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، الله مکلف نمی فرماید هیچ نفسی را مگر به اندازه توانش. هر چی که توان دارد همون اندازه عمل کند برای الله. لها ما کسبت و علیها ما اکتسبت، برای آن نفس است آنچه که کسب کرده از خیر، من الخیر، و علیها، و بر آن هست وبال ما اکتسبت، آنچه که کسب کرده از شر. لذا الله میفرماید ما هیچ نفسی را بیشتر از توانش مکلف نکردیم. و حال تعلیم دعا در پایان سوره. این سوره هم توحید خواندید، هم قیامت، هم رسالت، هم جهاد، هم انفاق، هم احکام. لذا به همه اینها عامل و پایبند باشید و دعا بکنید. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، بار اله ما را مؤاخذه نفرما. ان نسینا، اگر ما فراموش کردیم ترکنا، ترک کردیم این چیزی را به خاطر فراموشی. او اخطأنا، یا اینکه خطا کردیم، گناه کردیم. المراد من الاول الترک والمراد من الثاني العصيان. روح المانی نوشته ان نسینا، ترک کردیم یا اینکه گناه کردیم، ما را مؤاخذه نفرما. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، بار اله حمل نکن بر ما اصرا، باری. منظور از بار چیه؟ علامه آلوسی باز نوشته المراد به التکالیف الشاقه، مراد از این اون تکالیفی که از سوی الله عزوجل بر مکلف متوجه میشه، اما اون تکالیف شاقه
سخت که انسان نتونه انجام بده. چنان تکالیف شاقی بر ما خدایا حمل نکن کما حملته علی الذین من قبلنا، چنانچه حمل کردی، بار کردی بر آنهایی که قبل از ما بودن. مراد امتهای پیشین، یهود مثلا. یهودی ها خیلی احکامشون سخت بود، ما الحمدلله خیلی آسانی داریم. یهودی مثلا اگر کسی گناه کبیره می کرد، تنها و تنها راه توبه چی بود؟ کشتنش. اینجا نه، در دین ما، در شرع ما گناه کبیره توبه نصوح هست. یهودی وقتی که دستور داده می شد که زکات مالش را بده، اون دستور داشت 1/4 را بده. اگر مثلا 40 میلیون داشت باید 10 میلیون میداد، اما ما 1/40، 40 میلیون داری 1 میلیون بده. چقدر الله تعالی اینجا آسانی کرده. یهودی طوری بود که اگر به لباسش نجاستی میرسید باید اون لباس را قیچی میکرد، اون دیگه با هیچ آبی پاک نمیشد. اما برای ما غسل و شستن را الله مشروع فرموده. امام رازی نوشته قال المفسرون ان الله تعالی امرهم، خداوند امر کرد یهودی ها را به اداء ربع اموالهم فی الزکات، در زکات 1/4 مال بدهند. و من اصاب ثوبه نجاسه قطعها، کسی که لباسش نجاست میرسید او را باید قطع میکرد. لذا این چنین احکام شاقه و تکالیف شاقه که از توان ما بیشتر باشد خدای بر ما حمل نکن، که بر علی الذین من قبلنا حمل کردی. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، بار الها بر ما حمل نکن آنچه که طاقتش را نداریم، طاقتی نداریم نسبت به آن. فرق این و اون چیه؟ اونجا احکام شرعی و تنزیلی، تکالیف تشریعی تنزیلی، تکالیفی که خدا نازل کرده اینها را انجام بده. اینجا مراد تکالیف تکوینی هست، یعنی مصائبی، چنان مصیبتی، چنان مشکلاتی که ما نتونیم تحمل کنیم، اونا مراد است. اونجا احکام که انجام میده انسان. ربنا ولا تحملنا، بار اله بر ما حمل نکن، بر ما بار منه، ما لا طاقت لنا به، آنچه که نیست برای ما طاقتی به آن، یعنی به حمل آن. واعف عنا، و ما را معاف کن. این متعلق لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا هست، على طریق لف نشر مرتب. اول فرمود لا تؤاخذنا ان نسینا، واعف عنا، ما را مؤاخذه نکن و ما را معاف کن. واغفر لنا، این متعلق لا تحمل علينا اصرا هست. خدایا چنان باری که نتونیم انجام بدیم انجام بر ما ننه. واغفر لنا، و بر ما را ببخش از چنین باری. وارحمنا، این با لا تحملنا هست. خدایا بر ما حمل نکن چنان مصیبتی که طاقتش را داشته نباشیم. وارحمنا، و بر ما رحم کن. بالخصوص کدوم مصیبت را انسان مؤمن طاقتش را ندارد؟ مصیبت دینی را. ولا تجعل، دعایی که مأثور است از رسول الله صلی الله علیه وسلم، منقول است، ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا، مصیبتی در دین نباشد. انت مولانا، بار اله تو هستی مولای ما. مولا به معنی ولی، مولا به معنی حامی ناصر. تو هستی حامی و ناصر ما، تو هستی مشکل گشای ما. فانصرنا علی القوم الکافرین، پس ما را بر قوم کافرین یاری بفرما. صدق الله